خب سلام و درود هموطنان عزیز. اینک ما در برنامه در کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان قرار داریم و برنامه عاجل خودمون رو شروع میکنیم. خب وضعیت در بدخشان رو به بهبودی ندارد. خب تلفات زیاد جانی، طبق خبرهایی که میرسند تلفات زیاد جانی از طرف مردم ملکی داده شده است و من با استفاده از فرصت به همه خویشاوندان و نزدیکان این فقیدگان صبر جمیل خواهم و مکان آخرتشان آباد باشد و حاضر میبخشید. خب در روشان این گذشتن خب همون قشون‌های علاوگی، یعنی همون قاتلانی که به خوروغ رسپور بودن، خب خیلی که ما شما میدانیم، خب سربازان تاجیک، سربازانی که فرزندای ما شما هستند، آنقدر اشتیاق تیرکشی به سوی مردم نداشتند و اینها گروه مخصوص کیلرهای وزارت کارهای داخلی رو اونجا روان کردند و مردم آسایشته، مردم ملکی روشن سر راه آنها را گرفت و گفت، طلب داشت که خب به سر مردم خوروغ با سلاح نروید و مورد حمله مسلحانه نیروهای خب اون نیروها گردیدند و در این حمله تعداد زیاد جوانان به قتل رسید، به شهادت رسید و طبق خبری که از رسانه ها میشنویم، در مورد هنگام سرحد دولتی رو ویران کردن یکی از چرخبال ها از طرف خب افغانستان، این چرخبال مورد حمله قرار میگیرد و سقوط میکند. خب دیگر در خوروغ وضعیت به همین ساعت، خوروغ پورا، هر یک محله خوروغ با سیمخور و با دیگر لوازمات که در مقابل یک ارتشی صاحب تانک و توپ ها یعنی میمانند، همین خیل در بین کوچه ها همین خیل چی میگند صدها ایجاد کردند تا مردم بین هم چیز نکنند، علاقه نداشته باشد، تماس نداشته باشد، تا حتی یاری تعجیلی نمیتواند از یک منطقه به منطقه دیگر شهر حرکت کند، چه رسد به منطقه روشان یا دیگر منطقه ها. در اینجا در روشان و در همه جایی که مردم زخمی می شود، امان آدمایی که زخمی بردارند حتی با اونها یاری اولین رسانده نمی شود، نه خودشان یاری تعجیلی می رسونند برای زخم شدگان، نمی گذارند که خب این مردم رو، این زخمی شدگان رو مردمان خب بگیرند و اونها رو یاری اولین درجه رسونند. این جنایت جنگی است، این رو جنایت جنگی میگویند. اگر حتی در اون طرف به گفت خودشون تروریست هم باشد، اجازت ندادن به یاری اولیه طبی، این خود جنایت جنگی است. و از همین خاطر آن جنایت هایی که امروز مقامات در بدخشان صادر میکند،
این جنایت ضد بشری است، جنایت جنگی است. خب همزمان در تمام قلمرو جمهوری نسبت بدخشانی ها که کمی هم باشد فعال بودن، نسبت آنها تعقیب و فشار روی دست گرفته شده است. روزنامه‌نگار و فعال اجتماعی الفت خانی محمدشاه و بازداشت شده است. اخیراً خبر به دست آوردیم که جنرالی که گفته می شد در یکی از فیلم های ساخته همین مقامات گفته می شد که از سوی قصد به جان رحمانوف در سال نمیدونم 94 یا 95 پیشگیری کرده است. خلبشف نیز بازداشت شده است و همین خیل فشار به تمام جامعه تاجیکستان رو به افزایش است. رسانه‌های خبری رو به مانند آزیا پلوس و دیگران را اجازه نمی‌دهند که درباره بدخشان نویسند. خب میبخشید یگان می نویسند. من عذر میپرسم که بعضی پیام ها پاسخ ندادن در این روز و ساعت نمی شود. از همین خاطر یگان من به این در تلفن بند می شوم. خب اکنون ببینید، امروزها اینها آمدند و هر کسی که از نگاه خودشان در بین همین مردم، در بین مردم بدخشان اعتبار دارد و گپش میگذارد، اونها را به طرف خود مایل کردن میشوند و اگر مایل نشوند اونها را سرکرده این گروه های جنایتکار میگویند و این گروه های جنایتکار این همه اون مردمی که با زبان فرق کننده از زبان دولتی حرف میزند در بدخشان، یعنی همه اونها را گروه های جنایتی یا گروه های تروریستی قلمداد میکنند. و اخیراً وزارت کارهای داخلی اطلاع پخش کرده است که در روشان 8 نفر از اعضای گروه های تروریستی را به قتل رساندن، به شهادت رساندن و 70 نفر را بازداشت کردند اعضای گروه های تروریستی که این البته این اطلاع دقیق نیست. طبق اطلاعی که ما در دست داریم عین زمان در ناحیه روشان هم وضعیت بله تعداد زیاد جوانان به شهادت رسیدند، ولی در مورد بازداشت ها در آنجا عین زمان در آنجا بحران شدید حاکمیت سیاسی و نظامی جاری است و هیچ کس در آنجا قادر نیست همین ساعت و همین زمان کسی رو بازداشت کند، ولی وضعیت همین خیلی است. در شهر خاروغ گفتم که بین محله و شهر خاروغ و بین خاروغ و دیگر منطقه ها پاستگاه های خیلی مجهز گذاشته شدند و از واسطه های تکنیکی هم استفاده بردند که تا که مردم رفت و آ کردن بین محله ها نتواند. و در بالای شهر خاروغ خب میرگن ها یعنی سنایپر ها گذاشته شدند و همین خیل وضعیت در خاروغ همین خیل چیز بحرانی باقی میموند. خب حاضر از من در طول 2 روز از دیگر مناطق تاجیکستان دیگر برادران تاجیک میگن که ما برای بدخشان چیکار کنیم، برای مردم بدخشان چیکار کنیم که خب از همین یعنی از همین قتل عام مردم بدخشان پیشگیری شود. پاسخ یکی است، شما باید
در پشتیبانی از مردم بدخشان، نه از مردم بدخشان، در حمایت از حقوقهای خود شما باید به خیابان ها ریزید و نگذارید که در تاجیکستان یک بدبختی دیگری رخ دهد و این مقاماتی که امروز بر این نظرند که چهره های به مانند الفت خانمی و دیگر چهره های مطرح سبب شدند که با این مشکل مواجه شدند و حتی طبق اطلاعاتی که من در دست دارم نسبت من هم نقشه طرح ریزی شده است و اینها مقام مطمئنند که اگر من نمی بودم، اگر محمد باقر نمی بود، اگر فرض کرده الفت خانم خلبش یا اونهایی که به گپ اینها ندر آمدن نمی بودن، بدخشان خب همین خیل مغرور نمی شد و همین خیل نمی استاد در حمایه از حقوق های خود. نه در این یگان همه می دانیم که در اینجا بدخشانی ها از حقوق شهروندی خود، از حقوق انسانی خود، از حیثیت انسانی خود دفاع دارند و اینها طلب دارند که شنیده شوند. ولی خیلی که خب همگان خبردار هستید از مرکز به بدخشان دلیر جمعه سفربر شده است تا که قضیه رو بررسی کند و دلیر جمعه دیروز برای خانم هایی که به نزدش آمدن در مورد همین مسئله او گفت است که خب او التیماتوم فقط داده است، التیماتومی که به او هم داده بودن. پس ضرورت آمدن خودت در آنجا چی است که به تو هم همین التیماتوم رو به ما داده ایستادند. پروکورور ولایت داد و دیگر مقامات همان التیماتوم میدهند. باز ضرورت به یک الکتریک چی بود که آمده به ما همان التیماتوم اونها رو تکرار کند. اگر خودت قادر به آن نیستی و صلاحیت اون رو و وکالت اون رو نداشته باشی که در آنجا مسئله رو به طور مصالحت آمیز حل کنی، خب دیگر چی ضرورت رفتنت به آن سو. خب خب اونجا حاضر اینجا شاید شما خب میمون باشد در اینجا، میمون رو قبول کنیم. این خبر کوتاهی که ما عین حال ما در دست داشتیم رساندیم. میبخشید برادرها. خب پامیر در خط هست، مرحمت گوش داریم. الو. خب پامیر پیوست نشد. تاج مرحمت.
الان خب آزاداندیش مرحمت. خب باشد، این برادران نتوانستند وارد شوند. خب باز تلاش میکنیم. خب ببینید، امروز مردم تاجیک سوال میکند، مردم دیگر مناطق تاجیک سوال میکند که چی یاردم کنیم، چی کار کنیم. من دعوت میکنم اونهایی که در تاجیکستان هستید صدا بلند کنید. شما اگر صدا بلند کنید، شما یگانه ریسکی که دارید شاید زندانی شوید، لیکن مردم اونجا جان از دست داده ایستادن و به خاطر حمایت از مردم ما باید بخیزیم و به خاطر حفظ حقوقهای خود ما باید بخیزیم. اینجا در یگانه بدبختیه که تمامی مردم تاجیکستان، نه فقط بدخشانی‌ها، بر سر بدخشانی‌ها و تمام مردم تاجیک آمده است، این رژیم خانوادگی رحمانوف است. و تا آن دمی که ما با شعارهای استعفای رحمانوف و از سر قدرت دور انداختن رحمانوف به میدان نریزیم، همیشه همین مشکل ما را دامنگیر خواهد بود. امروز بدخشانی ها را قتل عام میکنند، پگاه دیگر منطقه ها را، پگاه دیگر در هر سر قدم ما را، خواهرای ما را، برادرای ما را دیگر نوابسته از کدام منطقه است زندانی میکنند، با هر بهانه به سالهای طولانی زندان میبرند. ما را در وطن خودمان ما حقی، خب در وطن خودمان ما نه حق زندگی کردن داریم، نه حق سخن کردن، نه حق مهنت کردن رو داریم. خب باشد که اینا میگن که در تمام دنیا، یعنی مهاجرت مهنتی در تمام دنیا است، باشد، لیکن یگانه مردم که مهاجرت برای آنها به غیر از رزق و روزی پیدا کردن باز یک امنگاهی است. فرض کردیم از همین تعقیب و فشار رژیم گریختگی هم. ما باید چنین دولتی را بنیاد کنیم که ما اگر مهاجرت هم رفتیم راحت به خانه برگردیم و باز رویم و یگان مشکلی نداشته باشیم. خیلی که ما شاهد هستیم تمام شهروندان تاجیکستان امروز مشکل دارن با این رژیم و ما باید خب در اینجا سلمان عبدالوهابوف، سلمان مرحمت. سلمان هستید؟ نه. خب از همین خاطر امروز الکی روز اومده است که مردم تاجیک باید به پا بخیزند. خب تا همین روز، تا دیروز من بر این عقیده بودم، بر این نظر بودم که اون درگیری که در سالهای 92 شده بود و قتل هم کردند و فرض کردیم همون جنایتکارانی که مردم بدخشان رو قتل هم کردند، من اونها را میگفتم که اونها باید جزا بگیرند. خب مرحمت محمد تقای. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبه صدا دکه علیم جان؟ شکر الله. مرحمت. من همدردی خودم با مردم بدخشان بیان میکنم. خداوند و پدر و مادریان برادرایی که از طرفی رژیم رحمانوف به قتل رسیدن، صبر جمیل الله مهربان یادان آبا. و از تمام مردم شریف تاجیک خواهش میکنم که باید ما مردم بدخشان دستگیری کنیم و همیشه در برشان باشیم که این خیلی نمیشود. هر سال
مردم تاجیک اینا میکشن، ما خاموشیم. باید مردم بدخشان رو پشتیبانی کرد، باید تمام منطقه ها خست از حق و حقوق خود طلب کرد. 30 سال با یگان پیشروی نشد، یگان بهبودی نشد، یگان زواد و فابریکه نشد، فقط قتل عام ملت تاجیک، دیگر یگان پیشروی نیست. و همه خاطر دیگر منطقه ها مطمئن باشن که این جنایتکاری، این آدمکشی سر شما نمی میباید. برای همین مردم بدخشان یگان بیگانه نیستن. مردم بدخشان یک پاره قلب ما و شما هستند. باید ما همیشه اینا رو دستگیری کنیم. همه اینترنت داره، در رسانه ها با چه جنایت ها رفته ایستاده است اونجا. باید مردم بدخشان را پشتیبانی کنیم. بالاخره این رحمانوف از بین رود دیگر، تمام دیگر. این خیلی صبر و تحمل بست. 30 سال و فقط شما را مهاجر کرد، در بدر کرد، خارزار کرد، یگان پیشروی نیست. فقط پیشرویش برای اولادش و برای نزدیکان اطرافش. و همه خاطر من خواهش میکنم مردم شریف تاجیک، مردم بدخشان را پشتیبانی کنین. اینها برای حق و حقوق خودشان طلب میکنن، نمیترسن. شما برای چی میترسین؟ برای همین نفس حرامتون اگر ترسین، برای اعلام کنین که ما میترسیم. ما باید که کار کنیم برای نفس ما. اینا برای اعلام کنین. مردم بدخشان باید پشتیبانی کرد. ترس و هراس بس. مردم اوکراین بینین، زناش برآمدن پیش رای تانکای گرفتن، مردکاش یک طرف استن. اما باشیم بدخشانی قتل میکنن، تماشا کرده شدیم که مردم بدخشان پیروز میشن یا مغلوب میشن. همین خاطر خواهش میکنم هموطنان عزیز، رحمانوف تنها میخواهد که مردم تاجیک قتل کند. دیگر جای خاموشی نیست. باید ما همه کس خیزیم، اینا با استعفا روان کنیم. یک آدم خدا ترس، یک آدم مردم تاجیک سرشته کن بیاید و مردم سرشته کند. 5 میلیون در بدر و خاک بسر به نام الله، یک عیب شرمندگی. 5 میلیون تاجیک سرزمینش پرت افته است، پدر و مادر و خواهر و زنش پرت افته است، برآمده است رفته است. آیا خائن لعنت کرده الله که برآمده است، فقط دخترای گردش جمع کرده و رقص بازی کار گشته است. کمتر شرم، عیب و شرمندان باید خلاص کنیم تاجیکستان. اینکه نمیشه. سلامت همین که علیم جان، الله نگهبانتان باشد. مردم شریف بدخشان همیشه ما انشاءالله دربارتان هستیم. سلامت باشد. اینجا بعض همین کاربران حاضر شدند که اونها هر مسئله رو به مسئله یک مسخره میکشند. به مانند گلیایف اینجا ما با چنین آدم‌ها در امین روز و ساعت سخن دادنی نیستیم. اونها قبول نکنید. اکای علیم اونها قبول نکنید. این روزی که قتل عام در بدخشان رفته ایستاده است و ما بیاییم و قطعی چنین مسخره بازا در این پخش مستقیم بحث کنیم، این وقت اون نیست. لطفاً همین مفر رو میخواستم که خود را خور نکرد، ما این را قبول نخواهیم کرد. مرحمت. خب این که من مناسب شو. السلام علیکم برادر علی رضوان. من خوب میرود برادر؟ بله بله بله. سلام به کل بینندگان شما برادر علی شیرزمانوف. چنین که میبینیم که روزهای اخیر در مختلف کوچه‌های بدخشان باز هم عملیات‌های تروریستی این رژیم گذشته شده است و من چی گفتم که مراجعت ما به مخالفان و به برادران مبارز که وقتی که ما از ملت خود، از فرهنگ خود و از دین خود محافظت میکردیم، برادران مبارز و مخالف با ما سنگ پرتابی میکردن که تو ملت پرست هستی، تو ملتچی هستی و در اصل من نه ملت پرست هستم نه ملتچی هستم و من ملت خود دوست میدارم. از کدام منطقه نباشه، از بدخشان باشه از دیگر منطقه نباشه، من ملت خود دوست میدارم و همه وقت در بر ملت خود هستم. و ببینید که هر سالی که
همین سید مومن رتیمه و رمضان رحیم‌زاده منقطعی هستند که فقط برای نس کردن ملت ایمون، نس کردن فرهنگ ایمون، نس کردن دولت ایمون مبارزه خودشون میبرن و مردم واروخ و چاکو طرفای مرزی تا این مدت نمیدونستن که این منقطع برای ضرر این ملت کار رو فعالیت میکنن و ما باید روز دست در بر ملت باشیم و برای مبارز مخالف از همه با احترام خواهش میکنم که برادران وقتی که روز دست که از حق برادران باید ما دفاع کنیم و دیگر ما این فکر رو نکنیم که بنام دموکرات داد بزنیم یا که دین استفاده بریم دموکرات استفاده بریم ملت در پر شمالی باشه. ما باید روز دست که همه باید یک جا باشیم و با ملت باشیم و برادران درواز و ونجی از گلام چی گفتنیم که برادران ببینن که روزای آخر عملیات‌های تروریستی این رژیم از طرف درواز و ونج این طرفا میدروین و در یک بلاکاد بزبه مردم خاروق و مردم روشان قرار دارن. برادران از هر یکی شما با احترام خواهش میکنم که نمونین همین یراق اسلحه های خود با خاروق روشان و با دیگر منطقه بدخشان برن و از هر یک برادری که در هر منطقه زندگی میکنن یادم و بدخشان کنن. سلامت باشین برادر زمانو. سلامت باشید. خب از این رو دیده ایستادم، از این مرمت. تشکر زیاد. سلام شما و همه بیننده های شما. راستی من زیاد گفتنی نیستم دیگه در خصوص این عملکردی را که حکومت با سلاح مردم عام داره مردم عادی را داره قتل میکنه. من فقط یک چیز میخوام بگم که مردم بدخشان امروز به خاطر نمو ولایت قانون مرده هستند. ما نه تقاضای حکومت داریم، نه منصب، نه یگان، یعنی که این چیزی که گفته هستند تروریستی و اکستریمیستی هم مردم عادی، مردم را که نمیفهمند موضوع سیاسی را، همون حکومت یا که وزارت کارهای داخلی گناهی را که در سر مردم زده است، عملهای مثلا اپراسیون مثلا آنتی تروریستی است که ضد تروریستی برده است. شما یک چیز فراموش نکنین که هر یک تروریست یا که اکستریمیست، تروریست اول کسی را میگن که با سلاح به خاطر یگان منافع می جنگه. مردم بدخشان از آن جمله مردم خاروق یا در کل در عموم مردم بدخشان یگان تقاضای سیاسی ندارن. مردم این مردم فقط همون قانون به خاطر همون ولایت قانون مرده هستند. یک مسئله. دیگه مسئله از تمام اپوزیسیا، از تمام کسایی که در خارج کشور زندگی میکنین، اینا یک روز بیاید اونم روزش برسه، اینا فلان شوه. امروز با چرخبال مردم قتل کرده است. تمام اینترنت قطع کرده است، خط تلفن دیگه قطع شده است، زنگ زدن نمیشه. بدخشان هر دسیسه و هر بهانه و هر دروغی را که میگه باور نکنین حکومت ها. دیگه فکر کنیم که نقطه آخران از آخران هم گذشت رفت. هر در کدام منطقه زندگی میکنید، در فدراسیون روسیه زندگی میکنید، در اروپا زندگی میکنید، حداقل یک نوار ویدیویی بکنین و تقاضای اینا بکنین که امو عملیات های جنگی و امو سلاح و اسلحه و سربازی را که برده است و مردمی خودش میکشه. سربازای تاجیکستان، شما کسی هستید که در تاریخ نامتون میمونه، شما ملت کشین. شما کسی هستید که ملت خودتون رفته کشته هستین. یک автомат در کتف رفته، ای کلابی، ای غربی، ای لنوبودی، ای دوشنبه، ای هر کی جایی نباشی، این هم یه پرچگیتون معلومه امروز автомат در سری گردنتون رفته مردم ملکی و مردم عادی و مردم را که در بخاطر قانون حقی خودشون طلب کرده هستند کشته هستند جوانان را. این همون نسل آینده ملت. شما این فرمان حکومت، فرمان از بالا، فرمان از پایان، این دروغه. سربازی را که автомат در کتف اگر 100 فرمان هم باشه تو حق داری که نری در همون جنگ اشتراک کنی، حق داری که مردم ملکی را نپرانی. اما شما پرانده هستین. شما را هم گناهگار هر کسی باشه، این سربازی عادی، قطاری، کاپیتانی، هر کسی باشی نباشی، را فراموش نکن که یگان حکومت 1000 سال نمونده است، یگان حکومت 100,000 سال نمونده است. فرزندی ما میشناسیمتون، ما میدونیمتون، ما در درجتون میکنیم، مینویسیم نام و فامیلیتون. فرزنداتون جواب میگن، فرزند جواب میگه. شما کسی هستی که ملت خودتون قتل کرده رفتید.
هر سربازه بمون автомат بره 2 سال زندان بشین از این که میره در دست در خون یک انسانی بیگناه آلوده میکنی، یک انسانی ملکی عادی را میره میکشی. و یک مراجعه دیگه من برای مردم درواز دارم. 50 نفر 100 نفر از پیتر از کجا مرا ننویسین. من نماینده مردم درواز نیستم. من یگان مسئولیت هم ندارم در پیش مردم درواز. بخیز گپ زن. من یگان گپ من فونکسیون خدمت شخصی خدمت اجرا کردم. من نه نماینده مردم دروازم نه از نام مردم درواز گپ زدنیم. هر کسی چیز گفتنیه ببروی گپ زنه. من پیش نکنید ببروی خطون فکری خطون گپ زنید. این چی گپه 50 کست مرا مینویسی از این برادر نگفتی، با از این برادر ننویسی، از این برادر نگفتی. اول اینکه من با شما بر این تیپی آدمو برادر هم نیستم. من 7 محلتون بذارم. ببروین خطون گپ زنین. اگر بدخشانی اگر نمیگه ذره اگر قدر قیمت نان و آب و اون قدر در هر کجای میرن میشینه فکاتون بلند از نامی از اینکه بدخشانی افتخار میکنین. این امروز مصیبت اومد از بسری مردم بدخشان. بسری مردی گیگا مربوط روشانش خارق اشکاشی ما این نیست. این مربوطی اول اینکه بدخشانه در عموم بدخشانه و بعد تاجیکستانه. خطون ببروین این همون مشکل دستری تا آمده است، اون همون مشکل دستری من هست. ما این 10 سال میشوه که همون مشکل دستری ما هست. من پیش نکنین. هر کسی گپ دورای چیز گفتنی ببروی وگرنه کو به خدا قسم نامی بدخشانی را نگیرین دیگه از این و بعد. صدقه نامی بدخشانی شوین. مرگ به شما بری. 1000 شاعر نویسنده و یک نمی گپ در پنشیر نشود. استاد جلال گفتم میره از زندانای گوانتانامو میبره میورش فخر افتخار میکنین. تاجیکی اصیل روی پدرتون سیاد اکثر تا یک حداقل یک کلمه یک این نمی همدردی حداقل برای وطن سرزمین شما در همون سرزمین تولد شدین. یگان بار در تاریخ نه روشانیش نه شغنانیش نه خارقیش نه اشکاشیمیش نه روشقلش نه یگان کس شما را پشتون پیش نگفته برادرای درواز گفته. امروز گوشاتون تای توقی کرده میترسی بدخشانی نیستی. کدامت که میترسین بدخشانی نگین خطونا. ما مردم آخی ما چی داریم برای از دست دادن؟ هیچ اون یمی 4 خانه سنگی و اونمو یک نانی قاق. با همون خاطر هر کس باید این در همون وجدان خودش بفهمه که همین حالا در بدخشان چی گپ رفته است. ا بچه با چرخ بال مردمی اودی را پرونده است کشته است. این قتل عام نیست دیگه. این چیه دیگه؟ این چی نام داره دیگه؟ اگر 1000 کس هم میکشین، اگر 10,000 کس هم میکشین، اونمو برای نمو قانون رکی یا قانون بگیرن عوض بکنین یا اینکه برای نمو قانون ما میمریم. ما حقی خودمون طلب کردیم. حقی رقی قانون برای ما داده است. وگرنه بگیرن نمو قانون برین دور بپرتوین. سلامت باشین استاد علیم شیرزمانوف. سلامت باش از این برادر. خب من یک سخن کنم بعد باز علاوه بعد باز سخن میتیم. ببینید این همین خیزش دوم تاجیکان است. من در تاریخ تاجیک ملت تاجیک همین خیزش سالهای 90 رو شاید بودم و امروز خیزشی که در بدخشان است این خیزش دوم مردم تاجیک است که این یک فرصت برای ملت تاجیک است که از همین خب اجنبیان خود را خلاص کنیم. از همین حکومت اجنبی که با تانک و توپ اجنبیان به خاک کشور در آمد از اینا باید خلاص شویم. سال 92 که ما مردم تاجیک خست ما را توانستند تقسیم کنند وهابی و دیگر باز امروز ما را به بدخشانی و دیگر تقسیم کرده ایستادن. ببینید او روز ساعت خب قتل عام شد، یکدیگر را میکشتیم و تا دیروز من گفته بودم، تا دیروز من گفتم که همانهایی که در قتل عام مردم بدخشان دست داشتن در سالهای 90 اونها باید به جوابگری کشیده شوند و من به اونها را نمیبخشم. امروز میگویم که همه اونها را میبخشم
همه همون قاتلانی که سالهای 90 بودن میبخشم اگر امروز در کنار ملت ایستاد شوند و بیایم و همین رژیمی که شما به سر قدرت آوردید، ما و شما به سر قدرت آوردیم از نادانی خود، از خب عقب ماندگی خود، بیایم و از این رژیم خود را، از این رژیم اجنبی، بار دیگر تکرار میکنم، خود را خلاص کنیم، خود و فرزندان خود، آینده فرزندان خود را از این رژیم خلاص کنیم. و این فرصت است، این فرصتی است که مردم تاجیک باید همین حاضر، همین حالا باید در تمام منطقه های تاجیکستان مردم تاجیک بخیزد و همین حکومت را به زوالدان تاریخ روان کند. مرحمت اینجا خوب کسی بود گم شد. اجازت باشه من یک نکته دیگه مرحمت ما یک نکته دیگه برای مردمی کولوب کنم، از آن جمله مردمی شهر کولوب. برادرای عزیز، مردمی سربلند کولوب، اونمو شیرای نر، دروغتون نکنن دیگه، بازیتون ندارن دیگه. قسم به خدا من من حیث یک بدخشانی شما را میگم، هر بدخشانی که کولابی را از خودش جدا میکنه او بدخشانی نیست، و هر کولابی هم که بدخشانی را از خودش جدا میکنه او کولابی نیست. ما به خدا قسم به شما نه ذره نفرت داریم، نه ذره بدبینی داریم. شما یگان فرق از ما مردمی بدخشان نداریم. ما مسیر راهمون چرز کولاب همون طریق کولاب دوشنبه میریم. 20 ساله نان ای شما قرض داریم. ما هزاران شب در خانه شما خواب کردگیم. ما شما مردم دیگه میشناسیم. در خانه هاتون خواب کردیم، ماشینامون ویران میشود، در مهمانیتون بدیم. اونقدر نان و نمک شما را خوردیم که هر چند رکی بگوی ما نزدیکترین مردم برای مردمی کولاب ما مردمی بدخشانیم، زیرا ما رشته خشتباری داریم. هزاران تای شما یک بار اگر ورق بزنین، یا ماما دروازیه یا بابا دروازیه یا یک رشته خشتباری با مردمی بدخشان داریم. نزدیکترین مردم برای مردمی کولاب ما بدخشانیاییم. ما برادرترین، ما در عموم همه برادریم، ما نمیخوام که جدایی با اندازم بین کسی، اما مردمی کولاب به خدا قسم یگان کس شما را بد نمیبینه، یگان بازی در دیگه گرفتارمون کردن نتونم باید. ما میخواهیم که شما مثل که ما میاییم با همون مسیر میریم، نان و نمک که شما را میخریم، قدر قیمت شما ما را چقدر در 20 سال میدانه و احترام میکنه و در خانهاتون جا میکته و نان میتیه و اونقدر زحمتایی را که ما دیدیم با چشمون. این که نمیگیم، ما میخواهیم که اونمون نان و نمک برگردانیم. ما میخواهیم که شما را هم بیاین در بدخشان، ما را هم اونمو حق نان شما را، حق خدمتی، حق نمو یک همسایگی را بجا بیاریم. یگان مشکل نداره مردمی کولاب دیگه دای بازیات خوش نشین، یگان که سرتون ویران نکنن. فکر کنم که دیگر هیچ کس هم نمیتونه این بازی‌ها را دست سر شما بذاره که بیا بریم کولابیا بدخشانیا و فلان. نکنین التماس، قسم به خدا ما دشمنی شما نیستیم، ما با شما برادر هستیم، بدیم و میمونیم و هیچ کس هم نمیتونه ما را جدا کنه. ما امروز نه کولابیم، نه شیعیم، نه سنیم، نه ما راست یک تاجیکیم که یا چه عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. یک عضو ما اونم جا سوخته است، او جنگ میآید خیلی بر فکر کنید در یک مرز 50 متر پس افغانستان ای خواجه های خارجی، خواجه های ما مردم ملکی ما با همون سنگ کلوخ مونیم. وقتی که تو بس عملیات زدی، وقتی که تو پروندی، دیگه اون روز خدا نکنه که روزی که دست با مردم با سلاح بزنه. همه میسوزیم. باقی سلامت باشین. سلامت باشه. اینجا 1351 نفر ما رو تماشا دارند و من میخواستم دوستان با دوستان خود این نوار رو، این پخش مستقیم رو هم رسانی کنید تا بیشتر شویم، تا مردم بیشتری از این بدبختی ملت، از این بلکه از یک طرف اگر بدبختی گوییم، از یک طرف دیگر از این بیداری ملت، از این خیزش مردمی جانبداری کنیم و با خبر باشیم و نگذاریم که یک کنار، یک کنج ما را جدا سرکوب کنند و امروز یک کنج تاجیکستانمان را سرکوب کنند تا پگاه
اگر در یک کنج دیگر ما پخته رسیدیم برای خیزش، نشود که اون کنج پیشتره شکسته شود. برای همین اگر او را ماندیم شکستن، پگاه در یک منطقه دیگر اگر ما و شما آماده آزاد شدن کنیم، باز اون منطقه دیگر برای ما کمی خواهد کرد. گرچنده که به گفت اینها همگی 2% هستیم و به گفت اینها پگوده نمی کنیم، لیکن با نبودن اون منطقه، با شکستن اون منطقه، باز همین ظلم و استبداد، باز همین عقب ماندگی، باز همین اویله فساد خانوادگی در سر قدرت باقی میماند. مرحمت عبدالستار بابایف. پامیر مرحمت پامیر. عبدالستار بابایف. پامیر نشد. این جناب ولیش که باشد. Hoje did man trocou para botar nas janelas, Oh, بیر عبدالستار مرحمت. بابایش. سلام علیکم اکای علیم. سلام. خب امیدوارم خوب و سلامت باشید. راستی گپ، خب من در برنامه‌تون دورم پیگیری کردیستم. این برادری که آخر گپ زد به نام عظیمی بهترین سخن‌ها را گفتن. خب منم همچون یک برادر کلوبی با گفته‌هاش 100% موافقم. خب ما همه چیز میفهمیم، ولی برادران و دوستان باید بدانند که در اینجا مردم هیچ وقت از این حکومت حمایت نکرده ایستاده است. خب و با حکومت راضی نیست در قضیه بدخشان، بخصوص مردم عزیز و شریفی ولایت کلوب، چون به ما پیامک ها و زنگ های تلفنی هر لحظه آماده ایستادن که ما خب از این تصمیم و از این اقدامی خشینی که مقامات تاجیکستان بخصوص مقامات های قدرتی در ولایت مختار کوهستان بدخشان انجام داده ایستادن، مردم را خب تیرباران میکنند، روانه زندان میکنند، نه همه را محکوم میکنند همیشه و ما هم محکوم میکنیم. انشاءالله که بار دیگر من ابراز میدارم که همه مردم، اکثر مردم، 90% مردم تمام تاجیکستان بخصوص مردم منطقه کلوب از این اقدام های اخیر مقامات تاجیکستان و رهبریت تاجیکستان، رژیم تاجیکستان راضی نیستند، هر لحظه در تماس هستند. ما انشالله که مردم عزیز بدخشان باید اینا بداند، اگرچه ما در دور هم باشیم خب با اونا هستیم، انشالله که از اونا حمایت خواهیم کرد. در همه دنیا، به گوش تمام دنیا و سازمان های حقوق بشر میرسانیم که امروز تاجیکستان دارد در یک منطقه نسبت یک اقلیت های مردم نسل کشی میکند. اینا گینوسید به شمار میرود، زیرا که ما میبینیم هر روز خب هفته نیست که در رسانه ها اعلان شود که خب فلان جوان با غیرت با ناموس مردم بدخشان به مدت 8.5 سال مثل چهارشنبه یوف و دیگر شخصان امرالدین علاوتچایف روانه زندان شدند و دیگران و دین هم دیدیم که برادر جوان خیلی هم زیبای 30 ساله از طرف این مقامات، از طرف این رژیم آدم خور، این آدم کش، این رژیمی که به هیچ کس رحم نمیکند، هدف تیرتیفنگ قرار گرفت و به شهادت رسانده شد. من باز از این برنامه شما با خاندان این برادر دیروز شهید شده و فکرم نظری شایف بود، اسمش فراموش نکنم بود، چون اظهار تسلیت عرض میکنم به همه مردم عزیزی بدخشان و بچه‌ها و همچنین به این خانواده. ولی یک چیز گفتنی هستم که برادرانی که در کشور هستید، وابسته از شما از کدام منطقه اید، از کدام ملت اید، خب در کدام ساختارها هستید، خواهش میکنم که از مردم بدخشان حمایت کنید و نگذارید به هر شکل طریق که امروز قواهای نظامی وارد بدخشان شوند و مردم رو تیرباران کنند، مردم بیگناه را
بخصوص از اون سربازان و افسرانی که ما میدانیم که راضی نیستند که کسی رو به هلاکت برسانند، بخصوص مردم بیگناه را. اونا باید که از تیر پرانی به سوی مردم دست بکشند و نگذارند که مردم بیگناه آلوده خون شوند. همچنین معلوم است که دیگر باید که اعتراض کنند و دیگر هر مردمی که در کشور هستند، در نو بسازن که در کدام منطقه ها هستند، خب سری راهی این قواهای نظامی بودن رو بگیرن. نمیدونم، مثل که ما میبینیم در نوارها مردم اوکراین زن و موی سفید و بچه هاش در مقابل تانکا میستن که شما حق ندارید در کشور ما وارد شوید با این توپ و اینها هم حق ندارن که به یک ولایتی که خود مختار است و مردمش اصلا اینا هیچی یکم چیز زیاد نمیخوان به جز آزادی، به جز عدالت، به جز اینکه در ولایت اونا خب دیگر کروپسیا نباشد، زوراوری نباشد. همین خاطر از مردم عزیز من هم خواهش میکنم که در برابر مردمی که بدخشان در مقابل ظلم ایستادند از اونا کمک و حمایت کنم. تشکر اکای علیم. سلامت باشید بابایشون. خب اینجا انشاءالله من کوشش میکنم که در برنامه در ماراتون باز سخنرانی کنم اکای علیم بعدا. یک خوب حاضر. خب الو вот вы на линии. Вы на линии. Когда могу говорить? Ждать пока мне, да? Нет, говорите. Хорошо. Алло, слушаем вас, говорите. Здравствуйте. Здравствуйте. Я Майрамби Шарифзода. Приветствую вас, что вы начали очень нужный марафон. И примите самые глубочайшие мои соболезнования по отношению всех тех, которых с 14 числа уничтожили, ранили в Хароге и все, что произошло сегодня утром в Рушане. Это очень страшная вещь, и надо знать, что виноват в этом только Эмомали Шарипович Рахмонов со всей своей людоедской, со всей своей хунтой, семьей и режимом одной семьи. Больше никто не виноват. И это начало широкомасштабной войны, то, что он натворил сегодня, из 14 числа, который натворил. Вот сейчас нужно для того, чтобы спасти весь Таджикистан от глобальной широкомасштабной войны, вот сейчас в действительности вот китайцы, Иран и Россия пускай объединяют свои усилия и решают этот вопрос о присоединении не только Бадахшана, но и всего Таджикистана к новому союзному государству Россия, Белоруссия. И особенно надо спасать сейчас Бадахшан. Это не первый раз я говорю. Там 250-300 тысяч человек, они ни в чем не виноваты. Ни в чем не виноваты. Виноваты только то, что они родились на этой земле. Виноваты то, что эта земля принадлежала Китаю, а потом царской России. И через 128 лет опять танцует Китай и требует эту землю, что ему подарил этот проклятый людоед, этот хунта, совершивший массовый геноцид всего таджикского народа в течение 30 лет. Эмомали Рахмонов. Вот сейчас надо о чем думать. Сейчас надо, чтобы весь народ Таджикистана сплотился, объединился, где бы он ни находился. Еще вопрос. В чем виноват генерал Халбашев, когда он защищает границу Таджикистана и Киргизии? Почему сегодня его арестовали? Кто-нибудь об этом думает или нет? То, что он родился в Рушане, то, что он выходец из горного Бадахшана, это о чем говорит? Поэтому сейчас в действительности Россия должна ответить перед всем мировым сообществом за этот режим кровопийцы, хунты и совершивший массовый геноцид всего таджикского народа. 30 лет это уму непостижимо. Спасибо. Я соболезную еще раз. Спасибо. Всему народу, которые пострадали, которых ранили, которых убили.
Вы Спасибо. всегда помните, что Бог с нами, мы вас любим, вас никогда не оставим одних. خدا Спасибо. نگهبان همه شما شود پروردگار سلامت باشید. این ظلم و ظلمات و این آیله خونخوار خدازدگی را ای وطن ما برداره که مردم آزاده زندگانی کنن با سلامت مانند باشید. تمام مردم دنیا و هیچ سلامت وقت دیگر ما را خلال نرسانند که ما همین عادی طلبهای خودمان گردمایی کنیم گذرانیم سلامت چی باشید. که ما را سلامت کنستیتوسیا باشید. دادگی. سلامت باشید. Всего доброго, до свидания. всего доброго. پامیر آخران تلاش میکنیم پامیر را پیوست کردن چه سبب باشد که پیوست نشده ایستاده است. Алло. الو Добрый день. добрый день. Пользуясь случаем, хотел выступить и принести свои соболезнования памирскому народу и всему падахшанскому народу, народностям, да, потому что там много народностей. Сейчас не только Хорух страдает от нечисти этих фашистов, которые хотят оккупировать и полностью захватить под контроль и заставить свободный народ, чтобы этот народ стал марионеткой в руках каких-то диктаторов, которые хотят привести туда свои какие-то бандитские, да, бандитские законы. И сегодня Памир стал голосом народа, которое должно взбудоражить совесть всего таджикского народа. Я хочу, чтобы таджикский народ, мои соотечественники, тоже выходили и в Душанбе, и в других больших городах, как Хорух, и выступали протестом для того, чтобы освободили Памир немедленно, и немедленное освобождение тех заключенных, которые незаконным образом задержали в Российской Федерации и заставили их по 8, по 6 лет быть в строгом режиме. Мы видим Памир как в лице украинского народа. Сегодня украинский народ защищает свою независимость от фашизма, да, от великого фашизма, которая напала на их страну. Памир также должен защищать свои границы, также должен защищать свою свободу и независимость. Хотелось бы отметить госпоже Майрамби, что памирский народ никому не принадлежал. То, что исторический факт является, что Российская империя или другие какие-то имперности, которые захватывали эти земли, они принадлежали только памирцам. Не принадлежали русскому народу или русской царской империи. Русская царская империя была всегда оккупантом. Они оккупировали всегда Среднюю Азию, всегда подчиняли ее. Поэтому Памир – это автономная область Таджикской республики. И очень хотелось бы это отметить, чтобы эта уважаемая, которая выступает за то, чтобы Памир стал каким-то, я не знаю, автономной областью России, пусть придерживается суверенитета, потому что земли таджикского народа только принадлежат таджикскому народу. Пусть она это не забывает. И таджикский народ под Российской империей ложилась 100 лет назад, под Советским Союзом ходила и страдала. И мы не допустим, чтобы сегодня также таджикский народ легло под русскому фашизму, который сейчас выступает против независимости других постсоветских стран, как Украина. Поэтому то, что она просит еще одного диктатора, чтобы он остановил какую-то тупую войну внутри одного государства, мне кажется, это нелогично, неразумно, и это такой сюрреализм, которому она придерживается. Поэтому пускай
все соотечественники знают, что таджикский народ и его земли только по Конституции, по всем международным законодательствам относятся к таджикскому народу. Это наши земли, это наша независимость, это наша свобода. Всего доброго, и надеюсь, что Памир освободится Спасибо. от этой оккупации. Я хотел бы сказать. Да. Спасибо. Спасибо, очень признателен вам за ваше мнение. Я хотел бы здесь подчеркнуть, что вот тут два наших гостя имели диаметрально противоположные мнения, и у нас свободная трибуна, и мы даем трибуну всем и даем людям самим как бы возможность проанализировать и сами пускай оценят, какую позицию они придерживаются. Это не отличительная черта, а это и есть свободные средства массовой информации, так и они должны работать. В любом случае, я полностью с вами согласен. Человек может иметь разные мнения, но нужно называть вещи своими именами. Пришло такое время. Я с вами согласен. Нельзя памирский народ отдавать русскому фашизму. На сегодняшний день от русского фашизма многие народности постсоветских стран страдают. Поэтому нам эта проблема не нужна. Пусть таджикский народ решает свои проблемы сами, без русских каких-то вмешательств. Пусть этот суверенитет, пускай уважают местные государства в Средней Азии. Я вот это хотел сказать. спасибо. خب دوستان عزیز این مارافون ما ادامه میکند. من کمی خب کارهای دیگر هم دارم، میروم از پی کارهای خود. حاضر در همین استودیو سخن رو با خب برادر بابا جان میدم، بابا جان قیوموف، و بگذار ساعت چند بابا جان با شما باشد، از خب با ما باشید، همین نوار رو، همین پخش مستقیم رو با دوستانتون روان کنید و تا که تعداد تماشابینان ما هرچی بیشتر باشند تا همه مردم از وضعیت امروزه تاجیکستان با خبر شود و ما به یک در همبستگی، در یک جایگی با هم به یک خلاصه بیاییم و تاجیکستان را آباد و آزاد نماییم. تشکر. سخن رو به برادر با خوب، تشکر میکنم از اکای علیم و امیدوارم که شما دوستان عزیز در اینجا باشید. ما با هم خواهیم بود چند دقیقه دیگر. دوستان، راستی قبل از اینکه برنامه را ادامه بدیم، من ابراز همدردی میکنم با مردم بدخشان و با تمام مردم تاجیکستان. واقعا امروز این مصیبتی که به سر مردم بدخشان آوردند، این مصیبت بدخشان تنها نیست. این مصیبت تمام ملت تاجیک است و به همین خاطر من با مردم بدخشان و با مردم
تمام مردم تاجیک اظهار همدردی میکنم و تسلیت میگویم و این مصیبتی که امروز به سر ما و شما آوردن، این مصیبت واقعا هم مصیبت همه ماست و جا دارد که یک نکته دیگر رو هم بگویم. من امروز نزد مردم بدخشان سری تعظیم فرود می‌آورم و واقعا هم در نزد اونها شرمنده هستم که نمیتوانم برای حمایت از اونها کاری بیشتر بکنم. دوستان عزیز، واقعا امروز یک روز بسیار دشوار و یک روز بسیار سنگین است برای همه ما و شما. وقتی که ما میبینیم که مردمی بدخشان در پیش چشممان، در نزد چشممان از طرف یک گروه جنایتکار، یک گروهی واقعا هم دهشت افکن قتل عام میشوند، کشته میشوند، زندانی میشوند، بازداشت میشوند و ما کار کردن نمیتوانیم، این واقعا هم یک مصیبت است، یک بدبختی است برای ما و ما برای این شرمساریم. اما باید در کنار مردم بدخشان باشیم با هر امکانی که داریم، با هر توانی که داریم. باور کنید این یک بار بیایم، چگونه که پیشتر یکی از برادران خیلی خوب صحبت کردن، گفتن که مردم کلاب دیگر فریفته نشوید. من واقعا با تمام مردم تاجیکستان میگویم، نه تنها با مردم کلاب، اگرچه خودم زاده کلابم، و میگویم که برادران عزیز، امروز مردم بدخشان تنها عدالت خواسته است، نه چیزی دیگر. عدالت خواهی در کشور ما امروز واقعا مصیبت شده است و نباید ما فراموش کنیم که امروز ما در چنین وضعیت قرار داریم. یعنی مردم کشور ما به حد رسیده است که دیگر برای عدالت خواهی کشته می شود و ما دیگر باید به این کشتارها، به این جنایت ها نبگوییم. چی مردم کلاب باشد، چی مردم بدخشان باشد، چی مردم غرم و وحدت و دیگر باشد، باید که همه با هم در کنار هم بیستیم و با مردم شریف بدخشان همراه بشیم، همگام باشیم، حمایت کنیم از مردم. چرا مردم بدخشان امروز کشته می شود؟ چی مردم بدخشان از حکومت چی خواسته است؟ یک بار آیا ما این رو سوال کرده ایم؟ ما این رو پرسیدیم یک بار؟ مردم بدخشان از حکومت چی میخواهد؟ فقط میخواهد عدالت در کشورش، در منطقه خودشون، در همون جایی که هستند، در تمام تاجیکستان برقرار شود. مگر برای عدالت خواستن باید به سر مردم توپ و تنگ کشید؟ یک حکومت وقتی که یک مردم، یک گروه مردمش با اون میخواهد صحبت کند، از اون چیزی طلب میکند، به جای گوش دادن به حرف اون مردم، به جای حل مشکلات مردم، باید به سر او توپ و تفنگ بکشد؟ باید با یراق به او حمله کند؟ جواب خواسته مردمش کدام حکومت جواب خواسته مردمش رو با توپ و تفنگ میدهد؟ آیا چنین حکومتی واقعا هم حکومت گفته می شود؟ پس در این شب و روز ما واقعا نباید مردم بدخشان رو تنها بگذاریم و من از تمام مردم و تمام منطقه ها خواهش میکنم که در کنار مردم بدخشان باشید. باور کنید این امروز اگر مردم بدخشان از این با این مشکلی گرفتارند، فردا نوبت به دیگران میرسد. باور کنید هیچ کس از این در امان نخواهد ماند. من به همین خاطر از شما دوستان خواهش میکنم هرگز خود را کنار نگیرید و در کنار نباشید. با هر امکانی که دارید از مردم بدخشان حمایت کنید. یک بار ببینید الفت خانی محمدشاه فقط یک زن، یک فعال جامعه شهروندی فقط از مردم بدخشان حمایت کرده است. فقط از یک فعال حقوقی است. چی جنایت کرده است؟ آیا الفت خانم کسی را پراند، کسی را کشت؟ به کدام جنایت را صادر کرده است؟ مگر زندانی کردن الفت خانم محمدشاه خود جنایت نیست؟ این جنایتکاران رسمی امروز میخواهند از یک موقع قدرت با مردم صحبت کنند و اون مردم رو بیارن و به یک شکل
بترسانند، تهدید کنند و دهان مردم را ببندند، مثل که دیگران را کردند، مثل که چهارشنبه افرا کردند، مثل که علاوتشویف را کردند. امرالدین علاوتشویف را حتی از روسیه اون را آوردند و در اینجا زندانی کردند، در تاجیکستان زندانی کردند. هموطنان عزیز، باور کنید مردم بدخشان اون چیزی را که امروز ما و شما میگوییم، امروز ما و شما میبینیم، همون رو میخواهند. ما دیده ایستادیم که مردم بدخشان چی میخواهند. آیا یک چیزی عادی حالا به یادم اومد، شما ببینید مردم کلاب، مگر شما راهی درست دارید؟ اکثریت منطقه ها بجز همون مرکزهای شهرها، آیا در منطقه ها راهی درست دارید؟ آبی درست دارید؟ نمیدونم دیگر کار داره، جای کار داره؟ نداره. و همین حکومت همین را برای شما کلابی ها هم نکرده است و تنها میخواهد از شما برای رسیدن به هدف های خودش استفاده کند. از نام مردم کلاب امروز یک گروه اوباش حکومت میکند، ولی به سر مردم کلاب چی هایی که نآورده است. اکثریت مردم امروز اگرچه امروز در یک حالت بد هستند، امروز مثلا در منطقه کلاب نه آب است، نه چیزی دیگر است. شما میبینید، همه چی رو میبینید که چگونه است. ولی متاسفانه امروز حکومت آمده است و میخواهد یک گروه مردم رو در مقابل مردم بدخشان قرار دهد. متاسفانه این حکومت میخواهد باز هم مثل سالهای 90 از یک فتنه به وجود بیارد، بدبینی بین محلها به وجود بیارد و حکومتش رو ادامه بدهد. ولی دیگر مردم کلاب، مردم بدخشان، مردم قراتگین، مردم خوجند دیگر مردم نیستند که سالی 90 بودند. مردم علاقه دیگر درک میکند، میفهمد، میبیند و خیلی چیزها رو دیده است. امروز همه میداند که امروز در سر قدرت کیها هستند. همه میداند که حکومت خانوادگی از یک حکومت تاجیکی چقدر فاصله دارد، چقدر فرق دارد. همه میداند امروز که حکومت دیکتاتوری با یک حکومت دموکراتی چقدر فاصله دارد، چقدر فرق دارد. و ما نباید فراموش کنیم که این مردم این امروز در چه وضعیتی قرار دارند. بنابراین دوستان عزیز، من از شما فقط همین رو میخواهم که در کنار مردم بدخشان باشید. فکر نکنید امروز به خصوص سربازانی که از منطقه‌های دیگر شما را به بدخشان بردن، من از پدر و مادر آنها خواهش میکنم، شاید اون سربازان امروز دیگر امکانی به این برنامه ها را دیدن نداشته باشند، ولی شما مردم، پدر و مادرانی که فرزندانتون رو امروز به بدخشان میفرستند، خواهش میکنم از فرزندانتون بخواهید، به فرزندان خود بفهمانید که اونها بر ضد مردم خود تفنگ برداشتند. اونها را مجبور کرده ایستادن که بر ضد مردم خود مبارزه برند و کشتن مردم خود این جنایت است که نه در این دنیا بخشیده می شود و نه در آن دنیا. و نباید کسی بر ضد ملت خود، بر ضد مردم خود تفنگ بردارد، سلاح بردارد و به این جنایت ها دست زند. شما خود را شریک جنایت های حکومت به حکمت خانوادگی رحمانوف نکنید. باید در این مرحله دست از چنین عملیات ها، دست از چنین جنایت ها برداریم. واقعا هم ببینید که مردم بدخشان بر یگان جا حمله نکرده است. مردم بدخشان بر ضد کسی یگان عمل جنایتی انجام نداده است. فقط خواسته های انسانی و خواسته های معمولی انسانی خود رو دارن، چیزی دیگری ندارن. ولی بجای این که به خواسته های اونها جواب بدهند مسئولین، بجای جواب دادن اجرا کردن خواسته های اونها، با تیر و تفنگ بر ضد اونها موقع میگیرن که این متاسفانه مصیبت بزرگ است برای این مردم. من از مردم تمام منطقه‌های تاجیکستان خواهش میکنم وارد برنامه شوند، بیایند در برنامه شرکت کنند و صحبت کنند، حمایت کنند از مردم بدخشان و نگذارند که مردم بدخشان به یک مشکلاتی بیشتر از این گرفتار شوند و یک بیشتر از این تنهایی بکشند. نگذاریم که مردم بدخشان امروز احساس کنند که در مبارزه عدالت خواهانه‌شان تنها مانده‌اند، تنها هستند. اگرچه متاسفانه اونها امروز تنها ماندند. کسی نیست که از اونها حمایت کند. و من بازم میگویم که
واقعا سری تعظیم فرود میارم برای این مردم قهرمان و با این مبارزه اشون. باور کنید بیشترین دوستان رو دارم از مردم بدخشان، بهترین ارتباط رو دارم با اونها، هیچ مشکلی بین ما نبوده است و نیست و مردم بین هم هیچ مشکلی ندارن. مشکل در ان همین اساس مشکلی ما در ان همین است که بعضی از حکومتداران، بعضی از شخصیت ها، بعضی افرادی که اونها نیت های ناپاک دارن، اونها میخواهند از مردم کلاب در مقابل مردم بدخشان استفاده کنند یا از مردم قراتگین و نمیدونم خویند دیگر در مقابل مردم کلاب و دیگر استفاده کنند. این مصیبت است و الا مردم با هم هیچ مشکلی ندارن. چخیلی که برادر عظیم هم گفتن پیشتر در اینجا، واقعا مردم کلاب با مردم بدخشان یک رابطه های دیرینه دارن. ما علاقه با مردم بدخشان خویش و تباری داریم، واقعا هم شخصا خودی من، ما با مردم بدخشان علاقه خویش و تبار هستیم. ولی چرا ما میخواهد یک گروه میخواهد این مردم رو در یک بلاکاده نگه دارد، میخواهد امروز اون رو در مقابل دیگر مردم همچون مردمی سرکش جنایتکار نشون بدهند. به خاطر ان همون غرضها، به خاطر ان همون اهدافی که برای خود گذاشتن، اهداف ناپاک، غرضهای غیر انسانی و ادامه این حکومت به حکمت خودشون، حکومتی که در این 30 سال برای مردم چی آورده است خودی مردم میدونند. شما همیشه با اون بناهایی که آباد کردید با اون مینازید، ولی این درست نیست، این آبادی نیست. این آبادی در هر جایی که جنگ نباشد و آرامی باشد به طور طبیعی آباد می شود. ولی با چی؟ با پول مردم مهاجر. شما مردم رو مهاجر کردید و از پول اونها همین چیزا رو ساختید، درست. ولی آیا مردم آزادی دارد؟ آیا این مردم نان خوردن درست حسابی دارد؟ آیا این مردم راهی درست دارد؟ آیا این مردم آب نوشیدنی دارد؟ آیا این گرانی که امروز در کشور آمده است خیال میکنید به این کی مقصر است؟ تنها تقصیر شماست حکومت داران، تقصیر مردم بدخشان نیست. گرانی، بی‌برقی، بیکاری، این تمام اینها تقصیر خود شما حکومت داران است. شما به خاطر گریختن از این مشکلات امروز به سر مردم بدخشان حمله میبرید. ولی شما با این جنایت ها، با این عمل های نادرست نمیتوانید اون کمبودی ها رو، اون مشکلات رو برطرف کنید. خب دوستان عزیز، ما در این ساعت ها اگرچه مشکل است ولی باز هم میخواهم از دوستان خواهش کنم وارد برنامه شوند. هر کسی باشد، از هر منطقه باشه، وارد شوید و با مردم بدخشان همدردی کنید، همکاری کنید و ما منتظر شما هستیم، شما را میپذیریم و انشاءالله امیدواریم که با هم در کنار هم میتوانیم برنامه خود را ادامه دهیم. و این یک برادر با نام اسلام چی است؟ میرزا جان او بود، چی شد؟ مثل که خارج شد. خب دوستان دیگر اگر وارد شوند تا این زمان ما صحبت ما ادامه میدهیم. مثل که میگم با تلفنی با رقم واتساپی هم میشود وارد شدن. ما واتساپ یکی از دوستان اینجا هست در برنامه، شماره واتساپ گذاشته می شود. بگذارید کارمندان واتساپ بگذارید، اگر لازم باشد دوستانی هم که با واتساپ تماس گرفتن خواهند می توانند وارد شوند، مشکل نیست. می توانیم از طریق واتساپ هم برنامه ها را قبول کنیم. خب دوستان عزیز، یکی از خبرهای دیگری که چند پیشتر در یکی از شبکه‌ها خوندم، این بازداشت خولبشف است. خولبشف که چی شده است؟ یکی از سربازانی بود که از مرز کشور در برابر بیگانگان حمایت میکرد، به خصوص در مرز قرقیزستان بود و در اونجا ایفای وظیفه میکرد. خولبش یکی از اون شخصانی است که واقعا هم زحمت کشیده است و برای برنامه خود خیلی، برای ملت و کشور خود خیلی تلاش ها کرده است، اما
امروز از طرف مقامات به خاطر تنها به خاطر بدخشانی بودن بازداشت شده است و این جای تأسف دارد. و چرا بازداشت شد؟ آیا این تبعیض نیست؟ آیا این یک فشار و بالای مردم بدخشان نیست؟ فشار و تهدید بالای مردم بدخشان تا کجا ادامه میکند؟ یک نفر با نام گرگ وارد شده است. اگر کارمندان تکنیکی اگر قبول کنیم، برادر شرافدین گدایف هم وارد شدن. شرافدین رو قبول میکنیم. اگر کسی دیگر وارد شدن، خوش آمدین برادر شرافدین، بفرمایید صحبت. به نام خداوند بخشنده و مهربان، درود و سلام همدیاران عزیز گرامی قدر، درود و سلام به شما برادر عزیز بابا جان. خوش آمدید شرافدین. واقعا فرصت خوب است برای در این لحظه ها برای همراه شدن با صحبت های عظیم که من میدونم شما هم یکی از زادگان منطقه کلاب هستید و عظیم در اینجا صحبت کرد و گفت بین ما و کلاب، مردم کلاب دیگر تفریقه ناندازید و این فرصت خوب است. به فکرم که باز هم با در هماهنگی با برادر عظیم صحبت ها را با هم ادامه بدیم. بفرمایید شرافدین. ببینید برادر بابا جان، من با مردم بدخشان کار کردم. من با مردم بدخشان نان و نمک آنها رو رفته، من بچه کلاب هستم، منطقه کلاب. من رفته در بدخشان نان و نمک بدخشانی ها رو خورده هستم. من تا امروز یک حرف و یک کاری بد از بدخشانی ها نسبت خودم و نسبت شهروندانی که همراه ما 120 نفر شفیار بودن که 35-36 نفرش بدخشانی ها تشکیل میکردن، من تا امروز از جانب بدخشانی ها یک حرف بد، یک سخن بد هم نشنیدم و ندیدم به احترامی. اما امروز میبینم که حکومت نظامی یک گروه جنایتکار با سرکرده امام علی رحمانوف، یک گروه متشکل جنایتی که حاکمیت کشور را غصب کرده هستند و امروز میآیند این مردم را میگویند که شما جنایتکار هستید، شما تروریست هستید، شما این و آن هستید و مردم کلاب را هم میارند میگویند که شما باید در مقابل این گروه جنایتکار بجنگید. به خاطر چی باید مردم کلاب جنایت های یک خانواده را بر سر خودش بگیرند؟ برای چی مردم کلاب باید که تمام جنایت هایی که رحمانوف و این گروه متشکل جناییش صادر میکند، باید که این مشکلات را مردم کلاب بگیرند؟ برای چی همه جنایت ها باید صادر شود به نام کلابی؟ برای چی باید جنایت رحمانوف دخترهایش، فرزندهایش جنایت صادر کنند و این را هم در بالای مردم کلاب بزنند؟ مردم کلاب باید انا همینجا یک کم تا عقلش رو بیدار کنند، بگوید که رحمانوف در مدت 30 سال چی کار کرد برای کلاب، چی کار کرد برای فرخود؟ راهاشون آباد کرد، راهاشون شکستگی از سال همون دوره شوروی، راهاشون تمام زواد و فابریکایی که در کلاب بودن تا اون دوره کار میکنن تا از هیچ کار هم میکنن، یکم جای کاری تشکیل نکردن، یکم آبادی برای این منطقه کردگی نیست، ولی تمام جنایت ها را صادر میکند به نام کلابی، تمام ابلهی را صادر میکند در کله کلابی ها میزند به نام کلابی. نمیگن که رحمان کلابی ها کردیسه. تا امروز کلاب ده چی کرد؟ مردم همین منطقه کلاب ده چی کرد که باید این مردم کلاب بخیزه از پشت یک پدرنالت رحمانوف بخیزه برای برادری خودشه بکشه، هموطنی خودشه بکشه؟ برای چی باید همین کار بکنه مردم کلاب؟ مردم کلاب باید که زند رحمانوف بخیزه یا زند بدخشان بخیزه؟ مردم کلاب بچه‌هاش جواناش بدخشانی ها کشتن زندان کردن یا رحمانوف کرد؟
رحمانوف کرد بچه‌ها، کشت بچه‌ها بود، کشت دخترش بود، تجاوز کرد، دخترش گرفت فاحشه کرد. اینا کی کرد؟ رحمانوف کرد. برای همین کار برای مردم کلاب باید بخیزه بر ضد مردم بدخشان؟ نه، مردم کلاب دقیقا باید کاری را بکنه که این بدبختی را، این پدرنالتی که رحمانوف کرده سه، این جنایت های رحمانوف کرده سه به نام کلابی، این را باید از سر خودش دور کنه. مردم کلاب این کار را باید بکنه، این مسئله را باید بگذاره. مردم کلاب شما باید این مسئله را بگذارید. ما هممون باید در صف پیش باشیم برای نابود کردن خانواده جنایتکار و تروریست امام علی رحمانوف. یک خونت است، یک گروه متشکل جنایی هستند، اینا حکومت نیستند. این رحمانوف حاکمیت دولت غصب کرده که ای مردم این پدرنالت حق نداره حکومت کنه. یعنی این حکومت برای زوراوری همین خیلی کشته، نمیخواد میره مادراتون هم میکشه، پدراتون هم میکشه، برادراتون هم میبره محکم میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر شما را از بین برده. امروز وقتی است که مردم کلوب، فرخور، مسکووسکی، دیگر منطقه های کلوب بخیزین نکن، بخیزین، گپی هیچ کار گوش نکنین، گپی حقیقت گوش کنین. دستتون بالای دیلتون نانه بگه که همین رحمانوف یک حکومت با 7 دختری پدرنالتش مهر میگرده، همین کار درسته یا درست نیست؟ اگر شما همین را اگر دستتون بالای دیلتون نانه، دیلتون میگه چیکار کن؟ نترس از هیچ که. مرگ میترسی؟ با خدا مرگ در همه وقت میآید پیش. میره در همین نمیدونم در یک جا ستروکه در کار کردی یک کرپیچ میاد از سرت میزنه میمبری میری، میغلطی در راه در لطوک میزنی میمبری میری. تو نه که جوان مردونه میمبری یا همین خیلی یک بای میمبری. همین مرگ نترسی. در مقابل شغال ها، در مقابل جنایتکارا با جرأت، با جسارت مبارزه برید. در اینجا ما و شما پیروز میشید. اگر ای مرد نترسیدی، اگر بچم نگفتی، خانم نگفتی، بزغالم نگفتی، تو پیروز میشی. اگر بزغالم گفتی، همون بزغالت هم دستت میروه، همون خانت هم دستت میروه، همون دخترت هم تجاوز میشوه، همون زنت هم تجاوز میشوه. اگر زن گفتی، بزغالم گفتی، خانه همه شای بند میروه. به خاطر چی؟ تو نفهمیدی زندگی را، تو نفهمیدی که تو باید ناموس تا به هر قیمتی که باشه حمایت کنی. تو وقتی ناموس تا حمایت کردی، تو هیچ وقت غریب نمیشی. تو نمیره توالت های روسا بشوی. تو وقتی که به ناموس میشی میره اونجا راه روی میکنی. به خاطر چی؟ به خاطر یک لقمه نان پیدا کنی همونجا بری بتی در فرزندان. همه تو را در بدر کرده گیه. شما به خاطر همین یک نظام، به خاطر یک خانواده، مردم کلاب آموده ای که برین در قطع مردم بدخشان جمع کنیم. آموده ای که برین از برای یک 7 دختری پدرنالت رحمانوف کشته شید. اگر آموده باشید مرحبا، لیکن بیناموس میمرید. شما کامی که میروه در همین جنگ بیناموس میمرد. هر کسی که در مقابل رحمانوف بخیزه گپ میزنه، انا اینجا ناموس است، اینجا مردی، جوان مردی است که شما در مقابل ظالم میخیزید، در مقابل یک اولاد جنایتکار میخیزید گپ میزنید، نه در مقابل مردمی مظلومی بیچاره میره خانه‌اش میکشه، میره زنش میکشه، کودکش میکشه. مردم بدخشان این مردیه، این جوان مردیه. ای به خاطر یک رستم گرچی، به خاطر امام علی رحمانوف پدرلانه، به خاطر امام علی رحمانوف تروریست قاتل، به خاطر یک اهریمن شما میروید مردم بدخشان را میکشید. آی کلابی هایی که در دست یراق گرفتید به سوی مردم بدخشان میروید، به بدخشان میروید، بفهمید که این جنایت میکنه، جنایت نظامی است. 10 سال پس، 20 سال پس شما از گوشتان میکشن، میگن که جواب بگو. تو در زندان میری جواب میگی. به خاطر چی؟
дар муқобили мардуми осоишта ту мубориза буд. Ту мардуми осоиштаро кишти. Ту ба ин хотир ҷавоб мегӯй. Ира дониста бош. Ира дониста бош. Ҳар низомие ки бегӯй ман ай кулобо мехези мери. Ту ба хотири 2000-3000 сомони Раҳмонов нахинара накиш мардумта. Нара накиш мардумта. ӯ ҳам ба мисли ту як фарзанди инсонай, модар дорад, падар дорад, зан дорад. ӯ зан фарзанд дорад. Ту мераи ӯ зана мекишӣ, ту кӯдака мекишӣ. ба ин хотир мардуми кулоб шумо омода шед. Лозим шава ман медурам. Ба худо қасам. Лозим шава ман медурам. Ман омодаам. Ман медурам. Медурам дохили Тоҷикистон медурам. ман фарза дорам. як ҷон барои навин миллат метим шав. ман барои ҳақиқат, барои худо, аз барои Аллоҳ. ин ҷони ман дар дасти худо аст. дар дасти худованд аст. ман медурам. ман шӯхӣ намекунам. медурам. дохили Тоҷикистон медурам. вақти соат 16 бираса ман медурамам дохили Тоҷикистон. ба ҳамин хотир шумо миёнотро бандед. имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон шумо дар муборизаи бисёр шадид омода шавед ки мо бояд дар Раҳмонова аз байн барем. ин гурӯҳи террористиро аз байн барем. як ҳукумати қонуниро сари ҳокимият биёрем. як ҳокимияти қонунӣ бояд сари қудрат биёяд. ин гурӯҳи террорист бояд аз байн бурда шавад. ба ин хотир шумо мардуме ки шумо нанг доред, номус доред, имрӯз бихезед. бихезед. ба ман боша, ман миём. шумо фикр накунед ки ман аз дур гап мезанам. фикр накунед ки ман аз дур гап мезанам, худам гирехта гаштам. Не, ман миём дохилтон медурам. ман дар мубориза миём. ай дур гап намезанам дигар. миём дохил миём. миём дар қаватон меистам. як ҷони мо барои худо аст. худованд ҳар вақте ки хоҳад мегирашад. дар роҳи худо гирифташ, иншоалло ки дар ояндаш бо хуб аст. ман бовар дорам ба ин. ба ҳамин хотир имрӯз мардум бихед ҷамъ шав. ай Россия, ай ғуломӣ биё, ай туалетрӯвӣ биё, ай раҳрӯвӣ биё. биё нанги номуста ҳимоят кун. бас як 20 сол 30 сол ба туфайли Раҳмонов рафтед. падарот туалетрӯ буд. хитам рафти туалетрӯ шудӣ. бихе биё аку, биё мардита нишон биде. биё зани фарзанда номусша ҳимоят кун. бихезем биёем дигар ҳама ҷо. бихезем ҷамъ кунем хитона. ин хел намешавад. ин хел намешавад миллата ҳамин хел партоем бирем. намешавад ба хотири 2 сум ман бирам дар Русия кор кунам. ман дар инҷа кор кунам. ман бирам. ман дар унҷа кор кунам. ман пул ҷамъ кунам. ам миллионер ша, миллиардер ша, ту ҳеҷ каи муҳоҷирӣ. ту беватанӣ. ту биё ватанта соҳиб ша. ту биё нанги номуса дар ватанта ҳимоят кун. нанги номуста бедор кун. ватанта аз дасти як аҷнабӣ, аз дасти як Раҳмонов холӣ кун. ин ай нанги номус. ин ай нанги номус. бихезем ба ин хотир. ҷамъ шавем. иншоалло ки мо шумо ба пирӯзӣ мерасем. ба хеле имрӯз пага намешавад. вақти соатш омадагӣ аст. имрӯз бояд мо шумо дар паҳлӯи мардуми Бадахшон биистем. мо шумо бихезем дар паҳлӯи мардуми Бадахшон биистем. саломат бошед. саломат бошед бародар Шамолдин. воқеан бо суханони оташин ва суханоне ки дард аз онҳо эҳсос мешавад. воқеан ҳам бо мардум хеле самимӣ ва ҷоӣ суҳбат кардед. ташаккур мекунем аз шумо. ва ин ҷо бо мо ҳамроҳ шудан Тимур Барқӣ. устод Тимур хуш омадед. ва ҳоло суҳбатро ба шумо медиҳем. устод Тимур бифармоед. Салом, достон, салом, бародарон. Сегодня мы опять находимся на грани катастрофы. Таджикистан, таджикская нация, таджикская государственность находится опять на грани катастрофы, на которую ее поставил Эмомали Рахмон. Преступник, государственный преступник, изменник Родины. Человек, у которого
не просто по локоть руки в крови, он весь в крови, особенно в крови бадахшанцев. В 1992 году он не смог закончить гражданскую войну, не смог дойти до Бадахшана, его остановили. Сегодня он мстит. Там его остановили, сегодня он мстит. Он в 1992 году, когда он пришел в декабре, 10 декабря, когда он вошел на чужих танках под красным знаменем, во главе с головорезами Народного фронта, и когда развязал резню, массовую резню, беспредел в городе Душанбе, когда расстреливали людей просто на улицах, просто из троллейбуса вытаскивали, из автобуса вытаскивали, расстреливали без остановки, просто на дороге. Вот мой дом напротив цирка, и там возле Арыка останавливали, там расстреливали и бросали. И мне рассказывали, на остановке ЦУМа вытаскивали людей и узнавали там с памирским акцентом этих парней, расстреливали. Парень побежал, и ему вслед выстрелили и застрелили. Несколько дней трупы лежали. Потом ловили людей и увозили в цемзавод Кулписта. Там расстреливали. Массовая резня, изнасилование и так далее, и так далее. Потом беженцы, пошли беженцы в Гарми, колонна беженцев, которые шли в Харок. Женщины, дети бомбили самолетов. Массовые захоронения по пути следования Народного фронта. Шарафеддин сейчас правильно сказал. Те командиры, те народофронтовцы, которые руководили этим всем, которые участвовали в этом, Бог их наказал. Ни одного сейчас, хору зоран, ни одного сейчас нет. Или сидят в тюрьмах, или убиты, или умерли от болезней, страшных болезней. Бог наказал их всех и еще накажет. И те, которые сегодня Он их посылает убивать бадахшанцев, наших сограждан, их ждет тоже такая же участь. Позор и бесславная смерть. Их ждет. Стыдно, это позорно. Опять позор, как в 1992 году. Ни один народ, ни одна республика не пережила такого позора в 90-х годах, как Таджикистан. Как возможно опять? Как такое возможно опять? Убивать своих граждан, свой народ, убивать свой народ. Как это можно? И кого он сегодня убивает? Тех, кого он не смог убить, недоубил. Не позволили ему тогда дойти в Бадахшан. Сегодня кого? На кого он руку поднял? Ульфат Мамадшоева. Это человек, который всегда стояла как легендарная женщина с платком между враждующими. Останавливала кровопролитие. Жалела и тех, и других. Она мне говорила, мне жалко, и говорит, Тима, мне их жалко, этих молодых парней обманутых, народофронтовцев, кулябских ребят молодых. Они ничего не понимают. Мне их жалко, говорит. Холбаш, который спас Рахмона, закрыл собой в Рушане во время покушения. Это благодарность. Благодарность, если бы он был человек, это была бы благодарность, а он не человек. Он не человек.
Я не знаю, какого вида животное. Когда тебе спасают жизнь, генерал, который защищает границы Родины, у тебя проблемы с соседями на границах, и у тебя единственные есть считанные, по пальцам одной руки пересчитать генералы, герои, которые способны защитить Родину, защитить государство. Этот человек, ни он, ни его, вот эта вот верхушка хунта, они не думают, не оперируют национальными интересами, государственными интересами. Нет. Это не люди, им не знакомо человеческое достоинство, мужское достоинство, человеческое достоинство, благодарность, благородство. Таких вещей они не знают. Это подзаборная какая-то шваль, отребье, подонки. Мы будем вас судить. Мы не будем вас вешать. Нет, мы будем вас судить. Ваше время кончается. Народ встанет. Народ доведен до отчаяния. Вы не шутите с народом. Не шутите с народом. Народ сметет вас. Это уже началось. Вы сами роете себе могилу. Вы трогаете святых. Ульфат Маматшоева святая. Кто обидит Ульфат Маматшоеву, 3 дня не проживет. Ваши дела очень плохи. Я призываю гражданское общество, всех журналистов, правозащитников, делайте что-нибудь, выходите, не бойтесь. Время страха прошло. Пришел час X. Делайте все, что Конституция позволяет. Поднимайте свой голос. Докажите. Это проверка на вшивость. Это проверка вообще на живучесть государства и нации. Я не призываю вас к беззаконию. Я призываю вас просто выступить, сказать в рамках закона свое мнение. Спасибо. تشکر استاد برقی واقعا همینطور است و امروز وقتی است که باید همه سر برآورند و آواز بلند کنند و اون چیزی که شما درباره خلبش گفتید اون رحمانوف رو نجات داده است واقعا این اولین نیست این تجربه شما میدونید که یعقوب سلیموف هم وقتی رحمانوف رو نجات داد و او رو به سر قدرت آورده بود با او هم رحم نکرد او رو زندان کرد غفار میرزایف که اون رو هم زندان کرد این طبیعت دیکتاتورها بوده است و این جنایت های اونها واقعا وحشتناک است و امیدواریم که این پایان کار آنها باشد این ابتدایی هست برای آخری کار این حکومت برادر مهاجر یک نفر به نام مهاجر است ببخشید یک نفر در واتساپ زنگ زده است بعد این برادر مهاجر شما در نوبت میتیم بفرمایید واتساپ بفرمایید برادر شما اختونه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته علیکم السلام و رحمت الله امیدوارم که همه کسا خوب و بردم هستین برادرای اهل اسلام سلامت باشید بفرمایید خدا میبخشین در همین شرافالدین گدوی برآمد کرده ایستادن بسیار دعوت خوب کرده ایستادند اما فکر من در یک چیز است که برای ما یک نفری در کاری که در اونجا پیشروی ما باید باشد که ما باید به تاجیکستان برگردیم ما میریم در اونجا هیچ کس نیست برای ما هیچ کس فرمانده نیست ما در اونجا باور کنید به مثل همون مردم فامیل در تای تیر توپی اون ظالمان میمونیم من فکر میکنم که در اونجا برای ما یک راه فرما در کار است سلامت باشید
مراجعت شما با شرافدین بود. بله شرافدین حاضر از برنامه خارج شدن. شرافدین اگر میشنوید وارد شوید لطفاً برای صحبت، برای ادامه صحبت. حاضر کارمندان برادرها اگر شما میتونید با شرافدین تماس بگیرید، خواهش کنید وارد شود و با سوال این برادر پاسخ بدهید خوب میشه. سلامت باشید برادر و امیدوارم که شما میفهمید. از اگر شرافدین وارد شوند باز صحبت شما ادامه میتین با این مربوط به این سوال شما. به هر حال تشکر میکنم که شما هم هستید و حداقل در حال حاضر حمایت کنید از مردم بدخشان. در هر کجا که هستید، بگید که مردم وارد شوند. برنامه اشتراک میکنم و صحبت میکنم که باید مردم بدخشان و مردم فامیل را باید تنها نگذاشت، باید در بر اینها باید بود امروز. سلامت باشید. چنانه که باید من امروز کلوب زنگ زدم خونمون. برادرم میگم که همه خیلی گپا است، میگم بومون بکشن شما. من الان افتار کردم که در نزد برادر من هستن نفرونی که بله میدونن که هر چند نفری که در شهرونده که در برادرشان در روسیه هست در نزد او قرار دارن. الان که اونا را محاصره گرفتگان که باید اونها گپی ریش نگاب نزنن، که اون گپی زیادی گپ نزنن. امروز باید تا درجه ظلم کردن مردم، تا درجه ظلمی کرده ایستادن که مردم دیگر میگه ترس نه مو میرینیم، میگن مو میرینیم. اینه خیلی گپ میزنن. تاسفانه همدردی من بازم برای مردم فامیل. انشاءالله که این روزا پسی سر میشود میگذارد، انشاءالله که روزی خوب میبیاد به سر مردم تاجیکستان، به سر ملت تاجیک. سلامت باشید. تشکر برادر عزیز. سلامت باشید. خب یک نفر دیگر وارد برنامه شده است. ما البته در ادامه صحبت های این برادر الهام جان یعقوب خوش آمدید. حاضر صحبت با شما میتیم. برادر شرافدین صحبت کردن و این برادر هم میگه که ما نیاز به چیز داریم، نیاز به این داریم که یک نفر رهبرت باشد در اونجا در داخل کشور برای ما. شما شرافدین بیایید و ادامه صحبت رو با ما باشید و با هم صحبت کنیم. الهام جان یعقوبوف بفرمایید، شما را گوش میکنیم و من میبینم که در برنامه سلیمان دولت هم حضور دارند همراه الهام جان. خوش آمدید به برنامه الهام جان و سلیمان. بفرمایید صحبت با شما. سلام علیکم. علیکم سلام. آواز ما میره؟ بله بله بفرمایید. سلام علیکم برادران عزیز و هموطنان و اونایی که ما رو میشنوید. واقعا این قضیه بدخشان، حادثه بدخشان همه ما رو تاجیکان رو، ملت تاجیک، شهروندان تاجیکستان رو تکان داده است. واقعا این غمگین هستیم، رنجور هستیم، مثل دیگر حادثه هایی که این رژیم دیکتاتوری ضد ملت خود انجام میدهد. واقعا شرمنده آور است و هر کسی که این حادثه را میبیند، میشنود، میخواند، چه سازمان های بین المللی است، چه مردم خلق دیگر است، واقعا دل آنها رنجور میشد. واقعا آنها نگاه میکند که چگونه یک ملت تاجیک را، ملت خود را به قتل میرساند، بی‌رحمانه، به یگان دلیل، به یگان محاکمه، به یگان اساس مردم و ملت خود را به قتل میرساند. البته با یک وحشانیت امروز ما دیده ایستادیم که ملت مردم تاجیک را، بدخشانیان عزیز را که واقعا مردم شهرمردان هستند، واقعا انسان های پاک و آزاده و آزادمنیش هستند، چگونه این گونه مردم را، مردمی که صدها سال، هزارها سال برای ملت مردم، برای تاجیکستان، برای وطنشان خدمت کرده است، در یک روز، در یک وقت آنها را با ورتولیات و سمالیات و با اسلحه های وزنین امروز به قتل رسانده ایستاده است. وقتی که ما این خبرها را شنیدیم رنجور شدیم و واقعا همه ما بدخشانی ها هستیم، همه ما ملت تاجیک امروز طرفدار بدخشان هستیم، طرفدار عدالت، طرفدار
طرفدار آزادی عدالت پروری هستیم. هیچ کس جنگ رو نمیخواد، از جنگ همه بیزار است، ولی که این رژیم تنها به خاطر کرسی خود، تنها به خاطر منفعت خود، تنها به خاطر قدرت نمایش دیدن خود امروز مردم و ملت تاجیک را به قتل رسانده است، زندان میکند. به محاکمه امروز اون برادران بدخشانی ما رو به واقعیت به اساس هم زندان کردن و هم به قتل رساندن که واقعا دل آدم رنجور می شود، غمگین می شود. واقعا با حالا در یک حالت شوک هستم. اگر واقعیت رو بگویم، در همین یک روز دور از که این حادثه آغاز یافته است و دیروز هم یا همین سحر بود، آنها اعلام کردند که ما یک عملیات ویژه در بدخشان انجام میدهیم. واقعا خیلی غمگین شدم. من میدونم که اینها با این عملیات نظامی و عملیات ویژه چی میخوان. آنها تنها زنها، کودکان، مردم عادی رو میکشند، مردم ملت پرور، وطن پرور، مردم آزادی خواه، عدالت خواه رو آنها میکشند. آنها بیزار این عدالت خواهی و مردم آزاد هستند. آنها میخوان که مردم غلام باشد، مردم مثلا فرمان روا باشد، مردم گویا که آنها رو همیشه گوش کنند و هر چی که آنها میخواهند مردم دست در قفس سینه باشد و آنها را اطاعت کند. مردم ملت تاجیک و بخصوص مردم و یا بدخشانی های عزیز ما این گونه مردم نیستند. آنها سرخم نخواهند کرد. من این را میدونم اگر چند به قتل میرسند آنها سر خود را خم نمیکنند. ما هر خدمتی که هست و تا توان آنها را حمایت خواهیم کرد و هر جا که هستیم تو سازمان‌های بین‌المللی، تو اون دوستایی که ما داریم و نفرهایی که حتی به نفرها عادی‌ترینی که مردم ملت اروپا که ما امروز زندگی داریم، این حادثه را با آنها خواهیم گفت و این اگرچه یک قطره هم حمایت باشد یا یاردم کمک باشد، ما این کمک خود را دریغ نخواهیم داشت و ان شاء الله ما امیدوار هستم که تاجیکانی که در کشور ما در لیتوا زندگی دارند امروز یا پگاه ما یک گرد همایی تشکیل خواهیم کرد با مشورت و مردمی که مقیمی که در اینجا زندگی دارند. این حادثه را تا سازمان‌های بین‌المللی و اون نفرانی که اینستیتوت‌هایی که در لیتوا فعالیت میکنند ما این حادثه را با آنها خواهیم رساند. تشکر. خب سلام علیکم دوستان، هموطنان، اخی بابا جان، دیگر بینندگان شما. خیلی برادر الهام جان خیلی سخنهای دوروار گفتن. شخصیتی که ننگ و ناموس داشته باشد قلب او درد میکند. ملت پامیر، مردم پامیر ملت تاجیک است. قلب ما برای ملت پامیر میتپد و دل ما میسوزد، زیرا که اونها هیچ گناهی ندارند. جوانی 30 ساله کشته می شود از دست کی؟ از دست رحمانوف. رحمانوف برای همین جوان تاجیک چی کار کرد؟ برای همان جوان 30 ساله چی کار کرد رحمانوف؟ چی خدمت کرد؟ جوان تاجیک پامیری در پامیر عذاب کشید، مشقت کشید و زیر عذاب بودن. هیچ همه مردم تاجیکستان زیر عذاب هستند، نه یک ملت پامیر، نه یک مردم پامیر. کلاب شم، نمیدانم وحدت شم، غرب شم، همه مردم در عذاب و مشقت هستند. جوانای تاجیک هر روز میمرند از دست کی؟ از دست انمین رژیم. در تاجیکستان، بیرون از تاجیکستان، در وطن، بیرون از وطن میمرند. هزارها جسدی به جان ملت تاجیک از هر گوشه دنیا به وطن فرستانده می شود. این از دست کی؟ از دست به مسئولیتی انمین بدبخت حکومت امروزه. حکومتی که امروز برای ملت فقط خواری آورده است و بهبودی هیچ وقت نیاورده است. حکومتی که فقط ملت آزار اذیت می‌دهد. از سال 2009 تا 2012 سرکوب مردم غرب، 2009 سرکوب مردم پامیر، 2012 باز امروز که بس نبود، 2012 با 10 سال پس امروز هم با سرکوب میکند. مردمی چی؟ مردمی پامیر است. مردمی که هیچ وقت سری خم پیشی این خیلی بدبختا و روسیه ها و
رحمانوف پرستا سری خم نمیکند، این مردم برای این حکومت هیچ فاریش ندارد، نمیفارد این حکومت. این حکومت فقط کشتن میخواهد، این حکومت نابود کردن میخواهد. باید والله که من اگر در روی خط سیاه حکومت نوشیدم شاید امروز در پامیر بدم، شاید امروز در نزد برادرای پامیری بدم. صد افسوس میخورم که امروز من کاش خاموش میستادم، امروز میرفتم حقیقت در تاجیکستان با حقیقت جویا میشیدم. امروز زید این ظالما و زید این بدبختا و آدم کشا چیکار میکردم؟ مقاومت میکردم، مثل با اونها دست به گریبان میشیدم. صد افسوس امروز جوانای زیاده است از هر گوشه و کنار. امروز اگر که یک عذاب بالای پامیری آمد، فردا بالای کلابیش میآید، فردا بالای قرمیش میاد، قرغنیش میاد. این بنوبت است، بنوبت این حکومت از یک لب نابود کردن میگیرد. برای این رحمانوف لیدر در کار نیست، برای رحمانوف آدم های سرخم در کار است، برای رحمانوف محمد باقر نیست، زیرا که محمد باقر حرمت احترام دارد و این برای رحمانوف بدترین چیزی هست که یک تاجیک در داخل تاجیک عزت و آبرو داشته باشد. یگانه باید خاندان رحمانوف در تاجیکستان عزت و آبرو داشته باشد. دیگر ملت، دیگر قوم، دیگر شخصیت ها باید عزت و آبرو نداشد. این همچنان مثل از زن بدتر است که این رش میکند این رحمانوف. این از زن بدتر است والله. که از همین لحاظ باید ما و شما ملت تاجیک امروز روز ننگ و ناموس است، روز خواستن ندا کردن از حقوقی زنی پامیری که حقوقی پامیری ها را دفاع میکرد. اون شما برید امروز محکم کنید. امروز خبر برآمد همون زنه که بردن محکم کردن. این مرگ شما برین نامرد، شما نامرد هستید، ژورنالیست ها را شما لطو میکنید. وقت و ساعت می شود یک به یک شما گفتی برادر تیمور که گفت یک به یک شما در پیش سودها جواب خواهید گفت. برای چی مولا رجب زدی؟ برای چی دیگر ژورنالیست ها را زدی؟ برای چی دیگر آدم ها را زندان کردی؟ برای چی خانه های فلان ها رفتی؟ اینها هر یک تای شما در پیش سود جواب میگید. سودی که به حکومت نو می بیاید. انشالله حکومت نو امروز فردا می آید و این حکومت از بین میره، فرسوده شدگی است، حکومتی بو گرفتگی است. این حکومت نیست است، این یک زهر است برای مردم تاجیکستان. زهرآلود کرده است از مردم تاجیکستان. مردم تاجیکستان ناآرام دارد. حکومت رحمانوف باید ما حکومت بسازیم، حکومتی که محب ملت باشد، ملت دوست بدارد، ملت عاشق ملت باشد. و امروز ملت از این حکومت نفرت دارد. والله از این حکومت ملت نفرت دارد، از این اولاد ملت نفرت دارد. و این ملت میداند که روز می شود این حکومت فرار میکند و انشاءالله خواهیم نخواهیم این فرار کرده ها روز برگردانده به تاجیکستان میارند، در کرسی سود میشینند و جواب خواهند گفت. از همین لحاظ صحبت زیاد میکنیم، اما از سوزش دل ما گپ میزنیم. نه که این دانید برادرای تاجیک، ملتی که شما شنیده سه، ملتی که شما ما را دیده سه، والله که امروز در پامیریا عذاب دارد، فردا با یک قوم دیگر عذاب میکشد. فردا همون کلاب در سرنگون کردن، بچه سنگکوفه، داماد سنگکوفه، غفار سیدای دیگر، همه اینها محبی لوبین چکی این رحمانوف بودن. این رحمانوف وقت ساعتش استفاده بود، امروز کشت و امروز زندانی پشیز نشکد. غفار سیدای برای رحمانوف جان داد. یعقوب سلیم اچاق کرد رحمانوف از وقتی که تیرک کردن رحمانوف در خوجند، اچاق کرده دواندش 17 سال یا 16 سال ترمه داشت. ببینه این به یگان کس رحم نمیکند. این زیرا که از
این یک بدبخت است، یک ناکس است. این پدر نصیحت پدر ندارد. وقتی که آدم نصیحت پدر نداشته باشد، آدم در عائله سالم نباشد، او یک اوباش بر این کلان می شود. این بدبخت مثل اوباش است. از همین لحاظ دوستای عزیز، در همینجا صحبت خود به پایان میرسانیم. کسان دیگر می باشد میتونن صحبت کنن، با در ادامه صحبت خواهیم پیوست شد و صحبت کرد. سلام علیکم و رحمت الله. تشکر میکنیم از برادر سلیمان و برادر الهام جان. واقعا هم همین است. امروز مردم بدخشان در یک حالت دشوار قرار دارند و همگان ولی مردم بدخشان باید این را درک کنند که علاقه شما دیده ایستاده که از تمام گوشه و کنار تاجیکستان مردم با شماست. اگرچه یک گروه جنایتکار به سر شما حمله آورده است، ولی اکثریت مردم در پشت شماست، در کنار شماست و از شما حمایت میکنند. خب اینجا یک خبر نو دیدم، متاسفانه میگن 11 نفر از تا امروز از مردم ملکی در بدخشان به شهادت رسیدند از دست این جنایتکاران و حتی با ورتالیات با مردم حمله کردند و متاسفانه با یک حالت بسیار دشوار مردم رو از طریق هوا و زمین قتل عام میکنند و این واقعا مشکل است، واقعا مصیبت است و میدانیم که این شیوه کاری همه دیکتاتورها است که در چنین حالت ها همه اخبار و رسانه ها و اینترنت رو مسدود میکنن، نمیگذارن که خبرها بیرون رود. ما اگر دیده باشید برادران، ما پیشتر هم اکای علیم هم صحبت داشتن و شاید فراموش کردن یا شاید گفتن من توجه نکردم. برادران ما و شما برادران بدخشان در برلین در نزد بوندستاگ برلین جا گرفتند، برای تظاهرات اجازت گرفتند، برای 4 روز ادامه میکنند و تمامی مردم تاجیکان اروپا از شما خواهش میکنیم با برادران پامیری ما، برادران بدخشانی بپیوندید و در کنار اونها باشید. امروز روزی است که ما واقعا میتوانیم نشان بدهیم که ما با مردم بدخشان هستیم و امیدوارم که هر کسی که در این شب و روز در هر گوشه و کنار امکانی رفتن به برلین رو دارید، خواهش میکنم از همین روز به فکر باشید، حرکت کنید، در کنار مردم بدخشان باشید. اونها 4 شب و روز در اونجا خواهند موند. مردم بدخشان در برلین برنامه خودشون شروع کردن، ادامه خواهند داد. ما هم از شما خواهش میکنیم در کنار اونها باشید، با اونها بپیوندید. کوشش میکنیم ما هم در کنار اونها باشیم و هر کسی که بخصوص در کشورها در شهرهای نزدیک برلین حضور دارند، اگر با این برادران ما بپیوندند بسیار خوشحال خواهیم شد. دوستان عزیز، در همین حالت ها حدود 15,000 نفر برنامه ما رو دیده ایستادند و ما اینجا برادر دیگری هستند و ما برنامه رو به آن کس میسپاریم. بابایشون عبدالستار یک چند مدت پس آماده میشوند، میآیند برنامه را ادامه میدهند و ما برنامه را در خدمت بابایشون خواهیم بود بعد یک 4-5 دقیقه. تا اون وقت اگر هر کسی که صحبت دارد یا تماس دارد میتوانیم بشنویم، میتوانیم گوش کنیم. و یک چیز دیگر رو، یک نکته دیگر رو باید اشاره کنم. شما یک بار دوستان ببینید، برادران بدخشانی در همین لحظه ها، من از کلاب هستم در کنار مردم بدخشان، الهام جان از سوغد است در کنار مردم بدخشان، سلیمان از وحدت است در کنار مردم بدخشان. یعنی مردم تاجیک با شماست و مردم بدخشان نباید این رو فراموش کنند که واقعا هم تمامی مردم در کنار آنها هست و با آنها همراه هست و میتواند آنها را حمایت کند. بفرمایید الهام جان، چیزی گفتنی هست؟ بله، واقعا شما درست فرمودید برادر عزیز. امروز تمام منطقه ها، چه سوغد است و چه رشت و زرافشان و مرکز و خطلان و کلاب، همه طرفدار عدالت هستند، طرفدار مردم بدخشان، چون عدالت در طرف مردم بدخشان است.
در عدالت در ملت است. برای همین نگاه کنید که شما امروز حکومت رو کسی طرفداری نمیکند. امروز این رژیم خودکامه و رژیم قاتل رو کسی طرفدار نمیکند بجز همونهایی که با یک چاپلوس هستند یا با یک موقع چاپلوسی دارند یا با چیز فروخته شدند و امروز همونها هم اگر وقتی که نواراش تماشا میکنید یک دل خواهم نخواهم طرفدار این رژیم قاتل رو دارد. یعنی که مردم تاجیک بخصوص خیلی که شما تمام منطقه ها چه در اروپا هستند چه در داخل هستند چه در بیرون هستند امروز طرفدار از عدالت دارد، طرفدار از آزادی دارد، طرفدار از مردم بدخشان دارد و ما هر خدمتی که هست، هر قدرتی که توانیم، هر توانایی که داریم امروز باید فعالیت کنیم، باید کار انجام دهیم که امروز مردم و ملت بدخشان یا مردم بدخشان خودش را تنها حس نکند. واقعا خوب است که امروز شما خبری خوب رساندید و ما هم این پیشتر خبردار شده بودم ولی این 4 روز نمیدونستم که مردم بدخشان بخصوص اون بدخشانی‌های عزیز ما در برلین در نزد پارلمان این کشور 4 روزه تظاهرات دارند، یعنی شبانه روزی تظاهرات دارند. به فکر من اگر این شبانه روزی باشد من هم دعوت میکنم از اون برادران از دوستان من که امروز اگر مرا میشنوید در نزدیکی برلین هستید یا در همین کشورهای اروپا هستید اگر امکانات داشته باشید شما به این گردی همایی همراه شوید و این خدمتی بهترین شما خواهد شد و تمام ملت، تمام مردم، تمام دنیا، سازمان‌های بین‌المللی، جامعه جهانی از این باید از این وحشانیت رژیم رحمان باید آگاه باشد. این واقعا وحشانیت است. این بدترین وحشانیت است که باید جامعه جهانی از این وحشانیت رحمانوفی از این رژیم رحمانوف و یتیموف باید خبردار باشد و ما هم اگر امکانات خیلی گفتم امکانات پیدا کردیم با مشورت خواهیم کرد با دوستان با برادران در کشور خود یک تظاهرات انجام خواهیم داد و این از نگاه ما همین کارو کرده میتوانیم و آنهایی که در داخل هستند و امروز ما رو میشنوند و واقعا اینجا سلیمان حرف خوبه گفت اگر همه ما که در اروپا هستیم اگر در داخل می بودیم من باور دارم که 1 دقیقه هم 10 دقیقه ما رو انتظار نمیشتیم ما خود رو به خاروق به منطقه‌ای که حال داغ هستند با گفته بعضی ها در آنجا رهسپار شدیم و مردم ملت بدخشان رو حمایت خواهیم کرد و امروز که در بیرون هستیم انشالله با گرد همایی با حرفای خود با رساندن این حادثه ها این وحشانیت به جامعه جهانی انشالله خدمت خواهیم کرد. تشکر برادر بابا جان. تشکر میکنیم الهام جان از شما همچنین واقعا میگم این یک لحظه است که مردم بدخشان امروز نیاز به حمایت دارند و ما باید در کنارشون باشیم. خب در این لحظه ها یک نفر دیگر سید اسحاق وارد شدن قبول میکنیم و بعداً برنامه رو به بابایشون میسپاریم. بفرمایید سید اسحاق. سلام علیکم و رحمت الله برادر عزیزم که بابا جان و تمام بینندگان عزیز به همتون سلام و درود. واقعا از تن خودم و از تمام ملت و از طرف تمام کنشگران به مردم شریف بدخشان تسلیت میگویم چون من حدود 2-3 سال در بدخشان کار فعالیت داشتم به حیث یک ساختمانچی و نون و نمک این مردم رو زیاد خوردم. واقعا از دیروز من این قضیه رو وقتی که جدی پیگیری کردم و در شبکه‌های اجتماعی بسیار فعال بودیم وقتی که بخصوص همین برنامه شما رو من پخش میکردم در گروه‌های مردم در خارج بخصوص با مردم بدخشان میفرستادم مردمی که در خارج قرار دارند به حیث مهاجر مهنتی واقعا با من تماس گرفتند و بسیار درد دل زیاد کردند آه و فیغان بسیار میکشیدن و تاسف میخوردن از این حکومت که واقعا به جای خدمت و به جای تامین امنیت مردم بر بالای مردم خود سلاح میکشد امروز و همه کار را با بالای مردمش روا میداند و به قول اکای تیمور ورقی از همان بنیاد این حکومت واقعا خون مردم بدخشان را داشت میمکید و همه نمود ظلم جبر و ظلم را بر این مردم عزیز گوشه کشورمان روا دانست. واقعا زنگ های پی در پی تو هنوز بر من کرده ایستادن مردم همون بخصوص مردم بدخشان و از جراحت برداشتن بیشتری زنان
و کودکان خبر دادند. در صبح اول امروز، در صبح اولی که حمله را شروع کرد حکومت در خود شهر خوروق و در مورد چرخبال وقتی که ما پرسجو کردیم یک چرخبال مثل اینکه منهدم شد و از مورد اصابت قرار گرفت، منفجر شد. بالا بعضیا به خودشان تحلیل کردن و بعضی رسانه‌ها گفتن که این چرخبال شاید میخواست موقعیت خودش رو بزرگتر بگیرد و از طرف از بالای دریای پنج عبور کرد و به طرف افغانستان رفت. مورد حمله طالبان قرار گرفت چون مردم روشان این گونه سلاح ندارن که چرخبال رو بزنن و با رددکه هم نمیشود چرخبال رو زد. ولی با این وجود با همه تانک و توپ ریختن به بالای این مردم، مثل اینکه اخبار آزادی رو هم دیدیم، مردم رو به هر منطقه های تاجیکستان برده همون نظامیان رو گرانده ایستادند. بخصوص یک جوانی حدود 30 ساله رو گفتن در خود همون اطراف شهر کلاب در دهنه بردن، همین روز گراندن بلافاصله بعد از مرگش. همان گونه که دقیقاً 10 سال پیش سال 2012 همین واقعه رخ داده بود و همین قواهای مسلح حکومت تاجیکستان به شکست عمیق روبرو شده بود در خود بدخشان، باز همین کار دوباره داره تکرار می شود و حکومت هیچ گونه درس عبرت تاکنون نگرفته است. همون زمان هم وقتی که حمله را شروع کردن، من در خود بدخشان در خوروق قرار داشتم و اکثریت تلفات از طرف خود حکومتی ها بود، چون ما اونجا مشاهده میکردیم و حدود شبانه رفتن در خانه امام نظر حمله کرد. خود الفا تعینات مخصوص الفا کمیته دولتی امنیت ملی ایشان را ترور کردند به صورت ناگهانی و این را خود حکومت آشکارا همه جا اعلام کرد که اینجا گروه سوم پیدا شد و مرحوم قماندان امام نظر را ترور کردند که در اینجا هیچ گروه سومی در کار نبود و وجود نداشت، یک مورد دروغ شاخداری خود حکومت بود. و بعد در همون روز شب روز بعد چند وقت قبل دیگر هم همین میتینگی که شد و اون برادر گلبدین رو شهید کردند، تفریقه های انداختن بین کولاب و پامیر. واقعا هم حکومت میخواهد همه گونه رفتارهایی که به فایده خودش باشد همون را انجام دهد، مثلا تفریقه بیاندازد تا اینکه چند روز حکومتش عمرش زیادتر شود. ولی با وجود این همه تفریقه ها و با وجود این همه شیطنت هایی که پیش گرفته است واقعا موفق نشده ایستاده است و در آینده هم انشاءالله موفق نخواهد شد و انشاءالله ما همگی مردم کلاب، خودی من هم از کلاب هستم، شما هم از کلاب هستید، الان ابراز داشتید و بیان کردید که ما مردم کلاب این گونه دروغ و فتنه های حکومت را هرگز قبول نداریم و نمیکنیم و با مردم مظلوم بدخشان متحد هستیم، زیرا تا امروز حکومت میخواهد یک نسل کشی را براه بیاندازد و موفق نشده ایستاده است و امیدواریم که در آینده ان شاء الله موفق نخواهد شد. خب برادر، من زیاد وقت را نمیگیرم، باز اگر یکون سوال یکون چیز باشد در خدمتتون هستم. سلامت باشید سید اسحاق، تشکر میکنم. واقعا درست است که دیگر مردم کلاب با این دسیسه ها داده نخواهند شد و امیدواریم که آینده بتوانند حداقل در مقابل این جنایت ها بایستند. کمی پیشتر یک خبر دیگر رو خوندم که در شوراباد علاقه راه دوشنبه پامیر و بدخشان بسته شده است و دیگر مردم نمیتوانند با حرکت کنند به سوی بدخشان، راه را بستند. این ببینید علاقه به چیکارها دست میزند حکومت. امیدوارم مردم منطقه کلاب بتوانند این راه را حداقل در این راه با مردم بدخشان همدلی و همراهی بیشتر کنید، با مردم بدخشان باشید، اونها را تنها نگذارید که با پایشان خار خلد، نگذارید که جنایتکاران اونها را در راه کلاب آزار برسانند و باز هم به نام شما اسناد بیارند، باز هم شما را بدنام کنند. و در اینجا من با شما بینندگان محترم خداحافظی میکنم و امیدوارم همه شما خوب و سلامت باشید و امیدوارم مردم سربلندی بدخشان را خداوند نگهبان باشد و از دست ظالمان هر چیز زودتر نجات دهد و برنامه رو با ما باشید. در این برنامه الان با شما باز
بابویف عبدالستار همراه خواهند شد و برنامه رو ادامه خواهند داد. همراه باشید، صحبت کنید و همدردی و هم پیمانی و حمایه خود از مردم بدخشان دریغ نکنید. سلامت باشید. باز هم تشکر. به نام خدای جان آفرین، حکیمی سخن در زبان آفرین، خداوندی بخشنده دستگیر، کریم خطا بخشی پوزش پذیر. حمد و ثنا بر پروردگار عالم و درود و صلوات بر پیامبر نور و رحمت حضرت محمد علیه السلام. سلام و احترام حضور بینندگان عزیز و ارجمند شبکه پیمان ملی تاجیکستان. برادران عزیز ارجمند، ملت شریف تاجیکستان، من امروز خیلی که همگان آگاه هستند، مدتی 2 روز می شود که در ولایت مختار کوهستان بدخشان رژیم امام علی رحمان چنگیزوار هجوم کرده است و مردم را تیرباران کرده ایستادند از طرف مقامات های قدرتی کشور. در اینجا چند نفر زخمی شدند و چند نفر جام شهادت را نوشیدند. جوانان غیور بدخشان از خود حمایت میکنند و شهادت میرسند. من به مردم عزیز تاجیکستان و به خصوص به مردم جانبرکف بدخشان اظهار تسلیت عرض میکنم. خداوند شهدا را مشمول رحمت خود قرار دهد. انا لله و انا الیه راجعون. و همچون یک شهروند کشور تاجیکستان، همچون یک عضو این ملت، این هجوم، این وحشانیت، این دهشت رژیم خانوادگی را، رژیم نمیدونم شاهی بگیم، در مقابل ملت اذیت کشیده را محکوم میکنم و اظهار میکنم، اظهار میدارم. با وجودی که برایم این سخنها گفتن اونقدر خوب نیست، برای خود شرم میدارم که امروز با تقاضای چنین وقت موقع نمیتوانم که در نزد برادران عزیز و ارجمندی بدخشان باشم و در برابر آنها در مقابل این رژیم، در مقابل این ظلم ایستادگی کنم و از ناموس، از وجدان، از نمیدونم اون حقی که هر یک انسان بالای خود حق دارد، بر خود حق دارد که از خود حمایت کند، از مقدسات و از ننگ و ناموس خود، امروز دور هستم. خیلی هم متاسفم. برادران عزیز ارجمند، شاعری خیلی هم عزیز، نوجوان، نوقلم ما میگوید: مرا این ملتی بیدار کنون در حال جولان است، ورا امروز اندر سینه معوای بزرگان است. بگو تا چند در ظلم است و مایوس و پریشانی است، بدخشان تاجیکستان است، بدخشان تاجیکستان است. مرا از طالب و از حمله آنان مترسانید، مرا از طالب و از حمله آنان مترسانید، مرا از جمع نحس فتنه پردازان مترسانید،
مرا از تیر و تنک این ستمکاران مترسانید. من از طالب خود میترسم که آن هم در بدخشان است. من از طالب خود ترسم که آن هم در بدخشان است. بدخشان تاجیکستان است. بدخشان تاجیکستان است. و برادران عزیز ارجمند، امروز چخلی که ما میدونیم مردم غیور، مردم با ننگ و ناموس تاجیکستان و خصوص مردم بدخشان در حالت ظلم قرار گرفتند. در این حالت ها خبر رسیده است که خب نظامیان مقامات های قدرتی، نظامیان این رژیم خانوادگی از صبح در آمدگاه ناحیه روشان و در خود شهر خاروق و طرف مردم تیرک شدند. بسیار از زنان و کودکان، اهالی آسایشته امروزها هدفی تیر قرار گرفتند، معیوب شده‌اند. از همه ملت عزیز بار دیگر میخواهم که در مقابل این ظلم ایستادگی باید کرد. ما نباید خاموش بایستیم. خاموشی در برابر ظلم است بر هر خودی ما. همین شاعر نوجوانی که گفته میگوید ای ملت آزرده، ای ملت آزرده از اقصای جهان خیز، از وسعت هنگامه این بیخبران خیز، در دامن دریا چو گوهر خفته نهان خیز، خورشید حقیقت ز سر کوه عیان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. ای ساکن چند روزه در این ملک گلستان، ای کشور صاحب قلم و دفتر و عرفان، ای ملت احراری و اسماعیل سامان، چون تیر برون آزی آغوش کمان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. پیکار عزیزان تو را دست ستم زد، پیکار عزیزان تو را دست ستم زد، تاریخ تو را گشته و برگشته به هم زد، همسایت از چهار طرف پیش قدم زد، ای ملت خوابیده در این کون و مکان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابگران خیز. از نغمه جانکوهی پر از درد یتیمان، بر خاطر هر قطره خونبار شهیدان، از وارخ و کولاب و زرفشان و بدخشان، از ترمیز و از بلخ، ز شیراز و خراسان، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابگران خیز. مغرور ز مسچاه و ز حایط و ز یغناب، مغرور ز مسچاه و ز حایط و ز یغناب، از وحدت و کنگورت و زان نارک و کولاب، چون مسلک امواج گیره خورده سرخاب، طوفان بلا بر سر آقی پدران خیز، طوفان بلا بر سر آقی پدران خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابگران خیز. درمان جهان را سبب از خامه سیناست، درمان جهان را سبب از خامه سیناست، علم و سخن و فلسفه در مثنوی ماست، ما را خرد و معرفت از دیده بیناست، زین الفت دیرینه این بیخردان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابگران خیز. گر نیست را اسلحه ای مرد مدرب، یا کی سخن نیست را در ثمر از لب، از مسجد و از منبر و از خانه و مکتب، با جامه و عمامه و با تیر و کمان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابگران خیز. از رشت به خوجند و سمرقند دلارا، سر تا سر خاصار و حصار خاک بخارا، از رشت به خوجند و سمرقند دلارا، سر تا سر خاصار و حصار خاک بخارا،
بگریفته شعارت به زبان نام خدا را، زنجیری زلالت شکن از ظلم و زمان خیز، از ظلم زمان خیز، زنجیری زلالت شکن از ظلم زمان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابیگران خیز. گنجینه کمیابیگرانی تو ربودند، گنجینه کمیابیگرانی تو ربودند، از دشمن دیرینه تو دوست ستودند، طالب تو را جا به دلش دشنه نمودند، بین باز کمر بسته دیگر سر نفرودند، چون بازوی رزمنده زنجیر شکنان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خوابیگران خیز. همدرد تو پیرو قلم و دفتر شعر است، همدرد تو پیرو قلم و دفتر و شعر است، الهام تو از ملت و از ظلم و سپهر است، مقصود از این شعر که افزودن مهر است، با خامه و با دفتر و شمشیر و زبان خیز، از غفلت و از ظلمت و از ظلم و زیان خیز، از خوابیگران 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 خیز، از خوابیگران خیز. واقعا هم این شاعری بزرگ، این شاعری نوجوان که خیلی هم درد دل ملت، درد دل این مردم مظلوم کشور را گفته است، واقعا هم جای استودنی است. قلمش سبز، زبانش برا. خداوند هر کجایی که باشد در پناه عصمت و امن خودش خداوند این برادر عزیز جوان ما را نگهبان باشد. برادران عزیز ارجمند، امروز هم کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی تاجیکستان یک بیانیه اعتراضی نشر کرد و از حکومت تاجیکستان طلب کرد که هر چه زودتر تیرپرانی مردم کشی را در کشور خود در منطقه بدخشان خاتمه دهد. برخورد حکومت با مردم در بدخشان ظلم و دشمنی آشکار و ترور مردم آسایشته است. کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی تاجیکستان در بیانیه طرز برخورد حکومت تاجیکستان با مردم بدخشان را ظلم و دشمنی آشکار و ترور مردم آسایشته دانسته شدیداً محکوم می‌کند. کمیته و نشر خود متن بیانیه حاضر حضور شما تلاوت خواهم کرد. کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی تاجیکستان وضعیتی در بدخشان با وجود آمده را همه جانبه پیگیری نموده نگرانی عمیق خود را اظهار می‌دارد. لازم به ذکر است مدت است منطقه بدخشان خصوصا شهر خاروق به خاطر درخواست شهروندان از حق و حقوق خود و نیز طلب رعایت همه جانبه و بیچون چرای قانون و به جوابگری کشیده شدن عاملان قتل‌های فرزندان و نزدیکانشان و آزادی تعداد دیگر تحت سخت‌ترین تعقیب و فشارها و این منطقه در محاصره‌های مکرر نهادهای امنیتی و نظامی حکومت تاجیکستان قرار گرفت. این بار مردم شریف بدخشان با اعتراضهای آسایشته و مسالمت آمیز به خیابان و میدانها برآمدند تا ولایت قانون رعایت شده و شهروندان بیگناه که بدون هیچ اساس قانونی بازداشت و زندانی شدند آزاد و مجرمان و قاتلان به سزای اعمالشان برسند. اما مقامات امنیتی و نظامی حکومت تاجیکستان به جای حمایت جان و امنیت مردم آسایشته بدون هیچ آگاهی و شنیدن اعتراض مردم به سوی آنها تیر کشاده باز یک جوان را به قتل رسانده تعدادی را زخمی نمودند. به علاوه رسانه ها از جمله خبرگزاری از پیروز را از پوشش رسانه منطقه ممنوع کردند. حکومت تاجیکستان با این اعمال خشن و ننگین خود بار دیگر ثابت نمود که هیچ ارزش و احترام به اعتراض شهروندان قائل نیست و یگانه راه حل مسائل را نه به راه‌های مسالمت آمیز بلکه در سرکوب و قتل و کشتار مردم خود می‌داند. کمیته شهروندی نجات گروگانان
و زندانیان سیاسی تاجیکستان این طرز برخورد حکومت با مردم خود را ظلم و دشمنی آشکار می‌داند. آشکار و ترور مردم آسایشته دانسته شدیداً محکومش می‌نماید و از مقامات حکومت تاجیکستان طلب می‌کند تا هر چیز زودتر از سرکوب‌ها دست بردارند و به خواسته‌ها و اعتراض مردم توجه به عمل آورند. کمیته همچنین از همه کشورها و سازمان‌های تأثیرگذار در تاجیکستان دعوت به عمل می‌آورد تا سر راه این همه سرکوب و قتل و کشتارها گرفته شوند و برای عملی شدن طلبات و خواسته‌های مردم تمام چاره‌ها را بیاندیشند. کمیته شهروندی نجات گروگانان و زندانیان سیاسی تاجیکستان 17 می سال 2022 ورشو، پولند. و برادران عزیز ارجمند، چه خیلی که ما در اینجا ابراز داشتیم برادران عزیز و به شما رساندیم، گفتیم که چنین نوجوانمردی که امروزها در بدخشان از طرف مقامات قدرتی کشور دارد انجام می‌یابد، خون مردم می‌ریزند، مردم به شهادت می‌رسند، واقعا هم این یک ظلم است که هیچ نابخشودنی و مردم عزیز از مردم عزیز و ارجمند، از مردم شریف خواهش می شود که در بی‌طرف نبیستند، از مردم عزیز این منطقه، این ولایت حمایت کنند، نگذارند که مردم بیهوده قربان بشوند از طرف رژیم یک خانوادگی. مردم عزیز، ما تا کی انتظار میمونیم؟ روزی نیست که یکی از بناموسترین مردم یک محل، یک منطقه، یک قریه، نمیدونم یک رایون، یک ولایت و کشور رو به شهادت نرسانند یا روانه زندان نکنند. گناه مردم تاجیکستان چیست؟ گناه مردم بدخشان چیست؟ گناه همه این مردم همین است که اونها در مقابل رژیم، در مقابل ظلم یک خانواده ایستاده اند و اونها در مقابل این رژیم خانوادگی از اونها فقط همین را طلب میکنند که شما به ما امنیت، ثبات بدهید، به ما آزادی وجدان، آزادی نمیدونم بیان بدهید، بگذارید که مردم آسوده و آسایشته زندگی کنند. شما حکومت هستید، باید که در مقابل کروپسی که خودتون اینا در کشور موندید در مقابل این مبارزه برید. برادران دوستان عزیز، در واتساپ برادران زیاد زنگ داده ایستادن، میخوان که در برنامه شرکت کنند. حالا یک برادر زنگ زده است. خب واتساپ بفرمایید، بعدا ما خانم دوام میدیم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و کل مردم تاجیک و کل مردم شریف تاجیکستان، خصوصا با مردم بدخشان. امروز به نهایت درد سخته که با این دل ما اومده میخزد است که گویا که این دل ما رو پاره پاره کرده باشد. مردم بدخشان، پیش از من با مردم بدخشان، با مردم ملت عزیزم، با مردم سربلندی، مردمی که هیچگاه نه روی پستی خود را بیان کرد، نه یک دوخ میگن اروسا دوخی خودش را افتاده کرد، با کل مردم بدخشان. علیکم سلام. ما از منطقه شهر بستانی خوجند، از شهر اسفره، از دهه واروخ، مردم عزیز ملت سربلند تاجیکان، خصوصا به مردم بدخشان، این برادری که دیروز شهید شد، خداوند کریم جایش جنت گرداند، روحش شد پروردگار از اون شخص راضی باشد. پروردگار اون که خواهد همون خودش پروردگار میشد، نه اون که خواستی من تو. بعد گفتنی هم که با مردم عزیزم یک چیز پیش از گفتنم، یک چیز پیش میبیارم، شما خوب دقت کنید. پروردگار شاهد این چیز با خشم دروغ
ما مردمی خوجاند، مردمی اسفر، مردمی واروخ، ما کلی 70 سال 80 سال باز با این ملت قرغیز مغول مبارزه میبریم. رحمتی بابایم این کلونیم از سال 1918 تا همین وقتی که لیلین همین وقتی سیوز یک تکچ که از همون وقت ساعت ما مبارزه بریم. آن وقت ما به سمرقند، بخارا، آنچه که در منطقه ازبکستان ماندگی است ما از دست دادیم. اکنون ما مردم خوجان، خصوصا مردم خوجان نمیخواهد که یک پارچه زمین خود را با آن یک چی کیا با خاطر همون ما شما میگویم برادران عزیزم، این مبارزه چیزی که هست که ما باید این چیز دست نکشیم، ما باید که همه وقت کوشش کنیم. برادران عزیز ببخشید من در شهر فدراسیون روسیه قرار دارم، اینجا در مغازین یک آواش فروختی سخا فروختی من باید دارم یک دو سه کلین در اومد بخشیش کلان عینی حالی که سخنی که از شما میزنم و خدا قسم از دو سه سخن میگفتی که بدم یک دو کلین در اومد من بعد از آن میشه شما که مقصد من این مغازین من تا ساعت 8 شب کار میدادم، امروز به خاطر انمی سخنهای گفتنم به خاطر انمی چیزها من تا ساعت 10 همین شب باید دادم به خدا قسم حاضر دو یک خریدار در اومد. خریدار را جواب تید بعد در برنامه میدروید جگبنی مایلش خریدارتون را جواب تید بعد دوام میتید. این اسفرا باردی بارو ما در شهر روسیه فدراسیون روسیه ما بسخا فروختی اوباش فروختی زنماسه میکنیم هیچ همون مردمی که بوی بسرمان خیلی گلاب چوداست راست مقصد دکون بخشش ارزی خود ما مردمی شریف تاجیکستان مردمی التماس من فهمید به خدا قسم از بیرون برام دیگه من شخصی ماشین فهمیدم من بیرون برام دو سه کلینت رو دیگه همینجا چیکار مغازه خودش تنها من بعد از اینا وارد وای میشم با سخن خودم دوام میدم. مالی خوب شد از مایلش خوب میبخشید سلامت باشید مایلش خوب نفری بعد یازی خب تلفن را خاموش کنید. ما حاضر میتونم بعد نمیتونم باز بخشیش. خب برادران عزیز، خب شما ببینید مردم عزیزی ما چه حال و زار دارن. خب اینا هم بیچاره در حالتی که در کار است، در دکان بند است، ولی به خاطری که در دلش هم میگه دکانشو ترک میکند بیرون میآید. خب دیگه مردم برادران عزیز ارجمند و دوستان و خواهران بدخشانی باید بدانند که همه مردم در کجایی که باشند، چی در غربت، چی در مسافرت، چی در حضوری، چی در کشور، چی در نمیدونم در کور و بر، در هر کجایی که باشند در فکر این مردم هستند، برای این مردم اونا عشق میکنن. بله بحثه بفرما. معلش بعد زنگ خوب شد است معلش. خب اینم یک برادر از واتساپ را آمد میگه زنگ زد و میگه کمی بند شدم اینا که بازم ببینید مردم در حالت کار و بار قرار دارن ولی هیچ وقت یادی اونها از یادی وطن، از یادی امروز چون در منطقه بدخشان دیگر مصیبت هست، مردم بیگناه امروز از آسمان به سر اونها و از هر طرفی دیگر چهار طرفی دیگر سر اونها تیر و تفنگ و تیر میریزد و نمیدونم آتش میریزد. خب این مردم خب در مصیبت این مردم مصیبت دارند. خب ما همیشه از این مردم پشتیبانی کردیم و خواهیم کرد. خب واتساپ بفرما برادری سعودی دوام تی بخشی کنان. خب دوام تی تو برادران بخشید چی کردم مجبور شدم که بری مغازین قلف کنم از درون قلف کنم. خلاصه که مقصد کام میزنیم برادران دوستان چی گفتنیم برای اون که ما مردمی اسفر مردمی باروخ ما با ضد این رژیم ما هیچی مبارزه نبردیم. راست گپ میگم
همه کلی سال است که ما یگون چی نکردیم، یگون جا مراجعت نکردیم، یگون چی نکردیم، یگون صدای خود رو بلند نکردیم. در حقیقت مردمی ما، مردمی واروخ، مردمی اسپرا کاروانمند های، در حقیقت همش در این روسیه بیزنسمن های، پولدار های، مالدار های، همه اتیست چی نمیکند. مقصد فکر و عقیده ملت و دولت هم نیست های، اکو نیست های، نه هست های، اون چی که غمخوری نیست های، به خاطر شخصی. او کمی قطع شده صداتون. اینترنتتون ضعیفه چی کمی قطع شده صداتون. برادر کجا شد؟ بله بله صدات قطع شد یک بار. بخشش تلفنم زنگ زده و اون زکان پودلوس میگم که زکان پودلوس اون چی که من اون وای بودم جداد بودم، اون چی که من وای میکردم جداد کرده است بودم، اون چیز نشد بود. نکه اوز بینید خواه می قصدی کار برن زکان پودلوس میگو دروسا. من همه وقتی که من شما زنگ میزنم این کلیم میداره یا که اون کس تلفنم زنگ میزند همه خیلی کورو شده است. به خاطر همون من شما میگم برادران عزیز، التماس مردم تاجیکستان ما نتنها من خوجاندی کولابی غرمی این کولابی بدخشانی من هیچ کس جدا نمیکنم خودم. همه وقت همین در می روسیه کجایی که نباشد مردمایی که تاجیکایی که ازبکستان در ازبکستان تاجیکایی که در ازبکستان زندگی میکنن همینجا میدونم میگن که من ملتم تاجیک، من میپرسم شخصا اینترسوال میکنم شما چه هستی، ازبک هستی، تاجیک هستی، قرقیز هستی، میگم که من تاجیکم. به خدا قسم احترام میکنم. ما به خاطر اونها ما خدا داند ان شاء الله من شرط نیست چیزی که میشه که من با اونها به پول به چی هم کمک میکنم. من راست مقصد من همین که برادران عزیز من التماس ما باید که امروز بیدار شویم. ما چیزی که دیدیم کلی 30 سال باز ما دیدیم برادران ما کلی 30 سال باز دیدیم که اون چیزی که با ما یگان فایده نآورد، یگان برای ما پیشروی ما یا گوییم پیشروی ما یگان فایده نآورد. برای چی ما درش از اون چیز چی کنیم؟ خیلی یعنی همین حکومت از همین حکومتی که امروز فقط زیان آورده میخیل حکومت حاضر من همین خودم شخص مخبر هستم از اون چیز. من خودم شخص چی بلا داره تلفن تا ساز کنه بچه هم تلفن تا ساز کن خرش داره برادر قاق فروش میگه مویز فروش آخر تلفن تا ساز کنم یگان جای ساز بست یگان جای ساز بست. خب این برادر تلفنش ساز کردم میاد در برنامه من شرکت دارم. خب یکی از چهره‌های شناخته روزنامه‌نگار بلاگر برادر عزیزمان شوکت جان محمد و فکر کنم شوکت جان کمی زیادتر گفتگوها دارن چون میدونم ایشون بلاگر ژورنالیست هست. ما اگر اکی شوکت راضی باشن برادر کووا را وارد کنیم یک دو دقیقه گپ تمام کنید بعد شوکت جان کو چی گفته؟ بسیار خوب. خب اکی برادر کووا بفرمایید و بعداً برادر عزیزمان شوکت جان و این برادرم که در واتساپ بود صداش قطع شد با بعدتر وارد میکنیم. بفرمایید. کووا برآمد نشید اکی شوکت نتونست کووا بفکرم شما بفرمایید. صدایم هست؟ بله صداتون خوبه بفرمایید. اولا سلام و درود به تمام هموطنان و آنهایی که صدای ما را میشنوند چی در داخل هستند و چی در خارج جو مهاجرت. بعدا همدردی خود را به یکایک مردم تاجیکستان بیان میکنم چون که ما امروزها
دیده ایستادیم که دامان مادر تاجیک خونین شده است و دست ظالمان، دست مستبدان پر از خون شده است و امروز بدنه ملت دارد زخمین می شود و امروز ما شاهد آن شده ایستاده ایم که به سوی کودکان، به سوی مادران، به سوی مردم بی‌سلاح ظالمان تیر کشیده ایستادند. نه حتی از راه زمینی بلکه حتی از راه آسمانی نیست، از سلاح‌هایی که توسط هواپیمای و دیگرها پرتافته می شود از آنها نیز استفاده شده ایستاده است. چرا؟ اینها بزدل و ترسو هستند. اینها دل گرده با مردم روبرو شوی ندارند. برای همین از دور به مردم تیر میکشایند. دل گرده با مردم هم صحبت شدن، به سوال مردم جواب گفتن را ندارند. اگر می داشتند حتما با مردم صحبت میکردند. از عهده صحبت با مردم که ندارند، اینها یگانه راه نجاتشان و راه بقای منصبشان را در ان همین کشتن مردم و ترساندن مردم میبینند. میدانند که هیچ محبت نسبت خودشان در قلب مردم ندارند. میدانند که برای مردم چیزی گفتنی ندارند و در برابر مردم ضعیف و ناتوانند و در برابر مردم لال هستند. حرف گفتنی ندارند. انا برای همین هم اینها میخواهند مردم را بترسانند، میخواهند مردم را خاموش نگه دارند، چنان کنند که مردم به گپ نآید. اما تیرشان خاک خورده است. اینها ما فکر میکردیم در بین این ظالمان نفرانی هستند که اهل سواد هستند و این ظالمان گاه گاه حرفهای آنها را گوش میکنند. ما فکر میکردیم که در بین این نابخردان شخصانی هستند که گپ را میدانند، میفهمند و آنچه گفتند در کار میدانند. اما اطراف بیخردان هیچ وقت فکر نمی کنند که شخصان باخرد خود را خار کرده، بجز آنهایی که فقط به خاطر یک بریده نان پابوسی همین رژیم شده اند، خود را خار کرده در بر اینها نمی شوند. انا برای همین هم امروزها اینها شرمنده‌وار میگویند علیم شیرزمانوف این گردی همایی را تشکیل کرد، محمد باقر تشکیل کرد، الفت خانم محمد شای و تشکیل کرد، اناره سرکار و تشکیل کرد. شرم نمی دارید؟ آخر اگر علیم شیرزمانوف از اروپا استاده دیستانسیون نه، مردم بدخشان را اپراولیت کرده می توانستگی باشد، اداره کرده می توانسته باشد، شما با همون وزارت دفاعتان، با همین کمیته امنیتتان، با همین وزارت کارهای داخلیتان، با همین وزارت کارهای خارجیتان چی علف میخورید در حکومت؟ یک علیم شیرزمانوف از اروپا استاده مردم بدخشان را به کوچه میرزانده باشد، به خیابان ها میرزانده باشد، از عهده‌اش میبرآمده باشد و شما آنها را در همونجا ایستاده گپ فهمانیده نمیتوانسته باشید. در حکومت چی علف میخورید شما؟ باید کیها به استعفا میرفتید. اگر محمد باقر در همین بین مردم باشد، حرفهایش را مردم گوش میکرده باشند و از پشت او میخیسته باشند، جانشان را به گرو گرفته، میدانند که این مقامات خونخوار است، میدانند که این مقامات ظالم است، اما با وجود این جانشان را به کف گرفته به خیابان ها میریزند. اگر این گپی محمد باقر را مردم گوش میکنند، شما در حکومت چه علف میخورید؟ در کمیته امنیت چه علف میخورید؟ در وزارت کارهای داخلی چه علف میخورید؟ روید یگان عاقل دیگر دریافت کنید. وقتی که با مردم گپ زده نمیتوانید، دل مردم را یافته نمیتوانید و باز هم میگوید که علیم شیرزمانوف از اروپا ایستاده مردم را خیزانیده ایستاده است.
علیم شیرزمانوف اگر مردم را از اروپا ایستاده خیزانیده توانسته ایستادگی باشد، گپی او را مردم گوش کرده ایستاده باشند. شما کیها دو آستینتان را میبریدید، رنگ قلندر به صحرا میبرآمدید، میرفتید، نه در این کرسی ها می نشستید. وای علمی گلیزار گفته. چی گپ است این خودش؟ ببینید شما چنان ترسو هستید و از این ترسویی خود ننگ هم ندارید که میگوید اناره سرکار و مردم رو خیزونده شده است. یک نفر زن الفت خانم محمدشاهی و مردم رو خیزونده شده است. یک نفر زن. ببینید در برابر یک زن شما چنان عاجز و ناتوان هستید. در برابر یک زن را مردم گوش میکند، با یک زن مردم همکاری میکند، با شما نه. آخر با همین چیزی که خودتان اقرار شده ایستاده اید که با یک نفری که در اروپا است مردم همکاری کرده میتوانسته است، با شما نه. با زن مردم همکاری کرده میتوانسته است، گپ او را گوش میکرده است، به او خبرهایش را میفرستانده است، با شما نه. همین اقرار خودتان بس نیست که خودتان بفهمید مرگ شما در رسیده است. در حکومت مرگتان در رسیده است، خبر و خبر نیست. این چی گپ است خودش؟ شما میگویید بر ضد تروریستان عملیات حربی اعلان کرده اید، عملیات آغاز شده است. کدام تروریست؟ شما کی از تاجیک را تروریست اعلان کردن و تروریست شناسانیدن دست میکشید؟ از دست شما خون مردم ریخته ایستاده است. به خاطر چی؟ به خاطر آنکه شما چنان لال و گنگ هستید نمیتوانید یک کلمه گپ یافته مردم را راضی کنید، قانع کنید و به حرفای خودتان گوش دهانید. نمیتوانید. وقتی که نتوانستید چیکار میکنید در حکومت، چیکار میکنید در مقامات؟ ماند یک شخصای ارزنده بیایند به سر حکومت، کسانی بیایند که مردم حرفشان را گوش میکند. او کلغفس را شما پیشوا میدونید، شما اساس گذار صلح و وحدت میدونید. در تمام عالم میدانند که او کی است، چند قدر سواد دارد، چند قدر دانش دارد. شما میگویید 60 کتاب نوشته است، 70 کتاب نوشته است. لیکن تمام دنیا میداند او کی است و خودتان هم با همین لافزنی هایتان میدونید او کی است. اما به خاطر یک بریده نان حرام، به خاطر آنکه به شما گفتی روزها دبرا داده است که بدزدید، یک قسم دزدیتان را به او فرستانید، شما آماده هستید خون مردم را بریزانید، آماده هستید و راضی هستید که خانه مردم بسوزد، بچه مردم زنده یتیم شود، بچه مردم مرده یتیم شود، یا سرش را بگیرد به روسیه و به اروپا، بچه هایش در تاجیکستان زنده یتیم مانند. پدر هست ولی مثل مرده های 100 ساله فرزندش او را نمی بیند. با این هم قانع نیستید، میخواهید پدرهایشان را بکشید تا اینکه کل شود، یتیمی کل شود. به سوی مادر، حالا پدرش نیست، به سوی مادرانش تیر میکشید. بچه ها جوانان را میکشید، مادرش را مثل گلبدین زیابکوف، مثل مادرش گریان نالان میکنید. گلبدین زیابکوف کی وفات کرد؟ ماه اپریل بود. چند ماه شد مادری او میگرید، خون زار میگرید، به شما مراجعت میکند که گناه بچه‌ام را ثابت کنید، بگویید که او چگونه تروریست بوده است، او چی کار کرده است، چه جرم داشته است، شما ثابت کنید.
شما به جای آنکه حرف او را بشنوید، به جای آنکه آنهایی که میخواهند مرگ گلبدین زیابکوف تحقیق شود و گناهکاران به جوابگری کشیده شوند، شما روز به روز ظلمتان را بیشتر میکنید و کوشش میکنید که همه عیبهای شما، همه ترورهای شما علیه مردم پوشیده بماند و همین خیل مثل مادر گلبدین زیابکوف مادرهای گریان میماندگی زیاد شوند و امروز تعداد مادر گلبدین زیابکوف ها دیده ایستادیم زیاد شده ایستاده است. خبر رسید 11 نفر رو کشتید. این 11 نفر هم مثل گلبدین زیابکوف مادر دارد. به سوال یک مادر گلبدین زیابکوف ماه اپریل این کار رو کردید. از کی بودین؟ از آخری سال گذشته چندین ماه باز. به یک سوال مادر گلبدین زیابکوف جواب نیافتید. این مادرها را که فرزندانشان را کشتید، شما این مادر چند نفر شد؟ به سوال اینها اکنون چگونه جواب میدهید؟ دیدیم در واروخ چقدر دل گرده داشتید. ببینید شما در سرحد قرقیزستان جنگ می شود، در حال آشتی کرده می توانید، گفت و شنید کرده می توانید، آشتی خورده می توانید، با طالبان بیزنس کرده می توانید، با آنها برق فروخته می توانید، اما با مردم خودتان گپ یافته با راه مصالحه سر یک میز نشسته نمی توانید. با قرقیز می توانید آشتی بخورید. هر دفعه یک دو تاجیک میمورد، 6-7 تاجیک میمورد، مرده را مانده توت خوری میگویند، شما میرید آش پلو میزنید با قرقیز ها. با طالبان برق میفروشید، از خانه تاجیک را تاریک میکنید، میلش کارخانه های تاجیکستان از کار میماند، میلش برق نیست. با طالبان شما برق میفروشید، زبان طالبان را مییابید، تروریستان بین المللی، اما با مردم بدخشان زبان یافته نمیتوانید. مردم بدخشان به شما تروریست است، اکستریمیست است، با آنها شما زبان یافته نمیتوانید. از این میبراید شما خودتان خواهشی با راه مصالحت آمیز حل شدن این قضیه را ندارید. این خواهش را ندارید. اگر می داشتید حتما همچنانه که با طالبان گفت و شنید میکنید، با طالبان بیزنس میکنید. من شنیدیم چند کماسهای شما آزار در سرحد ماندند، رسانه‌ای شدند، طالبان اجازه ندادند که آنها به تاجیکستان وارد شوند. در همین حالت گفت و شنیدهای بد با طالبان شما تجارتتان دود کرده ایستاده است، اما با مردم خودتان شما نمیتوانید صحبت کنید، شما نمیتوانید سر یک میز نشینید حرفهای آنها را گوش کنید. چرا؟ شما خواهش این را ندارید. چرا میتوانستید با طالبان زبان یک کنید، تجارت کنید، از دهان مردم تاجیکستان کشیده گرفته خانه مردم تاجیکستان را تاریک کرده به طالبان برق بدهید؟ می توانستید با محمد باقر صحبت کرده نمی توانستید؟ از این میبراید از همون امام علی رحمانوف کشته تا آخرین، تا رمضان رحیمزاده، تا سیمومین یتیموفت، همت به ناخون پای محمد باقر برابر نیستی یا دل گرده نداری با اون روبرو شوی؟ یگان تایید دل گرده ندارید، جسارت شجاعت این را ندارید که با اون روبرو شوید. پس بزدلان، ترسانچک ها،
اکنون میخواهید با تیر توپ و تفنگ مردم بدخشان را بترسانید. نه، وقتی ترسیدن گذشته است. این شما خودتان هستید که حالا مردم را پرده ترسش دریده است. مگر نمیبینید که طول این 2 سال آخر آنهایی که حتی با ما به صحبت کردن سری میترسیدند، امروز ببرایند خودشان حرفایشان را میگویند، با سیمای خودشان با خودتان حرف میزنند. مگر این از آن شهادت نمیدهد که شما خودتان مردم را تا به این حالت آورده رسانیده اید که پرده ترسشان بدرد و مجبور به این شدند که مردم حتما با شما سر به سر شوند، چون که مردم صلاح کار را در همین دیده ایستاده است. شما یگان حرف درست را شنیدن نمیخواهید، با راه مصالحت آمیز درد دل مردم را شنیدن نمیخواهید و مردم را به این آورده رسانیده اید، به این حالت که مردم خلاصش این شود که شما به سوی مردم تیر میکشوید. مردم تا کی سینه اش را به تیر شما سپر میکند؟ تا کی؟ نه، این دور دوام نمیکند. الکی بویش برآمده ایستاده است. همتونه شما حالا هم فرصت دارید، دقیقه های معین، 1 ساعت های معین فرصت دارید که پیش راه این خونریزی را بگیرید. اگر پیش راه این خونریزی گرفته نشد، مادران شما افسران در سر قبر شما گریه میکند، مثل مادر گلبدین زیابکوف. بدانید این را. ای افسرانی که شما فرمان این بیخردان را گرفته رفتید به سوی مادر کودک و جوانی بی سلاح تیر میکشوید، بدانید که روزهای به شما مانده است که مادرتان در سر قبرتان گریه کند. دست بکشید به سوی مادر، به سوی فرزندان، به سوی جوانان، به سوی مردم پیران سالان بی سلاح تیر نکشایید. تیر را 1 سومونید به سوی مردم گذارید. تیر را 1 سومونید به سوی مردم گذارید، به سوی عدالت خواهان گذارید. از سوی ظالمان به سوی عدالت خواهان تیر نکشایید. این را بدانید. تک تک شما باید بداند که وقتی آن رسیده است که با تیر توپ و تفنگ مردم را بترسانی و در زیر ظلم به مردم حکمرانی کنی. وقتی این گذشته است، هیچگاه به مقصدتان نمی رسید. با ظلم در یگان جا، یگان حکومت دور نرفته است که شما بروید. برای همین هم آخرین حرف من به همین افسران است، به همین سربازان است که حالا طبق فرمان این نابخردان رفتند تا به بدخشان، تا اینکه به سوی مردم بی سلاح که برای از حقوق خودش دفاع کردن برآمده است تیر کشایند و از این حکومت ظالم پشتیبانی کنند. سربازان عزیز، افسران عزیز، شما نه یک عائله را بلکه برای حفظ ملت، برای حفظ مردم، برای حفظ امنیت مردم موظف شده اید. در هر کجایی که امنیت مردم تهدید می شود باید جان شما در آنجا سپر باشد. حالا جان شما برای بقای حکومت ظالم امام علی رحمان سپر است. حالا جان شما برای منصبداران سپر است، نه برای ملت. ملت خسته است بر ضد این ظالمان. شما ظالمان را پشتیبانی میکنید. گذارید به سوی مردم. حالا هم بر وقت است. من همین قدر گفتنی بودم. سلامت باشید بابایشان. سلامت باشید. برادران عزیز ارجمند شوکت جان، خب برادران طبق خبرهای آخر رسیده امروز با اعتراف وزارت امور داخلی تاجیکستان در ولایت مختار بدخشان متاسفانه
9 نفر کشته شدند. از این جمله 8 نفر از مردم آسایشته این منطقه برادران ما و شما جام شهادت را نوشیدند. 1 نفر افسر حکومتی کشته شده است و اما طبق خبری رسیده از پمیردیلی 11 نفر از مردم بی سلاح، از مردم خواب دیگر آسایشته 11 نفر به شهادت رسیدند و 1 نفر از مقامات های قدرتی روان این شهیدان شاد، روحشان شاد و روانشان شاد باشد. برادران عزیز، انشالله که من اینجا بار دیگر به همه مردم کشور و برادران عزیز و بازماندگان این خاندان تسلیت عرض میکنم، به آنها صبر جمیل میخواهم. انا لله و انا الیه راجعون. شهیدان لاله های لاله زارند، شهیدان لاله های لاله زارند، پرستوی مهاجر در بهارند. خداوند میگوید ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل الله اموات. مردم شما مرده حساب نکنید شخصانی را که کشته شدند در راه خدا، در راه آزادی، در راه ناموس، در راه حمایت از ننگ و ناموس وطن. بل احیان عند ربهم یرزقون، بلکه اونا زنده هستند در نزد خداوند و از جانب خدا رزق میبرند. شهیدان زنده اند و جاودانند که مهمان خدای لامکانم. خدایا این شهدا را جایشان را جنت بگردان و به خانواده و بازماندگان شهدا صبر جمیل عطا بفرما. خدایا ما این ساعتها از درگاه دعا میکنیم، مسئلت میکنیم که این ظالمین، این قاتلین، این رژیم خانواده‌ای که امروز ملت ما را به بدبختی کشیده است و ملت را به خواری و زبونی برده است، خدایا خودت اینها را خوار و زبون بگردان. خب برادران عزیز، حالا در برنامه از واتساپ 1 نفر از واتساپ و 1 نفر از استودیو داخل میکنیم. 1 برادر با زنگ زده است از این نوبت این برادر و بعدا ان شاء الله که دوام میدیم. بفرما. بله. السلام علیکم رحمت الله و برکاته. علیکم السلام رحمت الله و برکاته و علی عباد الله الصالحین. برادر در برنامه هستی؟ بله، شما در برنامه خب پیمان ملی تاجیکستان موضوع حمایت ماراتون از مردم، حمایت از مردم بدخشان. بله درست خواهی کرده برادر. همین مردم بدخشان چی به مالی قدر چپ گرفته، فقط همین مردم بدخشان میبره سرکوب میکنن. چی میکنن که با خدا یک جهان تشکر به هم مردم بدخشان که نگاه که تن نمیتین با همین میدان که برآمدن در میدان میزنن، یک میکشنشون، چند چونه کشتن و دیگر ملت میشید و دیگر جا میشید. بر خدا قسم اکه همسطور باور داری نداری دیگر ملت نمیخست رنگ یا ریمو تظاهر نمیکرد یا نمیخست مثلا گفت یک خط نمیزد. تو چند سال این هم خود مردم کلاب هم برنامه خدا قسم در مردم کلاب هم قصالم کرد. تو چنی همین مردم بدخشان یگان کس خیلی دخ تاجیکی اصلا گفتی گفت همین اصلا تاجیکی واقعا هم تاجیکی اساسی همین مردم پومی را بخدو به خاطری که ما تاجیک نیستیم یا بزرگای پیشترا یا بدخشان یا تاجیکستان یا ما تاجیکستان یا تو در جان ببین اوزی گفته که رحمانوف مردمی بدخشان چپ گرفته. رحمانوف همه مردم از چپ گرفتگی، نه تنها مردمی بدخشان، همه مردم منطقه رو در کجای هستن، ولی مردم بدخشان چون مردم هستن که خب ظلم پذیر نیستن، خب مردم هستن که نمیخواهند زیر ظلم سلطه یک خانواده بروند و اونا از خودشون حمایت میکنن و اونا از خودشون دفاع میکنن میخزن. بعد این نشان داده است. ما نگم که تا تنها مردم بدخشان، همه مردم ظلم ببینن، ولی مردم بدخشان از خودشون حمایت میکنن میخزن در مقابل ظلم. معنای گد مرم شما با فکرم نفهمیدین. ما میگم در ظلم در همه جا کیسه نیکم. بله. مردم بدخشان
یگان جای دیگه نخسته سه به خاطر خط با همه آدمایی که هستن که مقصد ظلم روا دیدگه دامو با همه خسته مردم بدخشان از سرکوب کردن شما خیلی به خدا قسم در این دنیا هم جواب میدن هم بعد چوپلوسایی که میبروین در تیک تاک در چی با هم برادرایی که در تیک تاک خاتم بودن همو من عمره هم شنگون کردم التماس جاخا عطا اکمال تو موسا کدامی که همه را گوش داره چند قریب 15 نفریم کسی که همجا میشنون برنامه را در همه اکل سطور نومرو شبکه من نومرو شنبی و التماس سلامت باشی برادر. در روسیه اگر در روسیه باشد احتیاط کنید در هر جا معرفی نکنید زیاد. من روسیه خیف دارد. خب ما صدا تا فهمیدیم ان شاءالله که شما زنده باشید دادر جان. دیگه پاگانل ما سنتلو 88 در تیک تاک هم کدامی که پرسید بتشم نامش موسی یا بچه موسی و عبدالله و مالکه. سلام علیکم. خدا نگهبان. تشکر برادران عزیز. خب دوستان زنده باشید، سلامت باشید. بازم در برنامه‌تون اگر اگه چیزی در خیال موندد انشالله در برنامه پیوست بشیم با هم دیگر خدا نگهبان. خب برادران عزیز ببینید امروز این جبر و ظلم که در ولایت مختار کوهستان بدخشان اینا کردیسند، خب انشالله همه محکوم میکنند. خب برادران عزیز باز در کسی دیگر وارد شد، از دوستان را وارد کنیم در واتساپ بفرمایید. سلام علیکم آقای افساتو. علیکم سلام رحمت الله. بفرمایید. این پدنالات نیتوکا وانجا این همه را بعد میبینن، نه قرغانه نه کلوبا نه دیگوجا همه شا بعد میبینن اقتدار. بله. این پدنالات ظلم سیرانو روزمیه که پیش پای مردم نمیگیری. باید ایرا مو بگیم که مو آی گجو زنگ میزنه، مو آی نمیسوگم آی مو هم آی رسیه زنگ میزنه. پدنالات مایم در توجیکستان بودم زنگ میزدم هر دیو رو گوش میکنم. اوکی پدر ته آی دست گه نمیره. ای اول همی خشتگه که امامالی لاته شدگه کوی نزدنه که مرده که در خونه یکو لبوی کار میکنه. اول امامالی همو خشتگه و لاته یای آدموش کارش کلیسیان. اکنه که او هم که پدنالتا همو گیر دواری خودش هم که پدنالتا مرای نوال یا آدم روان کرد یا بچه همو چی روی کرد که ماسه همین یا ای قاگ همین دوشنبه ای قاگ گلگو شکو بوی دست میخیزه میگه نمی دوشنبه میگه همین سنتر همو دوشنبه خودش بخیزه میگه که ای کلو با همش میگه خشو میخیزه میگه اینمی همش دادره همین دوشنبه را خدا بگیره خستانتون که میخیزه میگو خی خیلی مرغ شدگان مرغ برنامه آلو مرغ شدگان این مرا یا دیپوتات برنامه آلو این مرا روی کیسه اگویم اکش دوره برنامه آلو میگم دوشنبه خودش بخیزه میگه ما آیوی هم بیزورم پدنالتا میگه خوب گای خوب انشالله میگه آی تارتی خشه میگه آدمو رو روی کدسیان میگه کشتیسیان میگه بعد میگه که ایجا اویای تروریست میگه پدنالات خشه میگه سلامت باش. زنگ زنگ که دیم برای مرا زنگ گفتن که همه خبر دو کی همه خیلی کوی نمی دوشنبه کوی نمی گو وازبی رفته سه گو دوشنبه گو نمی دوشنبه بخیزه گو این مر خودش میگریزه گو. سلامت باشه. خب دیگه برادرانم نوبت بتیم برادر عزیز خداوند گذشته رحمت کنه. امامالی شیطان امامالی حیوان برو جای پدنالا زنی مردم شما داونو تگرون زن دایما یا انشالله ایما میمونه. زنده باشید برادر. تیگر آرام خدا نگهبانت انشالله ما خوب بشود. کوشش کنیم دشنام نکنیم دو در جان آرام. خب محمد کجا شد برادر محمد تقایف خیلی وقت منتظره. کن یگان شعرش خیلی شد یاد کردیم خونه کوچی نوشته است برای مردم یگان. محمد جان سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام رحمت الله. آقای محمد چطوری؟ خوبی؟ بفرما. صدا میره بعد بگو ایشان. بله صدات میاد بفرما. الو. بله بفرما.
صدا هست؟ صدات هست. محمد بفرما. خب محمد نشد دیگه برادر کن بیا به واتساپ. محمد صدا نیومد. واتساپ بفرما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرما دودر جان. آقا خوب هستی؟ خدا را شکر. شما خوبین جیان؟ سلامتین؟ کارو خوب؟ الحمدلله. موضوع در باره چیه تا؟ ها این موضوع تماشا نکرده در آمد یک بار مردم. خب درباره مارافون است، درباره حمایت از بدخشان. در بدخشان خب مقامات قدرتی داخل هجوم کردن، مردم 11 نفره به شهادت رسوندن، کشتن مردم آسایشته بیگناه را. نظر تا بگو. الله جزاش تا آقا هم چی گفتنی هم؟ خب همین مردم خیلی چی به خمه ترسه؟ آخه نمیدونم میره مردم پرس. خدا ما ایران روشن تاقا آبا چه نخوب آیا قدام به ترسینه الحمدلله مسلمان میگه همه خچان مسلمان میگه چی خیلی آیا توود میترسی؟ خیلی خیلی شدهش خیلی کنیم. همین یک خدمت که تاقا تمام. چی خدمت؟ یک سنایپر بیامده تمام. یک سنایپر بیو تمام. او آدم جنگ میکنه خودش میوه سنایپر مرا نمیگه. آخه اگه جو میوه خیلی جو میوهمش. خب دیگه گپی دیگه گفتنیم باشه برادر بفرما. با دیگر افراد را وارد کنیم در نام جانم جیان. نه ما هم برادر ما پشتی همین خلقیم برادر. زنده باشی در نام جانم. همیشه سربلند. تاقا ما مردم کلو هم وقت تیوریم. خدا نگهت داره. خدا عزت بده برادر. سلامت باشید. محمد تقوی وارد کنیم. خیلی وقت منتظر با قهر نکنه برای ای شویرم خلاص شد. یک ساعت منتظره. خدا نگهت هم داره. خب سلامت باشید. محمد جان بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. امیدوارم خوبه بابای شما. سلامت باشید. زنده باشید دادا جان. خوبه سلامت خوب فرمایید گوش میکنیم. من اول همدردی خود رو با کلی مردم بدخشان میرسانم. خب الله مهربان و پدر و مادریم شهیدا صبر جمیل عطا فرماید. و این تحفه رو به این لعنت کرده الله هم میرسانم که через اینترنت رسانن شه. خب بسات ظلم و جفایت میروی امروز یا فردا. احسن. تو با کیف و صفایت میروی امروز یا فردا. خیال خام تو بهوده از کیف و صفایت بود. تو به مهر و وفایت میروی امروز یا فردا. همه غارت از آن تاجران قهرمانان بود. تو با خواری و ذلت میروی امروز یا فردا. شب و روزت همه عمری تو آن کوه خیانت بود. تو به عدل و عدالت میروی امروز یا فردا. جهان پاینده میشد آرزوی شاه قارون بود. تو به خیر و سخاوت میروی امروز یا فردا. همه فکر و خیالت نیستی قتل ملت بود. تو داغ باغ ملت میروی امروز یا فردا. همه داراگیت از نیستی و قتل ملت بود. تو آن رسوای ملت میروی امروز یا فردا. تو آن رسوای ملت میروی امروز یا فردا. من از تمام مردم شریف تاجیک خواهش میکنم که سرجم شوین، یک دست شوین. این خیلی نمیشه به نام خدا. باید تمام منطقه ها بیدار شوند. تمام منطقه ها باید مردم بدخشان پشتیبانی کنند. تا با کی ترس، تا با کی این بیدادگری ها هموطنان عزیز. کوری مردم اوکراین شویم. زناش خداشون تگی تانکا با پرتفتن برای آزادی مردمشون. ما باشیم میترسیم. ما یک شیطان لعین به میترسیم. 30 سال بازا قتل دارد مردم. مردم بدخشان دین چه خستن.
حاضر همه فکر و خیالش طرف بدخشان به آخی چه به دوشنبه چه به خوجند چه به دیگر منطقه ها نمیخیزن که پشتیبانی کنن مردم ها. به همین خاطر من بار دیگر همدردی خود را بیان میکنم با مردم شریف بدخشان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینجا برادرای عزیز در آمدن صحبت دوام دهیم با ایشان. زنده باشید. یک نفر از واتساپ، یک نفر از برنامه و واتساپ همین برادر زنگ زده است بسیار. همین همون برادر که در دکانش بود بفرما. بیکار شدی برادر بفرما. مختصر برادر بفرما. گابزا مختصر خلاصه که گپاتا. من گفتنم که خیر گپ من اینجا چی شد نیم باشه و نیم کارمون ببخشید چی کردن یا این برادرانی که همین توجیه خدا ما هستن کو همین برادران من گفتنم که برادرها همون وقت وقت ساعت اومد باید که خیزیم چی هست خطلانی هستی چه کولابی هستی چه پامری هستی چه خوجندی هستی فلان پسمدانی هستی باید که ما حال وقتی که ساعت اومد ما باید خیزیم ما از حق و حقوق خود دفاع کنیم. بعد آن گفتنیم که برادر عزیز این دنیا دیگر بونش دیگه است. مردم عقل و فهم و فراست و این دنیا اگه همیشه مردم اوجه دیگر خیلی فکر و عقیده هاش دیگه خیلی کاری است که اون فکر و عقیده هایی که اون در حاضر در رمضان رحیم زاده یتیموف اس رحمانوف اینها فکر و عقیده های شوروی دارن. شوروی وقتی که 70 سال 80 سال 50 سال پیش چهل باباهای آجه های ما فکر و عقیده ها داشت کو اینها همه فکر و عقیده ها دارن. اینها فکر و عقیده های حاضر زمان ندارن. اینها فکر و عقیده های ندارد که مقصد همون چیزی که ما میفهمیم این دنیا این شرایط حاضر زمانه با ما چیزی که میفهمیم اونها ندارن. باید که ما خیزیم باید که ما دفاع کنیم باید که ما از حق و حقوقی نه تنها حقوق ما از حق و حقوقی یک برادری مسلم یک برادری تاجیک یک برادری همزبان خود ما دفاع کنیم. فهمیدید؟ بله. من به خاطر همون گپ میزنم که امروز برادری بدخشانی در حقیقت آن مرد هستند. آنها در حقیقت مرد شعر نر میگن که آن میدونن نمین اینترنت ها میدونید که میبینید که تاجیکستان با پیش مینویسن اگر یکون چینوم نکن خیلی میبخشید کن زده که ازبرژنی یکون چینوم گوزه دیگر تاجیکستان با پیش مینویسن چوپیلوسو یکون چینوم گوزه دیگر تاجیکستان با پیش مینویسن. تاجیکستان با پیش نه وقتی که ساعتی که تاجیکستان در حقیقت در اون کار عملی صالح کرد آنم وقت نویس که تاجیکستان با پیش نخواد که یک کسا کشن یک کسا قتل برسونن یک کسا زیری ترمه کنن یک کسا بالش کنن همه قدر فشار بیارن که نویسی که تاجیکستان با پیش. ای پدرت به نلت ای پدرای تو باری انسان به نلت تیگر آرام از خصوصا از وزارت دفاع از وزارت امین خیر از امنیت از میلیسیا از ویها سربازان این وطن ملت تاجیک یک چیز خواهش میکنم برادران من شما همچون برادر میدونم من شما دشمنی خودم دشمنی نه یکون نورو اکن گویم که نو تاجیک یا که تاجیک من شما خیلی فکر نمیکنم من شما دوست خدا میدونم برادران شما خودتون در همین وظیفه‌ای که کار میکنیدون خوب بهتر از مایون با 100 برابر بهتر خوب میدونیدون که شمایان میدونیدون که این حکومت با کدوم راه با کدوم عقیده برافته شده است.
شمایان باید که گویتون هم تو پریتم گویتون که با مردم خیلی راستی باشدم نسبی مثلتی ما راستی باشدم برون گویتون که ما طرفی خلق شما وقتی که ارم میریتون وقتی که سوگان قسم میخوریتون من سوگان قسم میکنم بیاد میکنم که فلان خیلی قسم میخوریتون آشون برای ملت میخوریتون نه برای یک شخص میخوریتون نه برای یک دو نفر میخوریتون برادران ما وزارت کارهای داخلی وزارت امنیت این دیگرش من به شما میگم التماس با مردم تاجیک با مردم سربلند تاجیک با مردم شریف تاجیکستان امروز سلاح نکشیدون و خدا قسم آن شخصی که با مردم تاجیک سلاح میکشد هر یک تا زفکسیر و میکشد هر یک تاش همین آمده تاچکش و میغزد لیکن روز میبید این زمان چرخی گردون این یک روز شد ساعتش میبید که با خدا قسم با آیلی تو بر همین تو خودت لیش نمی شخصا خودت همین خمی بیاد که فکر میکنی که همون روزا با تو فکر شاید این فکر رو نکنی تو میگوی که بلد من همین کار کردم من امروز میخه شدم نکن مردم امروز بدخشان از حق خود دفاع دارن ما مردم خوجان ما دربر اون هستیم زنده باشید بدخشان سلامت باشید برادر عزیز زنده باشید مردم بدخشان هیچگاه یگون وقت خودتون تنها ایست نکنید با والله قسم با آن ذاتی که پروردگار من شما خلق کرد این روز ساعت برسون با نام آن ذات من قسم میخورم که روز میرسد که این دنیا نه تنها تاجیکستان این حیات این دنیای من شما همین روز میباید که هر یک ظالمی همه یک مردم یک کوچکترین مردم با آنچه که زهر خودش ریزان به همون جواب میده. سلامت باشی برادر عزیز زنده باشی. خب دیگه برادرم قبول کنیم با اجازه شما با در باز اگر وقتی دیرتر بود رو مایل شازید خب ببین کلینت را جواب ته برادر عزیز خدا نگهبان. سلامت باشی برادر. خب دیگه از یک نوار برادرها همون عکسای شهدایی که در بدخشان شهید شدن عکساش به ما رسیده است. من از کارمندان همکار عزیز خواهش میکنم اگر ایرادش امکان باشد اونا را پرت برادرایی که به شهادت رسانیده شدن. این عکس یک نفره دو نفر از برادرها که با امروز به شهادت رسیدن و نوارش قطعی اینا را یک بار برادرها ببینند. بله چندین نفر به شهادت رسیدن همین مگر یکم ویدیو هم داشت نوارش هم میمونید نوارم Adam ik man dolar isum digital. Ada fuga do biturino fuga. Ada tajama ala fuga da chuji. Do fuga. Bambitum do fuga koina da rufshete. Koina vrufshete. Ada ik man gisum kuzin teviji sonobu gisum da chuji pon fuga vis vamar nakhatoyet nam khatoya napakhatoy. Da khatoya dakum kharaghda. Ofre dakum taptafla. سن امین نواری که حاضر دیدین این آدم این همه خروق میشه یک آدم کسل روحی بیمار امروز مقامات ظالم تاجیکستان با دعوا میکند که ما تروریستا را میکشیم همین آدم این آدم نه یراق میفهمد این آدم هیچ چیزی نمیفهمد آدم کسل روحی داشته آدمی مجنون به خاطر تاجیکا گم دیوانه هیچ چیزی نمیفهمد این در رخ به شهادت رساندن یک بار دیگه نوارش پرتو امینا ببینید Adam ik man dolar isum digital. Ada fuga do biturino fuga. Ada tajama ala fuga da chuji. Do fuga. Bambitum do fuga koina da rufshete. Koina vrufshete. Ada ik man gisum. خب برادران دیدین از این حکومت چیه مردم این مردم به هیچ این حکومت به هیچ کار رحم نمیکند نه به بیمار نه به کسلی روحی داشته نه به دیوانه نه به هوشیار نه به زن نه به مادر نه به کودک نه به مسافر همه اجزا ما دیدیم. خدا لعنت کرد این رژیم ظالمه این رو با دعوا میکند که ما
تروریست ها رو نابود میکنیم. کدام تروریست؟ برادر سلیمان دولت منتظرن. سلیمان دولت بعدا استعفا رحمانوف و دیگر نفر. سلیمان دولت سلام علیکم بابای شان و سلام علیکم مردم شریف تاجیکستان. واقعا امروز تمام ملت شرمنده است از این حکومت در نزد دیگر ملت ها، در نزد همین قرقیزا شرمنده هستیم. به چه خاطر؟ ملت خچه کشته است، ملت خچه رحمانوف کشته است. یک شرمندگی است، ما را شرمنده کرده، سرخم کردگی است. فهمیدی؟ ما در همین اروپا همینجا قرقیزا و دیگر در همینجا میبینیم همینو را. همو قدی رو پروشیم چه گپ زنیم، چی بگیم؟ بگن که همین رحمانوف شما را کشته است. یا شرمندگی برای ما، شرمندگی. عیب عیب، شرم بداره حکومت داره، شرم داره که ملت رو نکشته سه. چگونه بابایشان قای کردن در ابتدای صحبتشان، نخواه کسلی روحی بیچاره و کسلی روحی همون رو بکشی. ای بدبختی به انصاف، ای بخدا قسم ما یک سربازی تاجیکستان از روی رحمانوف بمیره حرام میمره، پیشگاه خدا میره حرام مرد. فهمیدی؟ برای که یک ایده مردمی عادی، یک ایده مردمی بی یروقه رفته کشته است، هیچ گناه ندارد. همین مردمی تاجیک، مردمی پامیر هیچ گناه ندارد. باور کنی از آب تازه و صاف است. خیلی از خودش دفاع کرده است، ای عفتش دفاع کرده است، ای ناموسش دفاع کرده است. شرمنده کردیم و نه رحمانو، در تمام جا شرمنده شدگیم، در تمام ملت ها ما شرمنده شدگیم. ایز سطر میگیری، حجاب میگیری، ریش میگیری، امروز کله گرفته سی، کله ریش سطر حجاب و موی سر گذشت رفت، امروز کله مردم گرفته سی. بدبخت بس کن بدبختی ملعون اخی. تا که دیگر درش گپ نزنه، سخت گپ نزنه که این رئیس پیشوای ملت است، قور و بلا است، این خاک است، این ذلیل ملت است، این نابود کننده این ملت است. و دیگر وجدان نمیماند که خاموش شوی. وجدان بیاید امروز مردم تاجیک یک اشار شویم، ملت تاجیک هشار شویم. شما هم اگر از اونجا ندا کردید، از خوجند ندا شید، مردمی که در مرز قرقیزستان چی نام داشت؟ واروخ، همین گلبدین میخواست که بره و شما را کمک کنه. چرا شما خاموش هستی؟ چرا شما ندا نمیکنی؟ از خوجند، از کلاب، قرغن، وحدت، تمامی منطقه باید سر و صدا کنه. ما باید مثل یک اعضایم، خواه تو پامیری، خواه خوجندی، خواه کلاب هستی، قرغن هستی، مثل یک اعضای آدم در درآید، تمام اعضا در اون در شریک می شود. باید شما در مصیبت مردمی پامیر باید شما شریک باشید. مصیبتی و یا مصیبتی ما است. مردم واروخ مصیبت داشتن، مردم پامیر خستن، گفتن ما میریم، ما دفاع میکنیم از مرز بومی تاجیکستان، از مردم واروخ. و بیاید امروز اشار شوید. همین رحمانو بیرود، باور کنید با همین قرقیزا هم ساز میشیم. بیماری کلان در تاجیکستان با همسایه های ما هم است، این همین بودن رحمانوف است. اگر همین رحمانوف رفت، والله چگونه ای که اینا ببینه کریموف رفت، بین ازبکستان و بین تاجیکستان خوب شد. اگر این دیکتاتوری ملعون هم رفت، بین قرقیزستان و بین تاجیکستان هم خوب می شود. انمین مریض، انمین کسلی، وبای عصری 21، انمین رحمانوف از در وطنی ما، از همه وبای سختترین، از همه کریزیس سختترین، از همه ملعونترین شخص در تاجیکستان امین رحمانوف اولاد امی است. همین برود تمام مشکلی های ما نابود می شود. در تاجیکستان هم کار پیدا می شود، در تاجیکستان هم سهری و پوری می شود،
همه چی پیدا می شود. انمی رحمانوف هم ما باید نابود کنیم. رحمانوف نابود شود، ملت آزاد می شود. بیاید امروز هشیار شویم. خدا برای ما و شما عقل داده است. عقل پیشروی دولت است. این به عقلا مردم به عقل کرده ساده است. اکنون ما عقل داریم، باید سیاه از سفید فرق کنیم. کدام سیاه است کدامش سفید؟ سیاه رحمانوف است، سفید مردم آزادی خواه و پیشبری ملت و دولت. ما پیش میبریم، ما و شما پیش میبریم دولت ملت. رحمانوف نتانست 30 سال شد سری قدرت است، چیکاک از بغض، از مهاجرت، از نابود کردن و کشتن هیچ کار دیگر کردگی نیست رحمانوف. انایی است برادر عزیز، ما در همراه بابایشان، همراه برادر عزیزم الهام جان یعقوب هستیم. اگر الهام جان هم چی گام گپزنی داشته باشد میتواند گپ زند. الهام جان بفرمایید. برادر الهام جان سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اشان بابای گرامی، هموطنان ارجمند، هم ملتان عزیز، بار دیگر به همه شما سلام میرسانم و عذر خودم هم میرسانم که من در یک سفر هستیم با این برادرم در داخل ماشین صحبت میکنیم، چون طاقت کرده نتوانستیم که در یک جای مناسب یابیم و حرف خودمان را بگوییم، چون فرصت از دست میرفت. برای همین ما در داخل ماشین هم باشد صحبت میکنیم و این عذر ما را قبول کنید. پیش از همه از نام پیمان ملی تاجیکستان، چون عضو شورای پیمان ملی تاجیکستان هستم، همدردی خودم را به شهدا، به آن نفرانی که امروز به شهادت رسیدند و دین هم به شهادت رسیدند، همدردی خودم را و همدردی پیمان ملی تاجیکستان را به خانواده شهدا خواهم رساند. و دیگر حرفم این است که واقعا مردم باید این وحشانیت را ببیند. مردم باید از این وحشانیت با خبر باشد. ما این حادثه باید ما را متحدتر کند. ما نباید، الحمدلله این حرفا واقعا در سالهای آخر کم است که ما کلابی و خوجندی و فامیلی بگویم. ما دیده ایستادیم که همه ما اتحاد و متحد هست. امروز چی خوجندی هست، چی بدخشانی هست، چی زرافشانی هست، الحمدلله در برابر مردم پامیر همدردی خودش را اظهار میکند و خودش را همراه آنها میداند. هر کجایی که هست امروز حمایت کرده ایستاده است. خدا را شکر میکنم که امروز ندیدم که کسی این حکومت قاتل و این رژیم قاتل را حمایت کرده ایستاده باشد. واقعا به این متحدی، به این وحدتی که ما داریم احسان خواهم گفت و انشالله امیدوارم که این وحدت ما، اتحاد ما از این هم قوی‌تر و بالاتر خواهد شد. و پیام دیگری من این است که واقعا در اینجا برادر عزیزمون سلیمان جان گفتند که امروز ملت ما رو رژیم رحمانوف شرمنده کرده ایستاده است. واقعا چند سال است که ما شرمنده شده ایستادیم و دیده ایستادیم که همین قرغیزهایی که دیروز با قریزها حرفای ما ناتاب شدیم، ما آنها با ما جنگ کرد، چندین اسکرهای تاجیک را کشت و آنها دیده ایستادند که چگونه رحمانوف مردم و ملت خود را به قتل رسانده ایستاده است. واقعا یک شرمندگی است. اون قرغیزها چی میگویند؟ اونها میگویند که ببینید این ملت، این رحمانوف ملت خود را میکشد، این رحمانوف ملت خود را میکشد، این قاتل است. واقعا آنها در این خارج کشور، در داخل کشورشون هم ما دیدیم که چخل گردی همایی کردند و اون را با پلاکت ها نشان دادند که رحمانوف قاتل است. اون دوره هم قاتل گفتند و دیدند و رحمانوف خودش اثبات کرد که با ملت تاجیک را کشتن، با این مردم پامیر را به شهادت رسانیدن، به همون قرغیزها اثبات کرد که واقعا قاتل است. رحمانوف 100% قاتل است. باید ما این را اعتراف کنیم به همه جا، به تمام سازمان‌های بین المللی، به جامعه بین المللی باید این را برسانیم که این رژیم رحمانوف یک قاتل است. اگر چنده که هر چنده که عمر این درازتر باشد، اگر ما امکانیت بدهیم، اینه که سبب ما است که امروز این به قدرت رسیده است و این سبب ما هستیم که تا امروز در قدرت هست. و اگر ما هم امکانیت بدهیم این رحمانوف ملت مردم را تا حد میتواند به قتل و نابودی میرساند. برای همین من از نام خودم چون یگان مراتبه
همین دعوت رو نکردم از مردم خوجند، از ورزشکاران محترم که همه آنها دوستان من هستند، تا امروز دوست هستیم. اون ورزشکاران، شاگردانی که در دست من مشق کردند و استادانی که همراه ما همچون مربیه فعالیت کردیم، همچون ورزشکار فعالیت بردیم، در مکتب‌های مخصوصی ورزشی فعالیت بردیم. از آنها خواهش میکنم که صدای خود را بلند کنند. از دوستان، از برادران، از خوجندیان و از مردم سوخت دعوت میکنم که این یک فرصت خوب است. امروز شما در برابر این ناعدالتی، در برابر این قتل کردن مردم تاجیک، بخصوص مردم پامیر، صدا بلند کنید. اگر میتوانید برای در مرکز شهر و صدای خود را بلند کنید. من خیلی که امروز دیگر برادران ما از شهر دوشنبه، از ختلان و زرافشان و از کولاب و قرغانتبه دعوت کرده است که مردم در اون منطقه هم بالا شوند، بخیزند و صدای خود را، اعتراض خود را برسانند. من با آنها پیوست خواهم شد و از مردم خوجند، بخصوص از مردم ولایت سوخت دعوت میکنم که در مرکزهای شهر بیبرایند و صدای اعتراض خود را برسانند، بگویند که بس است این قتل کردن، بس است این ناعدالتی کردن، بس است خیانت کردن. واقعا این یک خیانت و این وحشانیتی که امروز کرده است در یگان دنیا شاید نباشد. امروز روسیه که اوکراین جنگ دارد، اون یک ملت های دیگر است. اوکراینسا و روسا اگر چندی که شاید دینشون یک است، سلاویان ها هستند، ولی ملت های دیگرگون است و اینها با همدیگر جنگ دارند. ولی ببینید که ملت تاجیک، رحمانوف که خود را تاجیک میگوید و در تاجیکستان زندگی دارد، مردم خودش را، ملت تاجیک را به قتل رسانده ایستاده است. برای همین من بار دیگر دعوت از همه مردم، از خوجندشهر، از اسپره، برادران اسپره، اشت، از تمام منطقه ولایت سوخت دعوت میکنم که امروز به گرد همایی، به اعتراض سرتاسری بیبرایند و صدای خود را برسانند. تشکر شما بابا. باشید، سلامت باشید الهام جان عزیز، برادر سلیمان. خداوند به شما سفر نیک بتید، هر جایی که باشید انشالله که شما خدمتگار این ملت هستید. شما شخصانی هستید که برای این ملت همیشه خواب جان بازی ها میکنید. خدا شما را هر کجای باشید در پناه امن امنیت خود نگهبان باشد. خب برادر دیگر به نام استعفا رحمان بر وقتتر وارد شدن، اگر خب بتونید برادر استعفا رحمان و بعد برادر بدخشان بعد از اون. سلام علیکم بابا ایشون. علیکم سلام و رحمت الله. خوبه؟ سلامتی و خوبه؟ الحمدلله، زنده باشید دادر جان. همدمی خما قبول میرسون با برادر پامیر که خیلی همین دجال کار شکرده سای این خلق کشته سای نه خب نمی همه پامیر یک تروریست باشه. دجال میدونی یا تیر گوش میکنه، شغالات گوش میکنه. من گپورم تو دجالی یا سوینه خوگی نه که خلق عذاب نته. 3 میلیون در تاجیکستان تیا روسیه عذاب کشته سای او کمبغل را دوج عذاب دیسه. تیا خوگ اولاد خطر چی میکنی نگاه میکنی؟ تو همه اولاد خطر میدونی؟ بیارا بفهم که خلق نمیخیزه، خیلی میدونه چی کارت میکنه. برادر او همین کم سالتی ایمون رامونوف میبره که بفهمه که خودش کشتگه. برای خلق فهمی نداره یا اروجا پروجا همین خودش میکشش در کلای او میزنه. این سالت هم میکشه، همین سالت را خودش میکشه. این 100% توره میکنه چون میکشه. ای دجال میدونم شنیدگی تا بچه گنگ تا بختاری سوچ کتا بگه ببرک میشه اینجا و هم گپ دغل زنه که پاد بفهمم. ای تی صوف داری اون چی داری نرمو بارون شده در روسیه نخوت خلق بکشی. قرغزو خرسان نه قرغزو چه درما بو خرسان شدن که ما همین دیگه شما میگیریم خلق چه کشته سی همه شب بگیره میشه. یه دجال این صوف داری نداری استعفا تابته برا سوینه برا نه نومار باشه زنده باشه اگر تا جمع کنم را خودا گشته سن رایون را میبره چکنه. سلامت باشه بابایشون. خب سلامت باشه برادر عزیز استعفا رحمانوف. خب یک برادر گرد به نام کاوای آهنگر بیار بفرما. بعد برادر بدخشان
کوای آهنگر بیا. سلام علیکم. علیکم سلام. صدا میشنوید؟ الو. برادر کوا صدا پست است، صدا بلند کن بشنویم. کوا. الو. الو. برادر کوا صدا نمیاد، میتونه که با تلفن تماس بگیری و اگر با چی با واتساپ زنگ بزن. برادر صدا مشغول خوب میشنم ولی نمیدونم صدام بر آمد صدا آمد. بیا کمتر پسای بیا. باشه باشه بفرمایید. خب برادر بدخشان، برادر عزیز بدخشان. سلام علیکم. علیکم سلام. حضرت خوب هستیم؟ زنده باشی برادر عزیز. سرنگ وراد. الحمدلله به دعای شما. زنده باشی وراد جان. به خدا قوت گپ زدن نداری. خب تعزیه و همدردی ما را قبول کنید خداوند. شهدای بدخشان همش مشمول و مورد رحمت خودش قرار تا گروهشان پرنور کنه خداوند و این خانواده های این شهدای عزیز و مردم عزیز بدخشان صبر جمیل عطا کند و خدا این ظالما را سرنگون کند که چخیلی که بچهای مردم میکشن به شهادت میرسونن به قتل میرسونن. خداوند اینا را ماتم زده و ماتمدار کند. دوام تی برادر عزیز. خدا ما بسیار که شما همی پلتفرم رو برای تشکیل داده و روزیگت خود رو با بیان میکنم. به حد وضعیت بسیار وزنین است. جنگ شدید رفته است. در کدام تقوا روشانی و که خاروق در حاضر جنگ؟ روشان تلفات بسیار است. همیشه گفتن که 11 نفر به شهادت رساندن. لیکن خلق یا ذرم ترس ندارد. ما حیرانیم از اون قوهشون، از اون قدرت الهی که به آنها داده است. یک کودک شهید کردن به نام خدا قسم اون مردم را پرسان میکرد. و یک سبک فکر بود، یک سوده فکر بود. انسان بله بیمار را گفتن یک نشان دادن. میگشت همه جا همه را پرسان میکرد. به خدا قسم همو را شهید. ما نوار شازی پرتوفته امرا نوار شد یک بار دیگه همین نوار پرتو که ام بچه که بیمار بود امرا پرتو نوار شد یک بار برده بدخشان شما ببینید بعد دوام تین ما دیدیم نوار امرا پرتو شد. Adam man dolar reisum digito. Ada fuga do bichurain no fuga. Ada tajam ala fuga da chujit. Do fuga. Bambitum do fujit. Hoena do rufshet. Hoena vrufshet. Ada man gisum jin tivit snobud gisum da chujit pon fuga vis vamar nakhatoyat nakhatoyat napakhatoy. Da khatoy dakum kharaghda. Ofre dakum ma taptafla. خب اینا ما دیدیم که برادر بدخشان امین آدم مقصود بکرم. اما قصد فکر حتی که میگه که ما اگر رئیس باشم برای بیچاره سیوشو نمیسازم. چی؟ میگه اگر من رئیس شوم رئیس باشم من برای بیچاره و یتیمو سیوشو نمیسازم و خانه ظالمو رو نابود میکنم. تصور کنید. خدا لعنت جو شهید انشالله شهید انشالله اکا جان خون این شهیدا به هدر نمیره و این خون این شهدا دامنگیر رو گرو بگیره. شهدایی که بیمارن اینا شهدای اینایی که نفرایی که اینا عقل ندارن اینا بیچاره بیمارن از عقل خدا اینا رو بیگانه کرده است. اینا در نزد خداوند مقامای بلند دارن. انشالله خون اینا این ظالمه این خانواده ظالمه این خون اینا نابود میکنه. سلامت باشه برادر عزیز. دعا کنید پروردگار امن و امانی بیارد ظالمو را نابود کنه. امانی بیارد خداوند
شهدا را مشهور رحمت خود قرار دهد. سلامت باشید برادر عزیز. خب قوای دیگر ندارم گپ زدن شما رو جواب که خداوند شما را صبر عطا کنه. پر میفهمه ما ماشه برادر خدا نگه دار. خدا نگهتون برادر دارد. خب دیگر انا اینجا با برادرای دیگر هم هستن، زنگ زدم چند تا از واتساپ. خب برادر مهاجر وارد کنید تا این برادری واتساپ جواب دادن. برادر مهاجر، یک نفر به اسم مهاجر وارد شده، بفرمایید. برادر مهاجر برادر مهاجر چی نمیتونه وارد شده؟ بچه برادر مهاجر که دو پسکته برادر مهاجر شما بفرمایید اگر بتونید. واتساپ بفرمایید. السلام علیکم. علیکم السلام خواهر جان. روزتون سلامتان خوبه؟ خدا و شکر. تشکر. شما خوبین خواهر عزیز؟ سلامتی؟ میشه و شکرانه الله. امروز روز چی میگد؟ امروز مطام داره. مصیبت. روز مطام هست که میایم. این من دیده استم که میگد خلق من عذاب کشیده است، غم خورده است. همه پر مطام داریم، همه پر غم داریم، همه پر اندوه داریم. من خیلی دارم که اتجان من دردم همه پر بسیار شده است که همه پر من خودم داشته نتونستم. برای چی؟ این روز مطام هست. یک توجیکستان مطام گرد. برای چی؟ این شهیدگاه هست. اینا گناه نداشتن. بله. برای چی؟ اینا شهید شد. اینا شهید شد. امروز ما دعا کنیم که اینا گرشان پر نور شود، جایشان جنت شود. آمین. آخرتشان خوشحال شود. آمین. خلق من برای چی خیز نمیکنم؟ برای همین که ذره ایمان ندارم، ذره که ایمان ندارم که اینا را کشته است. ذره که وجدان ندارم که بابایشان اینا را کشته است. بله. برای چی میکشن؟ یک حق دری کرده است. گناهی وادیین دارم. اینا خلق را یک بار قدرستان روان ممکن ایمان ذره که بیاوم. درونش پر شیطان های اینا شیطان های. من حقارت نمیتونم پروسه الان کرده است که خودم کشته نتونستم. باور کنید. من همیشه درد الان که پروسه خلقم درد پنیرو را خیز گردم. پروسه رنگ برادر، رنگ دودر مادر را خیز کرده استم که اینا شهید دوران. ما هم شهید بودیم. برای چی؟ اینا برادر من بود. برادر تاجیکستان بود. تاجیکستانیان بود. همین خیز کنید. یک کس عذاب کشید که خیز کنید من عذاب کشیده استم. همین تاید ما مقصد ما نرسیم. دیگه باید مقصد ما نرسیم بابایشان. بله. خلق ما خیز نکرده است. درد نکشیده است. درد میکشد. طوری خودشان درد میکشد. دیگه تشخیص نمیکنند این چیزا. بگه که ها کوش که این تروریست بود. این نوع تروریست نبود. ادیش نخواهد بود. اینا بیگناه بود. حق حقوق خودشان خیست. برای وجدانشان خیست. برای ایمانشان خیست. برای دم دودکشان خیست. غلام نشوند گفت. ذره اینا ترس ندارن. اینا چی توجیه نیستن.
اینا تاجیک نیست، حقیقی تاجیک هستن اینا. ممکن ما تاجیک نباشیم، ممکن خود ما تاجیک نباشیم. تاجیکستان ما باباهای ما ناطق بود. برای چی که ما ترک داریم؟ گروه ما با ایمان ما شکست، گروه ما با شیطان جا کرد، غلام کرد. برای همین ما غلام شده. الله بالاش بخیزم ای مردم وجدانتان کمتر بیدار کنید. ممکن ذره که ایمان نداشتید هم خیل شدید. ایمانتان بیدار کنید خیس میکنید. ایمانتان بیدار نکنید خیس نمیکنید. رنگ شیطان میشین شما. فردا پیش خداوند قیامت به شما جواب میدید. انشاءالله جواب دارن همش. برای چی اینا خیس نمیکنن؟ با بهشان من نمیدونم. همین که علم کرده. ای مردم تاجیکستان شرفمندی، التماس دعا کنید خلق ما اوضاع شود، مردم ما اوضاع شود، ما غریب نشویم. با میدانم که عقیب من آدم گشته است، میفهمم که بیاید خداوند بخواهند مرا مییابند، خداوند نخواهند و بهشان مرا یافته نمیکنند. که یافتن گرد، کفتن گرد، پوست گرد. من نمیترسم با بهشون. زنده باشید. من همین دوستانی بودم که آخرش به مردم به التماس نمیکنم، طلب میکنم. مردم تاجیک، شما تاجیک باشین میخیزین، بیدار میشین، حتی خداتان طلب میکنید. حاضر من وزمان جوسته ندارم که اینترنت من ضعیف است، که رسیه نباشد هم پروم یوتیوب میبرامدن خلق تاجیکستان شرفمند تاجیکستان پروم روی من نشان میدادم. با حاضر من برامدن نمیکنم. التماس خواهش دارم، التماس میکنم بیدار شویم، ذره که ایمان داشته باشین. رحمت کلان سلامت باشین. بخشش کلان که به من حقارت کرده باشد ممکن سلامت باشید. بخشش بزرگ کلان سلامت باشید خواهر خدا. من شما را نگهبان باشد. خدا رحمت کند شهدای بدخشان را. خب نوبت باز و برادر مناسب شو و بعدا دیگر برادر پامیر و سلام علیکم. سلام علیکم برادر عبدالستار بابایف. سلام می‌کنم به هر بیننده شما. میرسونم این در این برنامه شما دوم بار است که می‌دارم و هر دقیقه‌ای که می‌بینیم در مختار کوچه‌های بدخشان چی روزهای سختی گذشته است من نمیتونم بی‌طرف بستم. برادر چی گفتنیم که ببینید که روز تا روز این رژیم دیکتاتوری رحمانوف سخت‌تر می‌شود و روز تا روز این رژیم منقطع حمله به ملت ما میارن، به وطن ما میارن و ما خاموشی تا چند قرار پیش گیریم. وقتی که ملت ما در حالت نیست‌شوی و وطن ما در حالت نیست‌شوی است. ببینیم برادر که وقتی که ما از دموکرات گپ میزنیم از یک طرف رحمانوف ما را کشته میکنه، از دیگر طرف ما را زندانی میکنه و همه خاموش است. یگان دولتی که دولت‌های دموکراتی که به نام دولت‌های دموکراتی هستند با این رژیم خونخوار رحمانوف یتیم و رمضان رحیم‌زاده یاردم کمک خود میکنن و یراق اسلحه‌های خود با این رژیم تحفه میکنن که برای زورآوری به ملت خود. وقتی که ما از حق خود دفاع میکنیم ما را چی میبرن؟ تروریست، اکستریمیست و دیگر کساتیایی که ما در اصل رنگ شما مردمی تاجیکستان ما هم رنگ شما یک شهروند عادی بدیم. وقتی میبینیم که روز تا روز ملت تاجیک از حق خود دفاع کردن نمیتونه، روز تا روز ملت تاجیک میکشن، روز تا روز دولت با کدام سمت فروش میفروشن. مردم خاروق برادرو شما هم هر خیله گپا رو نزنین در برای هر منطقه تاجیکستان. برادرو ما با شماییم و مردم هم با شما است. ملت غازی در یک حالت بدی قرار دارد که نمیداند که چه از حق خود دفاع کنه. و برادر عبدالستار بابایف من آخران برنامه برادر محیدین کبیر را تماشا کردم. خیلی سخنرانی خوب کرد و
این یک زمانی شده است که با یوری با دهن و با سخن این رژیم دیگر نمی شود. اگر که با سخن رژیم دیگر میشه، در روسیه میشه، در قزاقستان میشه، در بلاروس دولت های دیکتاتوری چه خیلی بدن هستن و میمونن و ما باید یک تصمیم عمیق باید بگیریم و ما باید دیگه خاموش نبسیم، خب نکنیم. برادر سلامت باشین برادر عبدالستار بابایی. زنده باشه برادر عزیز، مناسب شد، خداوند شما را نگهبان باشد. خب با برادر در یک نفر دیگه از تلگرام وارد شدن. برادر بفرمایید، یک نفر از اینجا، یک نفر دیگر از بنابرد از استودیو. بیا بفرما برادر. سلام علیکم. علیکم سلام. مسئله که امو بچه را اوز دوجه دکس دیگر را کشتن و دکس دیگر گم شدگی مسئله امو را میدونین شما؟ نه، ما در تایمز خبر رسید که 11 نفر به شهادت رسیده است. مقامات های قدرتی 11 تا زیاد دروغ های. ما سهر دوشنبه زنگ زدم 18 تا زیاد بودن سهر 18 نفر زیاد به شهادت رسیدگی بودن تا سهر. تو امی سهر ساعت 11 در آخرون زبانو کردم در خونه 18 کس زیاد گفتم بچه ها دیگه علاقه گم شد. اوزی با یا جایدگاه یا خولشگاه زنگ زد دزنه که زدگه یک کس مردگه یک کس در بلنیسه خواه. دو مادر دو مادر از یک از ایدنی و رفته یکش در بلنیسه بستره. اوزی در همجا استودگه ولی دو درچه تولد شون 97 و 96 قشلوق پویم برایون همه روا هر دوشم گم میکنن تو ولی نه زنده و نه مرده شون نیفتستن توفته استن شونا درون مردم همین خونه هاشون میدرن میگه شتکش میکنن این سلسله مردکو را کوفتستن. خونه با خونه میدرن مردم، خونه با خونه میدرن مردم میزنن، زنکو را بزنن که شوهرها کجا دارن. خیر تورا میگن نمیرسن و مردکو را کوفتستن زدستن ایبال نیست دکس دزدیدگیان و یا رانیان دزدیدگیان اول درکشون نیسته در گیجو هم. دو نفر سه نفر ایوچی پروردگیان دیگه یکون کس نمیفهمه که و یا ایبال نیست گیجو بردن گیجو کدگیان نمیفهمه کرو چه یکون کس ایو میگه که یو داوجه تروریست در اومدگی ای بچه تروریست گیجو در اومدگی گرانیت شما محکم کدگی گیجو تروریست میدروی ای گیجو داوجه یکون کس یارو خونه دورم میگه که یو تروریست همه یارو دورم بزنین شما 200 نفر یارو دورم در گیجو 200 نفر یارو میدوشن شما را هم الفا میکشتن در گیجو 200 تای داوجه 200 هم میشید یکون پرابلم نمیشید داوجه دیگه خیلی جنگ ورتالیوتو رفتن در پولو نوه روشون فرگشتیسن ای پولو میگه در پولو نمیبینید این قاکه ای ترسه با پولو نمیویان مردم میبرن حکومتی رو میگه ای خونت میبرویم پیش خونت هم تیر پرونی در پولو سر میکنه یا کودکو گریه کده گشتیسن دوجه هیچ دروغ گفتیسن که دوجه تروریست در اومده دوجه یکون کس ندر اومده همون مردم چون بدن هستن همون خیلی موندگی هم یکون کس پیشون رفتگی نیسته یکون کس درونشون در اومدگی نیسته همه پلیت که حکومت این ما یک ساعت پس گاو میزنیم یک ساعت پس دوشنبه گاو میزنیم ایسی گاو میزنیم دوشو گاو میزنیم یا چیوا دروغ میگن همین سهر با خدا تو همین ساعت 12 100 فوج دوجه سویاز بود زنگ زدیم بچه‌ای که کشتم من خودم شخصا من خودم 4-5 کس شناختم از صورتشون تالیش 97 تا 96 ای کس من خودم شناختم همین کسالی را خیر نمیگم که امام نظر در کلیاس که بود و یک کشته او این مردک با پای خودش رفته است اینا 100 فوج میکشه همون کودکو جو یارو پروردن همون تولدشون 96 97 و یا جو یارو پروردن مردم یگون کس یگون شد فقط همون راه محکم کرده که خروق نروه مرد این فایل خروق جزیره نکنه گوجه تروریست پراریست نیست
یا با بونه تروریست کردن مردم کشتیستن. لعنت کنه اینا را برادر عزیز. اینا برادرها خبرهای اخیر ببین 18 نفر سحر این تو بگره خیلی نفر رو کشتن. تا حاضر که وضعیت چه خیلی میگن اونم تلپرانی هست برادر. یک 2 ساعت پیش یا دبرشکا دام جدیدم دامی مسکو میگه که 10 minut پیش بو سر شدم 1 ساعت پیش گاو زدن دا قتیشان میگه 10 minut پیش جنگ سر کردن طول نمیدونم که هم کم برو میسیوس میبرم نمیتونیم برو مدام علاقه کردنم نمیتونیم یگان لوج نیست فقط هم دوشنبه د زنگ میزنم و یا میگه تلفن رو ابیتی دا کشته ساعت 12 دا اینترنت کشته دیگه بود شب و شب سر کردن. ای محمد باقر خبر نیست؟ ای محمد باقر یگان خبر نیست. داو خروق زنگ زنده داو خروق چه تلفنوی دماش نکور کردستم مردم زنگ زدستم داو جا سوز یگان گپ خبر نیست. ای پرابلم داروشونه که 37 نفر دا چه دا بالنیسا خوان همه زخمی هم همه تیر خوردگی. وای وای وای. اما ورتالیوتی که او جزاره غلطی دا چه دا نوحه روشون دا خیلی موبایل دا نیو یا چی دا غلطی دون سیر اونو مردم خیلی رانک کرد. او ورتالیوت چه خیلی ای کجا خیز کی زدش در کجا غلطی چند نفر آدم داشت چی بود؟ ورتالیوت کی بود؟ و اینی بود شخص چی بود؟ و اینیو که اما ورتالیوت خودش اومد ساعت 7 سر همه گرد و گرد و ما را گشته استم همه سنتر رایون موناکو های بوله هم دا گشته استم پرونده استم یکی به هم سینی دریو می رو دیگه تیر می خورد دیگه یکم کس نمیدونه او را ای بولو کو زدن یا ای تا زدن یا کجا نمیدونم نکی سینی افغانستان رفته میگه تو خورده قفور در او رسیده اومده دایی نوعی دایی قشلوق مون کروچ در زمین غلطی همه میگه وزریف شده در اوجا قریب 30 کس زخمی بردوشتندم چی چیزی همون ورتالیو ده از کول که رسیده چیه کروچ نمیدونم خیلی ورتالیو در کجا افتاده گفتی یک بار دیگه ورتالیو میگم در افغانستان هم با فکرم پیروشون رسیده برای می زدنشون طرف افغانستان دادنش او را میگه ای طرف افغانستان زدگی هم نه داشت آدم زیاد داشت است یا که نه آدم داشته نمیدونم 8 کس داشته و 18 کس گفتن در یادم نیست هم خط داشته آدم ده در ایراد غلطی دست یا که در دون قشلاق غلطی است به اعتراض در قشلاق غلطی است ورتالیو تو اما رایون مونایکو روشان رایون روشان مارایکو ایوامار بولتر مرسین پوست هم جنگل میگن کو همون سه غلطی دگه عجب سینی خروق میگن همون سه رایون میبروی هم 1 کیلومتر همون طرف او دا غلطی دگه خیلی جا کشلوخو مایده خو یک تو میخوره ورتالیو سینی افغانستان هم میگرده سلام علیکم جدا ممکن تیرسته دیگه 2 minut نشده و ورتالیو رفت ای را ای کجا فهمیده الو بله خب یک لحظه خب کسی دیگر باز شما بسیارید در خط برادر پامیر وارد شده بفرما برادر پامیر سلام علیکم میشنوید اکو ما می برادر پرسیدنیم ای کجا می فرماتی را گرفته اینفرماسیون افتیدن ورتالیوتا افتیدن ورتالیوت و رنین و امو کشتگیو اینکه برادر تلگرام یک برادر دیگه به نام پامیر در اشتا پرسید است که اینفرماسیون افتیدن ورتالیوت را کجا گرفته شما ما هم دوشنبه بچه زنگ زدن ای درون استن که بچه بدخشان ها نه برادر عزیز خیلی دوشنبه میگن طرف ایرپورت بود زنگ ما خودم زنگ زدم و هم خیلی گم زدم نمیدونم شما بچه بدخشان نه شما
روشان ها روشان ما خدا نگه دار دادا جان احتیاط کنختونه خب کار برادر پامیر این خبر ورتله نه تنها این برادر گفت چندین نفر دیگه هم تصدیق میکنن که یک ورتله افتیده است صحه خبر می افتیدنش همو دیگه نیست که ما دوریم بایا گفته است ما زنگ میزنیم همین چیز گفته است همون بعد یک ساعت نیم ساعت یک کس میگه دروغه بعد 2 ساعت میگه راسته این آدم این خیلی مردگی بو میگه نه دروغه بو نیم ساعت پس زنگ میزنه راسته میگه نمیدونم نه افتیدن ورتله انی خیلی هم از خبرای نداد برادر کی پامیر او افتیدن ورتلیات شاید ایلو کسانی همی خبر مردم خونه به خونه درآمدن نیم ساعت پیش ورتله دیگه یو سر کردم میگم شب پوشم خب آواز برادر پامیر بلندتر شما گپ زنین شما یه لحظه کی جان گوش کنیم برادر ما گفته که خونه به خونه درآمدن و ای خیلی وای خیلی نه این خیلی نمیشود این خیلی ما زنده ایم و اکاوی ما زنده اند و بابای ما هم زنده اند شما در بدخشان یا که در خارج ما اکا جون خیلی بگم سویاز خوبتر داریم بعد این خونه به خونه درآمدن اونا پروستا ایجا همو انکلاف تهوی کردند اونجا در ورتلیوت نپرسیدم با خیلی چی بگم نپرسیدم ورتلیوت افتیدن ورتلیوت شاید انیخ باشه لیکن این ورتلیوت نمیدونم اونجا زنگ زدن کروچه این کشتن 3 کس و رنین کردن 7-8 کس و بعد ای طرف سربازان نمیدونم 8-9 کسی دیگر کرد و تبر و نمیدونم چه قطعی زدن شو خیلی خوب شون کردن ریزه شون کنندم این سوزای کروچه زدن شونه نمیدونم 8-9 کس سرباز به فلاکت رسید ای اگر سرباز به هلاکت رسید خیلی گپ نیست کدر اینجا نه سرباز آخر اونو نمیگن ای افسر نیچه ها نمیگن که چند قدر سرباز میمورد و چی قدر ای چی نیست میگن که همش سوزه همی مادر بیچاره شون گیره و نوله بد میکنه بعد برادر پامیر وزارت داخله خبر داد که 8 نفر از مردم بدخشان کشته شده است 1 نفر از حکومت از افسرا خب پامیر او چی نام داشت پامیر چی پامیر دهلی پامیر دهلی گفت که 11 نفر از مردم اسیوشته کشته شدند 25 نفر زخمی پامیر دهلی گفت وزارت داخله 9 نفر گفت 8 نفر مردم 1 نفر حکومتی ها نه حکومت ها بسیارترن برادر عزیز 8 کس گفتن حکومتی هم زیاده نه؟ حکومتی هم زیادن لیک اوجا با میگه همه دروغ میگه توچنی همی بچه را توچ نشانه میگن همی سالدات را یگم کس نمیگه که یو مردگی هم یو را بجو میکنه نه برادر عزیز این میدونی چیکار کردن این آدمی دولتی ها به فکرم میخوان ترسونند آدم ای خیلی نمیشوه حالا ما هستیم و بعد ما هم هستیم هم خیلی رفته است میروه این حالا نه اوزر بعد این چی کردن ما راستی گپ میگم وقتی که سیلو دستی ما افتید برادران عزیز برادر شما در خدمت باشد کسی که باشد ما خفه نشوید وقتی که ما خیلی مثل که گندم میبرن کو راستی گپ خیلی ما خفه نشوید وقتی که آوردنشون برای کشتن ما میکشیم این حالا نو سرشویش این حالا دوری بده خیلی برادر عزیز ما اوزرمی اینفرمات را توچ میفهمون که بعد یکون 30 دقیقه با مدروم با نقل میکنیم میشد برادر پامیر شما برادر این تلگرام دیگه هر دوتون یک بار دیگه خبرها رو انیق کنید بعد با در برنامه بدرون من منتظر میشم خب باز دیگه دوستا رو بگم شما یک بار دیگه هم برادری که برنامه پامیر درآمده است و هم برادری که با تلگرام زنگ زدین شما خبرها را بیاین از روشان از خوری از چی خاروخ
خب برادر منصور رو وارد کنیم. شما هم خیلی کنیم برادر منصور. خودت چی که درجا من تلگرام نگاه میکنم باز زنگ بزن. برای یک برادر به نام منصور وارد شد بفرمایید. بعدا محمد و برادر کلوب بفرمایید. سلام و احترام برادر. ایشان علیکم سلام. نخست سخن از همدردی به همون نزدیکان شهیدانی که امروز در بدخشان بعضی رسانه ها 9 نفر میگن، بعضی رسانه ها 11 نفر، خلاصه مشترکیم در روزی نمگین با اونا. مردم بدخشان دیگه ما چی درباره بدخشان بگم؟ قبلا هم گفته بودیم که مردم بدخشان مردم شجاعن، هیچ وقت زیر سلطه یک دیکتاتوری کثیف نمی روند. و همین خاطر دیگه ما از این مردم چی امیدواری کنیم؟ مردم دیگه باید چیزی خودشون رو معین کنن و ما امیدوارم که در آینده یک پیامدها هست بدخشان از تاجیکستان جدا می شود و سربلندانه زندگیش پیش می برد و مردمی دیگر منطقه های تاجیکستان که همچون کامنتاتور یا که همچون اکسپرت به این قضیه نگاه میکنن، اینا مثل همون غلام قبلا که زندگی کردن قبلا هم زندگی میکنن. ما یک شاهد تبادلات دوباره با پشت خوردن اتحاد شوروی هستیم که ببین تاجیکستان تا هنوز هم یک از روسیه خیلی وابستگی شدید دارد. در این روزا که روسیه بعد از تهاجمش به کشور اوکراین در حال پاش خوردن است، همون اتحاد شوروی که در تا سال 89 در کشور افغانستان تهاجم کرده بود، بعد از اون افغانستان خارج شدنش یعنی نابود شد. روسیه هم همون چیزای اتحاد شوروی را تکرار میکنه و در تمامی منطقه هایی که در حال حاضر که زیر کنترل روسیه بودن اینا ضعیف شدن، به خاطری که روسیه هم ضعیف شدگی است دیگه این توانی کنترل کردن منطقه های زیر خودش ندارد. و همین خاطر ما امیدوارم که بدخشان از من هیچ وقت نمیخوام که بدخشان از حدود تاجیکستان خارج شود، نه که ما در اینجا ما شاهد آن هستیم که بدخشان مردانگی و شجاعتش دیگر به همین طریق ثابت کرد، میتونه که جدا شود از تاجیکستان و سربلندانه زندگی کنه. برای مردم غلام همیشه غلامی معتبر است و هر چندی که غلام ها اوجا تملق‌کار و پیشوا پرستی میکنن دیگه کاری اونا مثل غلام زندگی کردن است. و همین خاطر ما بازم به نزدیکانی این شهید شدگان همدردی خود رو بیان میکنم و امیدوارم که با یک پیروزی خیلی بزرگ اینا روبرو شوند مردمی بدخشان. ما دیگر سخن ندارم بگویشون. سلامت باشید برادر عزیز. خدا نگهدار برادر منصور. خب برادر کلاب بفرمایید و بعدا محمد طوایف. بابا شانسازی تنجی. خدا را شکر شما خوبین سلامتین بفرمایید برادر. سلام علیکم چی مردم بدخشان. چی گفتن با همه شیر بچه بدخشان و پدر مادران مردم بدخشان امید به تاجیکان نکنید. ای قلوق صدا میبروه ای تاجیک صدا نمیبروه دیگه. همه گفته هستیم تو مردم بدخشان ادرین داخل هست سلطاتون رو بفهمونه که باز در سلطات و در قسم عربی گفته هستن که افغانا درامگیان مقصد که حکومت خطی افغانا زیستن نه که میگه خطی چیز هستن خطی مردم بدخشان. مقصد که سر خم پیش مردم تاجیک نکنه خلوقی که خلوق اوجت خانه میره اما اخلاق توزن میکنه که اون چکری میپرتوی تونقص میکنه ایو صدا میبروه تاجیک صدا نمیبروه. تاجیک در توا ترسیدگی که میگویش که نام نمی بدبخت نمی پدر مماری میگیری که مردم میلرزه چکه لیلی نمو وقتش نمو خیلی بوده کوز نمو خیلی کردیم و این باش مردم بدخشان بخیزه نداره نیار میان بزن اینش
سلطاتون ها بگین کماندیراتون ها بگین اوزی فان کسان سلطاتون هم کماندیراتون هم همه فان کسان که مقصد که نام خیلی بفهمونشون علاقه دا ببروین بگینشون که نخیر بگینشون افتماد ندارین چسبا هستای لوگو هم یارو هستای به تامتون بزنین بعد وقت رو دیگه این صدا نیست این مردم توجیکی مون هم قلمه گوشونه بچه میگویشون میگوی بچه در دستش افتماد های در برش در همین برش مگزین های 2 تا مگزین بایوی میگوی بچه بخیر بزنیم بشن بعد وقتا میگوی مخت و جاوانو خطی جمع کسای قومیده بچه میگوی که همین قطعی افغانو نیست قطعی مردم این همین بدخشان جنگ های مردم بدخشان کشتیستن نه میگه صدا نیست برادر بدخشان های مردم توجیک صدا نیست مقصد که سری خم نکنیم با هم یکم نه کلوبیشتم نه مقصد یکم چکامگیشتم این هم من پایکلوزی مقصد 2012 تو بشتودم که مقصد اینترنت نبود اوز اینترنت هست اوزی در همه کنی ترک نمی توجیشتا میره ایش نمگر فومی رفتی سر در کل نمی که تلفن هم میگرم میگه در اینجا فومی رای جنگ های نه که هیچ کنه میخیزه هیچ کنه میخیزه میدوننش صدا نیست در مردم توجی سلامت بشود برادر کلاب و بشود امیدواریم چلیکاشون تست کرده باید کنیشم نکنم کو لیک نمیخیزن مردم ها یردم تا مردم بدخشان فقط مردم ما را کنپوی دوانی اما چون میخواه بخیان پدر این اومده ادرانی هر میا بزنه بشه بچه یکم شامگیش هم ردگی های لبو چامگی میگه نیا سلامت باشی برادر کلابی زنده باشی خب محمد تقایف وارد شد محمد تقایف بعد برادر مبارز زیدالله هم بر وقتر وارد شدن بفرما بعد سوال به شرک این کسان با سلام علیکم سلام علیکم علیکم سلام بابا ایشان بخشش من دوباره داخل شدم و برادرای بدخشان گپ زدن کو 2 نفر خب همه یکمانگش کانتر سلام علیکم کانتر بلندتر گپ زنی ما گپ بسیار شما را نمیشنوم تلگرام برآمده از نفدرایت میشنوید تلگرام شما شنویده هستین گپای ما را گپای شما آمده است بی‌ملال آمده است تلگرام با زنگ زدگی اما برای کلی همه تاجیکستان سلام علیک برای تمام بدخشان کدام در اینجا حضور دارند همه را سلام علیک از نام ما علیکم سلام علیکم سلام من یک خواهش دارم یک گپ دارم من نمیدونم امی حکومت و سلطنت و چدون آدمایی که هستن امی گپا را میزنن امی کارو را میکنن من نمیدونم برای چی امی کارو را بیان میکنن اوجا کودکو هستن اوجا فرزندو هستن اوجا زنکو هستن نیوژل دامی استیپن امی کارو را تو امی روز با امی کارا امی خیلی انجام دارن برای چی کردگی هم برای بدخشان و برای تاجیکستان باید چی کردگی هم اگر یگان چی میکردن با تکلیف میکردن این دیگر گپ این برادران ما گم شده استند آدمای به یگان چیز باید را محکم میکنن برای یک کاروی را میکنن باید چی کردگی هم برای همی بدخشان ما شب و روز خواب نیستیم ای برادر شب و روز خواب نیستیم نه که ما میدونیم ما نمیگیم که برای پی یگان گپ زنیم یگان کار کنیم یا یگان چی کنیم نه که ما همین مقصدی حقیقت همین روی زندگی کو همین آدما باید بفهمن بدونن تمام تاجیکستان ما نتاشت برای خودمون گپ میزنیم برای همه کل تاجیکستان ما یکیم ما یک بودیم ما یک میمونیم هیچ کس در اینجا نیست یگان کس پیش در روی دنیا ناوردگیه اما تنه لوچ تولد شدگیم در روی دنیا یگان چی ناوردگیم نه پرزیدنت نه دیپوتات نه یگان چیزی نه یگان چیز دیگر برای چی فرزندای ما و خواهرای ما و کودکای ما در اوج استرادت میکنن برای همین کارو ما بفهمم ما بدانم ما کارای چیزای زندگی را باید چی کردگی ما نمیگیم برای ما را تینج بمونین
ما برای وجدان ما دیگر ای برادر، ما باطنی و ظاهری که ما دیگر آدم چیزی هستیم، برای خود، برای زندگی خود ما مستردد میکنیم. چی با مردم ما را برای همی حقیقت گفتنشان برای همی خیلی محکم میکنن، همی خیلی کورو را میکنن، همی خیلی چیزا را میکنن. برای چی؟ چی پادشاهی که پادشاهی روی دنیا می باید همی خیلی کورو را میکند؟ نیوژل برای پول مول دنیا هیچ که در روی دنیا یگان چی ناوردگی، یگان کار نکردگی. بفهمین برادران توجکو کدام هست، ما یکی باید هم دیگر را پدیش کنیم برای یک کار، برای زندگی، برای راه خطای پاکستان، برای هم کارا را میکنه. این پراول نه برای یک بار فکر کنه نیتاشتا برای یگان گپ زدن، برای یگان لایف موندن، برای یگان چی تمام منتالیتت دنیای روی دنیا هستن. روسا طرفای ما بدن پگرانیشنیکا بدن و یا گپ نمی زدن و یا منتالیتت دیگه خیلی بودن و یا حرمت عزت هر یک آدم دیگه خیلی بود. حالی ایش میگد وای بدخشونی وای پامیری این توجیک هیچ نیستیم، ما همه یکیم و یک زمین ده ما زندگی میکنیم. چی برای چی همین تمام بدخشان تاجیکستان نمیخیزد؟ این همین گروپ ها هستن، برای چی نمیخیزن؟ فقط گپ میزنن، هم که چیزا برای چی پدیش که نمیکنن؟ اما گپوی ویو، اما چیزوی و اما بدروغ نمی فیر میکنن، اما دروغ بیو. اما کسا یک جو شوی این ما یک تایم، این ما یک تایم حقیقت یک تا حقیقت هر خیل نمیشه. راستی زندگی یکه، این ما همیجا دایم مسکوا دایم، این حقیقت یکه. چی با یک نمیشه؟ یک جنگ طلب میکنن، یک چی را طلب میکنن. این مسلمانی ده نیست. این چیزای عروج، چیزای که این مسلمانی ده تولد نشده گه. این همش چیزای دیگه، چیزای عروج قطعی آدم را چی میکنن و چیزا را چی میکنن. این مسلمانی نیست. هفته و هشته و نوته و دهته و همین چیزا را روی میکنن که بود مجسه تاجیکستان این با قوته که روی میکنن، ورتالیات و چیزا را روی میکنن طرف بدخشان و این چیزا را. این ممکن در کجا حقیقت اومده گه براد؟ تو مسلمان باشی، حقیقت باشی، پرزیدنت باشی، بیا قدم زن بدخشان ده قدم زن، خودت بیا گپ زن، آدمای بیچاره یک بار صحبت کن چی دارن چی ندارن. ما برسد همین گپی ما برسد، ما حقیقت هستم، حقیقت یک ده. چی بچهای ما کردن؟ چی بچهای ما فقط دینستین حقیقت خواهش میکنن. ما یگان بندیت نیستیم، ما یگان تروریسم نیستیم، ما یگان چیز دیگر نیستیم. ما حقیقت خواهش میکنیم، نه پول نه مال دنیا. فقط تولد شدگی تنه لوچ دمی روی دنیا، خود پرزیدنت خود پادشاهی خود کی نباشی، تنه لوچ آمدگی لوچ بی‌حرمتی روی دنیا میبینید. همونجا خواب نمیرن شب روز. این آخرش کو عاقبتش کو بد میشه. امام علی رحمان این از نام ما، از نام این همی مردمی که ما گپ میزنم، این عاقبتش کو بد میشه، این عاقبتش کو بد میشه. ما بی‌پروا نیستیم، ما شب و روز فکر کردیم، ما روز شب فکر میکنیم. چی میگوی که دنیا عاقبت ندارد یا چیزی ندارد؟ باید حرمت کنیم تاجیکستانی برادران ما، این خواهران ما. ما حرمت کردگی ما اومدگی می آییم با میریم.
تمام برادرانی که امیجا حضور دارن از نام ما، از نام خود ما چیزی خواهش میکنم برای پدیشکای برای بدخشان باید باشد، از بر یک کس نگذاریم. ما گشنه نیستیم، ما تشنه نیستیم، ما زندگی ما خودمون رو پیش میبریم. ما از دنیا طلب نداریم که دنیا باید برای ما دیگه خیل شود. ما را اسایش بمانند برای همی کار بار زندگی خودمون. بدخشان چی بیاره حضور دار؟ نمیتونن، این نمیتونن، این نخواهد کرد. چخیر که مو کلونی ما گفتگی محمد باقی نشاگ و نزد کوین هم خیلی چند آدم ما را کشتن برادر. حکومت ما را برای نیسته. ما حکومت باشه، من نمیگم که حکومت باشد و زندگی بیاید، یکی کارشون بکنن، اما چه خیلی حقیقت است، خیلی بر دروغ نی. پرزیدنت روسیه پرزیدنت پوتین اکو نبراد لیدرای آدمای حقیقت اکو پدرج بد میکند. هیچ خیل پرزیدنت های، هیچ خیل دیپوتات های، هیچ خیل چیزا دارد. ما ایرانم. یک از گپ نزند، یک از برای خود چی نکند، باید ویاده باشد. این ما همیجا بیاید این ما را تکلیف کند، بیاید قطعی آدماش بیاید. ما پجیز نه، ما با همه چی در ما تیارم این همیجا. زنده باشی برادر زیدالله. این برادر ما چند آدمای غجرم همیجا ممکن هستن شما میبخشین، ما همون گپ حقیقت میزنم با میگم، لیکن نمیتوند، عاقبتش بد میشد. این بدخشان میرسد، دامن بدخشان غجر میکند. این به خوبی نیست، این به خوبی نیست. نه خواهران ما غریبی در خوابند، نه دادرای ما خوابند، اما فکر غصه ما از امریکا و از فرانسه و از امریکا و از همه جا. ما یکیم، ما اهل بیتیم، ما بفهمد، ما بدوند. سلامت باشه زیادالله جان. حاضر یک برادر به نام پامیر وارد شده است، اینا وارد کنیم دوام بده. بعد زبیدالله با شما دوام میتین. ما رفتیم که از خبرهایی که در بدخشان چی شده است، چند نفر کشته شده است، اینا بگه شما در برنامه باشه با وارد میشین. برادر پامیر بفرما. برادر پامیر. آوا بله بفرما. آقا جان، این برادری که بود و امو بسیار دروغ بود نمیشنم، امو میکروفون تا نگرم کنیم برادر. الو بلندتر خب امو برادری که پیش ما بود و این خونه به خونه در اومدند و وای این همش دروغی برای ترسوندن یک چی او یک بزای. این برای ترسوندن دیگر چی او خونه به خونه میدروند. ولی نه، این دروغه. نشد امو که گفتن که 11 کس آدم رانینگ کردن، 2 کس دیگر را کشتن، لیکن اولو هنیق نیست، اولو اوجا نمیمونن، مردم رفتن و نه اوجا برومدن، لیکن همه مردم برومدگی های اوجا میتینگ هم خوروخ دا مردم بسیار هم روشون دا مردم بسیار همه پامیر یزگلام و دیگه طرف هم اومدن اوجا دا همشون اوجا دا وقتش کمی کلوب و دوشنبه و بردارید خودتونم بردارید که این خوشتر می شود. بعد این پلوبوم جنگ می شود، پلوبوم جنگ با سلو می شود. اگر شما نخیزید و نگید می ترسید و انتقی می چینید، این پلوبوم مجبور می شویم. درام آوازا شما باشه نمیشنوم. دودارو و شما را هم خیلی وقتی که ما امی سلو را گرفتیم اوای دا نمیگیم که ایرا امام علی ایجاد آورد و ایرا وایش دیگریش وای آورده.
برادرو بخیزید وقتش های همه پامیر خسته وجده وقتی که شما میخیزید یک دو تا دیگر تمام یگان کار تو نمیتونن این برادری که پیش ما بود دروغه یگان پامیری خیلی میگن چوت که با توجکی گپ نمیزنه این یک بز همو رحمانوفی پدر لعنت های یگان پامیری تری چوت که گپ نمیزنه توجکی را که خیلی ما پیش همو گفتنی بودم لیک پراموشش کنم بعد اوانم یگان پامیری قدر چوت که گپ نمیزنه بخیزه یگان خودت امیرم میگوی برادری که پامیر یک از خبرها را داده لحجهش هم پامیری نبود لیکن امو پیش ما بود کو ما اون نقل کردیم کو اتسینکوش هم پامیری نبود نه یگان پامیری قد چوت که گپ نمیزنه توجکی قطی یگان پامیری این دروغ او یک بوده امو واتساپ زنگ زده بود کو اکا ما بله شما دیگر راست که میدونم با شما میدونن اینا را از لهجه هاشون نه برادران عزیز این باور نکنید خونه به خونه در آمدن و این در خونه به خونه در آمدن دل و گرده در کوره خونه پامیری در آمدن و با سلو حالا ما هم زنده ایم میگم که زنده ایم بخیزید تا وقتی که ما را کشتن بعد مون خونه شما میدروند و کجای شما میدروند و وقتی که ما زنده ایم یگان جا نمیدروند تاک تو بخیزید وقتش اینا یک بار میبروید 5-6 کسی دیگر همه جایا میبروید تمام بعد وقتی که اوجه در شکستش دادیم همین رژیم بعد میبرویم با پلاکت تا همه شونه خیلی آورده پیش دوشنبه اسماعیل سامانی در سرشونه میبریم تمام یکم شکستش در پامیر میشود بعد درجه تاش تو بخیزید مال خیرامت کلون خجان ما دیجا زنگ باید بردارم با ببین اگه خبراش گفت زبد راجی معرفان دوام برادر ما نمیدونم موزر گپ زدم آوازا من شنویدین نشنویدین شنویدین شما بله نقص شنیدیم خوب شنیدیم اوزر ما یک گپ دارم اکا این آدما را ایخیر کردن کو این تمام کارو را اوزر کرده استن کو تمام حکومت ما تا او امی روز نپرسیدگیم یگان چه در اسویشینی برای رایی که توریستا می بیاین یگان آدمای بیگانه می بیاین یا یگان توالت و گسودرسا کردگی برای بدخشان چیزا کردگی نیست توالت بگیرم امی چیزی حاجتخانه کردگی نیست ما همو گپ حقیقت میزنم زنده باشی دادار جان این چی سالداتا و افیسرها و خرید چیزایی که автомат چیزا دارن و یا چی حقوق دارن که باید فرزندای ما را بسپکایت میکنن اونجا هیچی کنش حقوق ندارن پیش دوره عروسی بودم اگر خواهش میکنن که ما قطعی عروسا یگان سویاس کنیم یا ما میتونیم کردن که وایو را گم کردن عروسا بودن چه спокойно نه رада را میگشتن نه مگزینا دا میگشتن اما دریای لب گرانیت را охранять میکردن زندگی میکردن ما وایو را نه میدیدیم نه میشناختیم یوزر چی بلای چیزای تاجیکستان مگزینا دا میگردن و چیز автоматات تقدیم میگردن خوشانه نشون میتین این چی پس این منتالیتی پسته برادر ما лично пожелать نمیکنم که خونه های ما در نزدیک و همه چیزا بگردن خونه نزدیک های ما در ما نه заложникم ما نه یک چی ما свобод همونجا تولد شدگی ما باید اونجا زندگی کنم اکا زنده باشی بهترین ما داریم ما نمیگم که اگر خواهش میکند این کارا که بدتر میشد این بچه ها را گرفتن محکم کردن خیال میکنن که باید در اونجا زندگی نمیکنن این برای خودش دشمن جمع میکند برای دیگران نه که اینا ما همی جمع بیاید این رقمای ما این همی چیزای ما همش همی جدم ما برای همون چیزا ما تیارم برای برادرای خودم برای برادرای تمام تاجیکستان من همی جدم تیارم که
ما همیجا دا اینا ما همیجا ما گپ میزنم این حقیقت روم من حقیقت یکه چی بلای ما شب و روز اکا خوب نیستیم اکا باور میکنی شب و روز خوب نیستیم ما را نه پول در کار نه ورتالیات در کار نه سمالیات چسنی و نه دورز در کار ما زندگی نمو کردگی ما بکنیم راست در جان این اکای عبدالستار من شما را گپ میزنم این ما حقیقتم این بیاید این ما همیجا من آدما را تشکیل میکنم چیکار میکنم این بیاید خطی ما به سر ما یگان کار کند کمتر احتیاط کنید در جان گمشون کنید اینا را هم نه من احتیاط ندارم برادر من یک راه دارم یا مردن یا حقیقت همی بدخشان ده من احتیاط نمیکنم من از زندان و چیزا نمیترسم اکا خود یک برادر زنگ زد که گوش کنیم بعد با شما در خط بستین زیدالله جان میلاش یک لحظه یک برادر زنگ زده است کنه ببینیم با سبب با شما در خط باشین به هر حال با گپ معقوله که انسان در بعد ناراحت می شود در احساسات داده می شود احتیاط هم کردن در کار ما نمیخواهیم که در تار موی شما خار بغلطه همینقدر برادرای بدخشانی را بردن محکم کردن چه 4 شدید من امر علاوه شریف امرالدین خب دیگران را به شهادت رساندن البته خوب نیست احتیاط هم خوبه یک برادر به نام گرگ بارش یک بگی گرگ ابدرار گرگ چی برادر گرگ میبرویا بفرما در خط شما این بعد عبدالستار اکا ما یک چی دارم خبر من نزدیکی آدمی من مدوید قطعون بسیار نزدیک است ما یک قطع دیگر میزنم بسیار نزدیک است من خبر چیزایی تاجیکستان اکا من میرسونم حاضر لحظه حاضر خواه نه اکا نفهم بدخشانی بسیار هم درست میگه بسیار هم درست قد است برخیزم دیگه وقتی خیستنه دیگه چرا منتظر شیم که پوتین درست میکنه یا که اون کسی دیگه درست میکنه حداقل شما به طرز شوخی یه دفعه بگوی که مردم طرف وطن حرکت کنه به طرز شوخی بگوی حداقل یه دفعه بیا همینطور کنیم که چقدر دولت‌ها چقدر میره قبول میکنن در خودشون آخی مسئولیت هم راست گپ خیلی بکنه ببینیم با کلانتر و بزرگات چی میگن هر یک گپ گفتن فرماندهانش مسئولیت داره استاد محیدین کبیری جوچکر پارتو بابایشون و جوچکر پارتو فقط دید که رزولتات جوچکش نقص شد گپی پارتو سگیش فقط دید که رزولتات داره گپ قوت داره میترسه ای برزگاه میترسه یدین سنیروی که هم برزگاه از دعوت سمیکنه ای خیسته نکشیده گریفتنه دیگه اگه راه نیسته این میتینگ این برآمده های و این صحبت ها هیچ دیگه تاثیر نداره اینا مختص شدن در این صحبت های در برآمده ها فقط یک راه دیگه مونده حرکت کردن در کار تمام بیوه همین 2000-3000 آدم در سالش مرده است و خیر ایوه که به خاطرش در راه آزادی اگر شهید شوند قربانی شوند بهتر نیست بله بهترین حرفو بابا ایشان شما هم از سوخته مردم آخه شما آدم بزرگ آدم کلانتر استاد محیدین کبیری هم سخن کنه محمد اقبال هم نزدیکی چیزش برنامهش درست میشه در برنامهش حداقل یک بار گپ زنه که مردم حرکت کنه طرفی وطن بدخشانی ها بخشان تنها نیستن آخه تا که بدخشانی ها بخیزن دیگه مردم هم تماشا کنه که خیلی یا زرنگیرن با ما میره پشتی و یا میستیم و بدخشان ها چه خودشان کرده استن زد خود پتکلچت نکردن و خود 100 آدم باشه خود 1000 آدم باشیم بیا همه حرکت کنیم یا مردم
افشا کنه که مردم حرکت کنه طرف وطن. تمام و سلام کار پرتن آدم میرفتگی میره پشت کاراش نمیگرده، پشت پول پیسی زندگی رسیش نمیگرده. خب در کجای دنیا باشه حرکت میکنه طرف وطن؟ همه خودش یک ولوله ایجاد میکنه در وطن. چهار نفرتون همین سخنان رو کنه در منبر، باور کنه نگاه که مردم چی میشه، از اون طرف چی نمود جواب میدین، تلخ میشن میمورن. ممکن شد هم ورزگار جا بجا و کپو بمورن. همین روز در مردم کلاب هم جمع شدیم تا ساعت های 11:30-12 تمام همون راهی که طرف سمت بدخشان های اون حکومت محکم کرده. مردم درون شهر کلاب خستن، گفتن که باید نروه، خیلی مقصد قواهای نظامی طرف بدخشان و از مردم بدخشان حمایت کردن. همون نار خستن در اطراف شهر کلاب پیچاندن، راه بدخشان مگاز بستن. این حکومت دارها شرابات محکم کردن. مردم همه تیارن. با فکرم که چی سرش میخورد این برزگو، این خون شهدای بدخشان، اینا به جواب به پاسخ نمیمونن. مردم بدخشان بله منم طرفدارم، ولی متاسفانه من در اون سطح نیستم که خب مردم امر کنم. خب با ببینیم که دوستا و برادرها و بزرگوار و کلانات چی میگن. واقعا هم ظلم جبر دیگه از حد گذشت. امروزها ببینید آزیر اون یک برادری بدخشانی گفت که ما خیلی ما نمردیم که در خانه ها بروان بدرویان. از این حکومت، از این مقاماتی که ما دیدیم در طول همین 30 سال حکومت، خانه بسیار مردم در آمدن. در کلاب مردم کشتن بیگناه، در دوشنبه، در ولایت ختلان، در نمیدونم شهر دوشنبه، مناطق غرب و رشت و با دیگر اون وخیا و دیگر جاها. خب دیگر خداوند هم قدر ترحم کرد و دیگر نمیدونم اون سالهای 1992 دیگر خب خودی خونم در بین در آمد نگذاشت، گفت نکنین مردم و تا اون دستی این ظالما را کوتاه کردند و نگذاشتن که طرف بدخشان برای به سال 93 نباشد این کارا را میکردن. از بدخشان برادر پامینی گفت که ولی ما زنده ایم، همه مردم زنده بودند، گرچند که خب دیگه جسارتی مردم بدخشان نداشتن، لیکن در خانه های مردم در آمدن، حتی زنها را تجاوز کردن، مال و ملک مردم را بردن، این قدر مردم به خاک خون کشیدن. خب این برادری که در واتساپ باز برآمد کرد راست میگه. این برادری که در خط است برای کدام برادر اینجا بابایشون بله گوسفند فربه برای قربانی های اینا شما خوب میدونه دیگه. چرا منتظرین؟ منتظر چی باشه؟ منتظر مهدی یا حضرت عیسی مسیح؟ دست در نکنه. بهترین برادر از سخنها چه خیلی کنیم بینم هر یک کار که جوان مسلمان به خاطر آزادی وطن خودش، به خاطر آزادی وجدان خودش حد اقل قدرت مرتبه یک گوسفند فربه نداشته باشه. جوان مسلمان مرتبه یک گوسفند فربه نداره. بله بله مردم باید دیگر ما اینه که بود زندگی کردنیم، ما 400 سال عمر دیدنیم. تکیه به ملت کرده، تکیه به مردم کرده، مردم رو آزاد کنه که مردم رو سوق بکنه، تشویق بکنه، ترغیب بکنه، مردم حرکت کنه طرفی وطن. خب دیگه خیلی شرط نیست که همین اتکری توچی مردم هم اشاره کرده ایستن که مردم از مردم بدخشان حمایت کنن، براون حمایت کنن. انشالله حمایت میکنم بابایشان، البته انشالله حمایت میکنم. جان و جگر ما هستن مردم بدخشان. اما یک زدن آهنگر، صد زدن سوزنگر. شما یک سخن در منبر بکنه، استاد کبیری یک سخن در منبر کنه، محمد اقبال یک سخن در منبر کنه، گروه 24 یک سخن در منبر کنه، اینا همش نتایج دارد. برادر گپای من را شنویده است. نه ما شما را یک گپ دارم اکای بابا ستور. چی برای تمام تاجیکستان پیش سامانی در نمی برایم؟ برای چی میترسن مردم تاجیکستان؟ برای چی میترسن که پیش سامانی برایم؟ اکای عبدالستور همین سوال شما بوده. برای چی تمام کل تاجیکستان نمی برای سامانی تا کی بدخشان ده؟ برای چی همین وضعیت همی خیلی؟ برای
برادر حساب کرد. زایدلا یک صدات کم خست چی میاد بست کنده میآید. نه میگم که برای چی امی مردم تاجیکستان حاضر سامانی در جمع نمیشن که امی روز امی خیلی واقعیت بدخشان ده برای چی جمع نمیشن؟ ببین که برادر زایدلا جان در دوشنبه همه گونه مردم یک مردمی ای همه جا می اومدگی نمیدونم حکومت دارا اینو قضیه خیلی فرق میکند که مردم بدخشان یک مردمی هستن خودشانن در اونجا یک همه میدونیم دیگه مردم ما در جسارت در مردانگی در ننگ ناموسی مردم بدخشان گپ نداریم خداوند حفظشون کنه ولی همین خیلی از چیکار کنیم این مردم ببین ما قضیه سال 1992 را باید بیاریم وقتی که سال 1992 مردم بدخشان یکمین بار شدن خستن در میدان برآمدن همه مردم تاجیکستان برای مردم بدخشان خستن در میدان ها ببین که 40 شبانه روز ششتن اگر شما یک بار تاریخ بدونین اون وقت نوجوان و وزیر داخله minister внутренних дел Таджикистан نوجوانов بود محمد ایاز گنرال محمد ایاز نوجوان وقتی که اونا نسبت به احترامی شد خواستن اون را بازداشت کنه نمیتونه اون را سفرعلی کنجاف رزبار کرد همه مردم تاجیکستان خسته بودن خب دیگه ما دیدیم که بعد دیگه همین حکومت فرانت خلقی را تشکیل کردن طریق ازبکستان اسلام کریموف و پوتین روسیه مردم بمباران کردن مردم از این شاید میترسن نمیدونم لیکن من امیدوارم که دیگه این مردم نوجوانان حاضر و جوان مردم پیشینه نیستن برادر عبدالستار ما یک چک گپ دارم اما پرزیدنت کو باید 3 سال رفتگی باید آدم تازه یکی گیردش کو امی خجدی را کو امی خیلی آورده استن و امی خیلی کرده استن و امی خیلی آدم استرادت کرده استن برای باید این نمیتوند و این خیلی کار کردن هیچ خیلی 92 سال بود چه خیلی بود نبود اما آدم های کلانای ما کمتر ماجد چی پرپوز چی کردن یگان کار خطا کردن این ما میدانیم این ما میفهمیم آذرش نوجوان زندگی دیگه خیلی اینا بیاید اینا بکند ما کو نکگده کو امو گپای چیزا کو ما سرمون خم کردگی نیستیم برای نمیتورو اینا می ما لیچ نه ما سرم خم کردگی نیستم خود 80 سال و خود 100 سال زندگی من زندگیم بیزار نیست من شکرانه خدا زندگی دارم خب آزی بیت برادر محمد تقایف درآمده اینا بشنویم برادر زایدلا شما باشین در خط محمد تقایف بر وقت درآمدن محمد تقایف کوتاه بفرما بعداً برادر سیاد محمد تقایف بفرما سلام علیکم بابای اشان علیکم سلام و رحمت الله همه برادرای بدخشان درآمدن 3 نفر من اینای همشون جواب میتونم گپشون یکم درآمد تلگرام به زنگ زد کو یکم انگی خب و تماما خطا گفت آدمی که دویم درآمدن گفتن بعد 30 minut گشتم میدونم یا آدم درست گفتن یا آدم گفتن که آدمای طرف حکومت گویا که عسکرا مردگیان برای اینکه من نوشتم بدخشان به امروز 3 نفر 4 نفر نوشتن دوشنبه با اونا خودی بدخشان نیستن و دوشنبه زندگی میکنن همه آدم درست قید کردن عسکرا مردگیان ورتالیات هم غلطی دیگه راست با این برادری که برآمدن چهرهشون که میگن که چی با جمع نمیشیم گردی بدخشانی و با برای اونکه این مردم چوپلوس شدگیان همه اتکریت گفتن کار دروغ شدگیان هم دیگرش فریب میکنن مردم بدخشان هم دیگرش که باوری دارد و راست قبلا و همه خاطر رحمان و اینای بد میبینن آدمی که راست میگوید برادر عزیز برادر بدخشان راست گفتی نمی گپ راست گفتی نمی گپ راست گفتی ما ایوتا این امی جدم کو من ای ذاتی بیا کو من نمیگم من بخیلی دارم من برنیان در زندگی میکنم فقط گورد من تولد شدگیم لوچ اما خیلی لوچ امام علی همی جایی چی دنیا در ناوردگی که با یگان ظلم کند و دما را کشد یا یگان حکومت کند بله برادر عزیز و آدمی که شما پیش گفتن پامیر نویسته گفتن که ما میخوایم که یعنی از تاجیکستان جدا شوه من 100% طرفداری میکنم همه آدمی که خر کرده سوار شدگی خاموش باشن اینا که یک جایی ایستادن زیب ندارد من طرفدار اینم
مردم بدخشان جدا شوم من طرفدارم. وقت از آنی که خیزن قبط اینا به راست استن و من گویم که خیلی مردک بوده است تاجیکستان با این بیچاره میخیزن تلاش میکنن که آزادی به دست داریم، این مردم تماشا میکنن درست داده. من در طرف دارم که بعدی همین انشالله خلاص شویم جدای هم شویم من طرف دارم، برای اینکه حاضی همه خواب حاضی همه کر و گنگن طرفداری نمیکنه این مردم، برای اینکه فرزندای خودشون رو تیر نخوردیم. ما گپ شما را شنویدم. ما یک چی حقیقت دارم، اما اکایی که از محکم کردن ای تاجیکستان در مسکو بود، نامش که بود محکمش کردن، نامش که بود ایزت اما گفتن ما برادر تمام از امریکا و از رولوبای جا گفتن ما برادر ما اما 1 میلیارد آدم گفت که باید بیچاره امروز در زندان ای کو این برادری کو با این جوابگری نیست. بله حاضر یک لحظه خوب همین برادر یک برادر چند بارشی زنگ میزنن ایرا گوش میکنیم بعد بعدا با دوام میتیم. بفرما برادر سعودی. الو هو این برادر که از برونی قبضی شده چیزی قبضی شده من نفهمیدم کدومش؟ اینو نه از برادر که از قبضی شده کو این برادر بدخشان از تاجیکستان جدا شدن اما طرفداری میکنه. نخوای این برادر محمد تغییر میگه که وقتی که این قدر ظلم شون میکنن میبرن میکشن شون ایدا تاجیکستان برو این نظری وایه گپ نگوش کنه همون بچه قبض برونی شده کو من مخالفی همون آدم اگر همین گپ تو زاسده باش کو تو ایمونا نیستی فهمیدی؟ تو ایمونا نیستی تو بچه فهمیدی؟ تو این گپ هیچ گونه نزن زبونه بنبیو بدخشان از تاجیکستان جدا شد. اگر بدخشان از تاجیکستان جدا شود کو اون وقت خوی ریزی بعد سخترش میبیاد فهمیدی؟ این گپ نزن که والله قسم نه تاجیکستان تمونم نه بدخشان تمونم خوی جرمه تو دام میکشم. محمد تقایب این برادر جواب ده. خب شما آرام لیو تیگر آرام تو گپ من گوش کن. اگر جدا نشوند چه رنگ زنکتی خاموشی امروز 11 نفر قتل کردن چه تو خاموشی چه نمیخیزی چه دفاع نمیکنی؟ بدخشان چطور؟ طرفدار ایدو امامانی بشم میبرم همین تاجیکستان میکشم فهمیده؟ این گپ نزنند این حقیقت باشد حقیقت گپ زنند این خیلی گپ نزنند وای مرد کجای اصلا شما این گپ نزنند دیگه که پیدر از وقت خوینتم نامره من دید برو وقتی که سویاز برو ما کام زقتیش آرام تیگر آرام بس که برادر از خط تو بیناموس ویدیو تا قشه کن ای تو گوش کن گپا تو لعنتی من ایهازی بدخشان به جنگ رفتوست کنی تو چه به قبط اینا با نیستی تو خری حرام همین تاجیکستان رو میکشم کشه کن ویدیو تا بچه خوجند و بچه چیزا که بچه مردن بایو بودن پیش دوره سعید بدخشان و خوجند و همین چیزا که یک بودن بایو مردن بایو یکی تاجیکستان امروز دیده استم که یگان کس گپ نمیزند لیکن همه در تشویش هستن میدونن و بیناموس گپی من نفهمید. من گفتم وقت از اونه که حاضی مردم بدخشان قتل دارن خوجندی نخیزد دوشنبگی نخیزد کلابی نخیزد مردم بدخشان جدا شوند چه در کار این خیلی یک جا بودن بعد تو اگر خواهی که قبط بدخشانی باشی چی به نمیخیزی حاضی اونجا جنگ رفته ایستاده است. این بچه به احساسات داده شد بخشش اکه محمد جنگ رفته برای همه خیلی باید کودکا و جان باید زنکا و جان تو بکای همه چیزا را میکنم تماما این کار خطا است. این بالای سری مردم بیگناه و ترک شدن این جنایت است برادری عزیز. من این طرفداری نمیکنم. میدونی چیه باید رای خطای کو برای بیزنس کو ارزان ایده باید امی حکومت باید همین چیز خطات پامید باید که ارزانتر بیارد یکی راه نمونده است طالبانو ایوسا ایجا یک برادر شما زیدالله در خط بستین همراه محمد تقایف برادر سیاد ایا سیاد رحمه کن مرم جان نمی جانم را پنو بالم بکن اما مسوزان آشیانم را بفرما.
در این کنج السلام قفس علیکم. دور از گلستان سوختم مردم، خبر کنه ای صبا از حال زارم باغبانم را. سیاد سلام علیکم. علیکم سلام. برادر عزیز، اول گفتم یک سوال کیم. امی عذر مرا، امی عین ها چند نفر تماشا کرده است؟ چند نفر تماشا کرده است در یک کانال؟ 1092 با 962 در چند کانال؟ 2000 زیاد بفرما. با در چند جای دیگه فیسبوک اینا شدودی همه از خبر دادن. نفر قبلی که 15000 نفر ما رو تماشا دارن در همه جا. خب آباد باشین. تمام یکم میخواستم برادر عزیز. نه سوال عزیز برای همین گفتم که چند نفر گوش کردید مرا. سوال اما که مردم بدخشان، من خیلی بدخشانی ام. زنده باشی. مردم بدخشان از سال 2009 برای تمام خلق تاجیکستان امتیاز داده ایستند. امتیازی که از سر خود همه امی بار برداره. لیکن در خلق خودم یک چیز دیدم که در خلق تمام تاجیکستان با خلاصه اومدم که از عمیق خلق بزدلتر و ترسانشکتر خلق دیگر در جهان نبوده. خب چون که همه وقت در تای که با گفت ورسو تو خرشو کار میتموی مولیم سی همو فقط که یک بردنان میتن همه شکرانه همه باید کرده استن. فکر بس است آخیر. نخود که ناموس ننگ نیست اما قدر که چند سال میگیرن میبرن رنگی که ای پوده یک تایی گوسفند میبرن قربانی میکنن برای میمونن. بس نیست، شرم نیست برای همه خلق تاریخدار تاجیکستان مگر ننگ نیستیم. هم به ناموس برو جواب چند هم به ناموس برخشان که در کجای خودشون پامیری بوده. بله اما اگر که سوال اموره که خلق بدخشان که در همه جا خودشون پامیری میگن اگر این سوال برای شما ما حق داریم یا نداریم اگر نه بعد از همین این حق ما هست یا نیست؟ ما فرق میکنیم ای دیگه او یا نه؟ نه ببین برادر عزیز ما دست خالی زده ایستیم. فرق میکنیم بله. با دست خالی برای اینا همه برادرها اعتراف کرده ایستن که برادران نیمه بدخشان فرق میکنن. فرقیت چرا که مظلومن. مظلوم چرا میگن که برای وای ظلم میکنن نزشتو میروند هدف تیز قرارشون میدن. خب مردم بدخشان فرقشون همین که مردمی با غیرت با ناموس با جسارت در مدتی این همه اعتراف میکنن در طول 30 سال رژیم خانوادگی امام علی رحمان مردم عزیز و مردم شریف نجیبی بدخشان این رژیم قبول نکردن. ما اینا همه اعتراف میکنن برادر عزیز. یک بار شما در خدمتتون یک برادر دیگر وارد شهر داخل کو بعد کی برادر سیاد دوام میتیا. این برادر کی بود؟ من کو بیار بردارش بالا چه نامشه؟ سلام علیکم بابایف. علیکم السلام. خواستم یک دو سخن کنم. یک بار ایست نگاه که برادر با تو صحبت چیم. با کی؟ با خودت برادر. آخه نگاه دارم که نمیبینی نه در مقابل. من نگاه که ایست اوست نگاه میکنی برادر یک دو سخن دارم. بگو سخناتا. برادرها یگان تا شما یگان خفگی نفهمین. این برادر میدره استورش نقل میکنه دیگریش میدره نمیدونم چیش نقل میکنه دیگریش میدره نمیدونم چیش نقل میکنه. نه یگان کس این افیری تو برادر این افیری تو یگان کس استور نقل میکنه همه قضیه موضوع بدخشان رفته است. من فهمیدم قضیه بدخشان برادر من خودم یک بدخشانی یک زاده بدخشانی هستم. میشید که امی افیری خودتونه تقریبا 20 minut گاو نزنن 2 minut گاو زنن تمام برادر 2 ساعت چجده داره می چخیلی ما نفهمیدیم. در جان من نگاه دارم ما آدم نه زیاد نیست امروز نه در آمدی گاو زنه که
خراب نزد دادر جان، من نگه دارم. نه برادر، من یگان خراب زدگی نیستم، یگان جای خراب نیست. خب خراب چی گفتنی؟ خراب شنیست، پروست ایجا دم نمیدونم. من خودم یک ساعت ایجا اجداد کردیستم. ایرا برآورده است. بیا بفرما. یک برادر همی خواست موز، یک برادر لنوبودی خود در زنگ زد، یک دو گپ زد. من خودم دوشنبه دایم یک نمروش همیجا در یک سخن کنی، یک بار باهای صحبت چیم. برادر من خودم کماندیروف کامو لنوبودا بدگیم گپ زیاد نمیکنم. همشون نمیگم مردم لنوبودا همشون نمیگم. امی 50-60% گفته امو لهجه خود موقتی یا نمود مرغ کدگیان که ای مرغ هم مرغترشون کدگیان. اینجا در اومده بیا خیلی نسبت یا خواب نگه مایل شکخه. ما برادر همش در نظر ندارم. برادر ما گفتم ما همش در نظر ندارم. بیا نمره اوای البته ما گپ زیاد نکنم. اینجا یک بار با برادر صحبت شیم. دادر جان ما حقی ببین از ما حقی همین نمره خط نمره تلفن خط حق داره به اون کسبتیام ای به اجازه خودت. نه برادر تو حق نداری. وای برادر خودش اووری نگاه زد که نمره مرا بته. ما ای سبب همی دور اومدم که یک بار خطی اوای دادر جان اینجا یک ندرازومه نشید. اون برادر محمد تقوی میگه امی قدر جبر ظلمه که هر سال هست بر بدخشان هجوم میکنند، میروند مردم بدخشان میکشند، زندانی میکنند، کودکان را میترسانند. یک گنفسی چیز هست میگه امی مردم این محمد تقوی فکر شما نفهمید. محمد تقوی نتونست فهمونده ویا. منظور محمد تقوی میگه همین جبر ظلمی که این بدخشان میبینن حق دارن که ترکستان برای نمیدونم در کشور روسیه میروند و میشن یا کشور مستقل میشن یا در افغانستان میچسبن. او برادر گفت که تو بگی برادر عزیزی بدخشان ما ایمو جدا شوند. منظور او را فهمیدن در کار. و گفت که تلفن مرا در محمد تقوی افتخاطی ما گپ زنه. برادر محمد تقوی فدیده سم برادر خیلی کلون حرمت میکنیم. ما میگن که امی پاکلین چوپا چوپ سیم. بیا یک نمره شبات خطیش یک صحبت چیم برادر. تو بسیم با یک برادر دیگر درآمده زنگ زده ایرا از شما بسین در خط. خب برادری کی در نام جانم برادری پامیر نمیشه چی همین کوین چی میگه با 4183 شما جنجال کم ترک انا رعایت کنین، عصبی نشوید. نه برادر لوی سپکاینا آرام آرام بابای جان ما با خدا یگان چینه پروست مرا چی اشکم اومده همینجا یک ساعت ایستادم مردم اینترویوش نقل کرده سای. براتی از دوشنبه کوی بدخشان ما یک گپ شده دارم برات. سلام علیکم. و علیکم سلام برات جان، زنده و سلامت باش. گوش کردیسم. آذر ما یک شده میگم آذر میگوی کو تمامی همه چیزا کو و خوجاند کو میگو 60% مرغ کو برای یکمش جواب دادن در کار، دویمش برای همه چیزا ادویچات میکنم برادر ادویچات میکنم. آذر بس ما یک گپ زنم بعد تو گپ میزنی برای خکروی کو برای خکروی وطنی کو جواب دادن در کار، یکمش دویمش کو برات ما یک چی خلاصه بروریم که ما یک تا نیست. ما نمیگم که تمام تاجیکستان ما در یاردم کند یا یگان چه ما باید هم بفهمم و بدونن راست خودشون برادر حساب میکنن سنچه تیخنی دست و نم نوشنی برات. برادر گپت 100% حقیو. ما خودم مردمی کلوب فکر میکنیم که کدام مرغ کدام شیر کدام گاو کو این نمیشد برات. ما بدخشانم برات. برادر ما گپی تر 100% فهمیدم. ما یگان نسبتی گپی تر یگان چی نگفتم. ما کو لنوبودا کماندیروف که کار کردگیم برادر پنجاکن تا یک بار ببی پنجاکن قشلوقچه شورچه میگم یک بار اهالی اوایو را بی رایونشون همشون ای مردمی که کورمند یمی مردمی دنغرن باور که یک دهن گوزه ای اوچات سر میکنه تو نمیچید میبرویا. این مقصدی گپ که لهجه بدخشانی نه و لهجه همی خودمون تاجیکی خطی بگم این مرغی نشون میده. ما ای سبب همی گفتم ما همه لنوبودا در نظر ندارم. ما برای هم اکاس برات ما جواب دادن نمیتونم نکی 60% هم کوی برای ما نیست. ما میتونم برای خودم گپ زنم. بابای لبا جان دادا یک سخن گفته سم برای همین مردمی وانج دروازی از گلوم. خواه
як ҷода мешинем худшона бадахшонӣ меган дар кандики сина мезанам мо бадахшонием кӯи рӯз бибинем бадахшонишон куҷодаанд ана ин гапи туғрӣ ку як бор бибинем медони мардами бадахшон медони чӣ хел бадахшонай ана гапта гап нест манам тарафдор на танҳо дар ҳасри 6 ҳасри 7 бадахшон куҷо маълум шид бадахшон ҳозир ман мегум та ҳасри 6 ҳасри 7 бадахшон айму минтақаш бадахшон биромад ки қиссара гӯш ку бародар аз боми ҷаҳонему ҷаҳон дар таги мост шерои алиему али шери худост душман ту напиндор ки моро зи ту тарс аст шерои алиро фақат тарс аз худо аст мо фақат тарс аз худо дорем ан имрӯз муҳтоҷи ягонташ нестем агар коме ки агар бихояд рӯи рост озодӣ зиндагӣ кунад дар тоҷикистон ина аз бадахшон сар кунем неки бобоешон бале ман 2 минут гап мезанам мебурам мерам ба бародаро суҳбат кунам бошад биё бисёр гарм рафтеса баъди шумо бародар усмон баъди бародари бадахшон баъд шерои нари бадахшон дар пӯстеми бародар мегӯянд 60% мардуми лелнабота гӯё ки мурғ кардагӣ бошанд ҳамун 40%аш канӣ имрӯз бадахшониҳои куштозан чива намехезанд 40% мардаш канӣ бародар бахшиш гапот ягам мезанам душманат кам шава охи ашкум омада якум бор дар омадам эҳсоси он дуромадесам охи нести хели мардак нест я намуди ҳукумати паданалат я намуд мардум хели кадае ки як сухан кунӣ ку 18 сол маҳкамот мекунад мардум шумо то куҷора нигоҳ кардесен таҷовуз биёми душанбера бубин ман як чи мегум да брат мебахшӣ ман 18 сол не ман 60 сола маҳкам кунам ку ман он дарундам ку ман зиндагӣ мекунам бо амуҷам ку ҷазирера мебарорум брат имиҷа ягон чи тарсидан дар кор нест не ки кард корша кард гап нест мо гап надорем брат армия дорад ва чизо дорад и гап нест не ки оқибати ҳамин кор ку ин ҳамин рӯз уже дига хел шуда истад вай наметонад ин нахоҳад кард ин ҳамин кора ку наздик омада истад ин ҳамин кор рӯз ба рӯз ку наздик омада истад бобоев бародар ҷон мардами ҳамин душанбе мардами бадахшон ҳамашон ҷамъ шидан хостам ба бадахшон бирем кӯлоб да сахмон кардагиян мега агар шумо нагарде ози мепаронемтон мегӯем мо хеши табор дорем мо мерем хеши табор мега бигардонед ина худованда боло агар ман дурӯғ бигӯм ина худо ози мега очате хеле мекунам дар даҳани занати хеле мекунам гӯдаки майдата неми мардами ҳукумат охи мардами ҳукумат дига ҳичи нест охи то куҷора охи те як бор биёи душанбера биби як душанбе не текстилша бибиу и дигариша бибиу дигариш гӯдаки 16 сола 17 солау 16 суханшон мекунӣ астағфируллоҳ мардум куҷора нигоҳ кардесен ку бародари бадахшон ватсап гӯш ки бародар вақте як бора абарот наги гапи дигарорам гӯш ку бифармо ватсап буде ки абарот наги ҷан ахорат наги ки қатл мекунам абарот намегирам қатл накунед гам мезанам ман он дом конкретно бирор қидим баҳс кунад як сухан ман мезанам як сухан ман мезанад у бахчае ки бурунди худшо бадахшонӣ гирифт фалон номераша те фалон бисмидон те гуфта гап зад қадим амиҷа пеши халқ монда пеши мардуманда бурод гап занад қадим чӣ ки баҳс мекунад чӣ ки гап мезанад байни халқу байни мардума гап занад ягон гапа калочак бошад биё бу гап занам ҷиба ман специал надарам барои ту шуда ман хита гӯш кардесам эҳсоси қати гав наза оста оста ором гав заҷа мардум бародари бадахшонӣ хоб шумо гап занед ку чи мардум иҷа бисёр ждат кардеса ранги худат иҷа шумо гап занед мешунавед садоша биё бародари бадахшонӣ бифармо кун инами бародара бугу намедонам ному насабуш кияю наме чияю инами бародара бугу иҷа ранги як савол метаи як ҷавоб медиҳам як сухан як савол медиҳам як ҷавоб биде ихе макти разбори ихе конкретно накун мисли худат ихе фикрота накун
کنکرین حقیقت می حقیقت گاوزان بابا افتم یک کدامورا با خدا کسی که بگو 6 minut خب کنم قطیش گاو زنم گوش کن مردم چطور میدره گپ میزنه خب گوش کن بیا برادر بدخشانی گپ زد اینا برادر السلام علیکم نشنم سلام دو دیسا سلام و رحمت الله و برکاته امیدوارم برادر صحت سلامت هستی خوب باش سلامت باش گفتم پرسیدی از سلامتیت خوب است میگه ان شاء الله این برادر همی خشا گفته سم با شما پرسان شما چی خوب است نوسه توز الحمدلله با دم دعای خودت گشته سیم خب بابای بخشش خودت کلانسور هستی ایجا بعد خودمون چند کسی دیگه جدت کردیس چند کسی دیگه سر شمایرون انمی برادر بگو ما خودم دوشنبه دایم نمرش بتا ما زنگش میزنم قطعش صحبت میکنم برادرانه چه خیلی که بحث میفوره چه خیلی که چی میفوره باز ایجا ما بحث کنیم 2 ساعت با ما را کمای باشد همین خیلی میکنیم اینا فکر اندیشه ما میاد دیگه اگه زیادی گپش ندارم مالا خب تمام شما من در زنگ بزنیم ما ایمیل پرسیم راجع به تلفنش هم میتونم خب برادر عثمان وارد عثمان گوش کنیم عثمان السلام علیکم و رحمت الله و برکاته علیکم سلام و رحمت الله و برکاته و علی عباد الله الصالح خواهش میکنم خواهش برادرانه خواهش میکنم که детски сада бимонед قضیه مردنی قضیه تجاوزی رفته است شما در اینجا رازبور خود به خود چون چی детски сад رفته است خواهش که ستار سوال با شما خب لیدرو سوال با کل لیدرو با کبیری با محمد اقبال صدرالدین با سهراب ظفر با حسین اشورов با همه کلانسالا همه لیدر میگیرن خطونه اینجا یکم که خود لیدر نمیگیره مردم شما را لیدر گرفتگی های وقتی که شما معرفی میکنه خطونه عثمان گوش که گپا ما با میگم خراب نزد در اینجا کبیری نیست محمد اقبال صدرالدین است همش برنامه دارن حسین اشور نیست اینجا بابای فافتار سوال تا در مبتی با اورخشان در برنامه شما دارن سوال بده بفرمو خب همین детски сад میگم که خراب شما زده ایستین برآمدین اعلان کردن جنگ که مردم سلاح میگیره ما طرفداریش میکنیم بازی چون چی برنامه کرده ایستین همون دو فهم برنامه کردن پشتگیری کردن ها چی شید اینا ما نعوذ بالله خدمت به جای امام علی میگیرم همه تا زدگی هم برای که یراق همه چیز در دست ما شما فقط پت کردن میگیره یگون چیز از دستون نمیاد چی تکنیک نمودی گپ زنی های تو به ادب با به اخلاق ما خنو در نوع امام علی میگیرم برای به جهنم گفته مردم کشوری و همه معلوم نه بگیرد خودش گپ ندارم ادرساش پارت وید سکوند ادرساش پارت وید ابله کجا شید با قبر و مدرف گم شید کو قطعش نکه فقط صداش قطع که بداره یا بابای شان بابای شان بله صدای من میره بله بیا من گفتنی هم که این جنگ و جنجال اینا بیفایده باید مردم بدخشان رو پشتیبانی کرد باید تمام منطقه ها خیزن مردم بدخشان رو پشتیبانی کنند دیگه این گپ و این رزبارا بیکار بابای ایشان برادر ما نمیگیم ما بسیار گپ نمیزنیم اگر خواهش دارین اگر ناموس دارین پدش که بکنین اگر نتونین خبشینین در برای بدخشان گپ نزنین و پیشه ما نمیگیم که ما در کارای کلوب در کاره خرمی در کاره یا دوشنبگی در کاره اگر خواهش دارین اگر ناموس داشته باشین برای همه طرفه خود زندگی خودتان پدشگاه بکنین اگر نتونین گپ هم نزنین ما چی هم نداریم ما لوچکو همون پنشر خود بدخشانی که افغانستان دست و ما در بس های ما خودمون برات میکنیم این میرسه مقصد خودمون در این برای خودش که پرزیدنت خودشان که میفهمد این میدوند عاقبت باید چی میشد وای میتونید چند بار ارمی خودش برد نتونست این نمیتوند این نخواهد کرد این وای نمیتوند
این کار نمیتونه دبسلیوت خود کلوب خود غرم خود کسی هم نباشد. حاضر من گپ زدستم که خوشمند باشد که احترام داشته باشد خود حرمت بدخشانی و برادری اگر داشته باشد یاردم کنه. ما را تکم که در کارم نیستیم، ما شب و روزم که اعتقاد هر یک کسی دیگر هم نیستیم. زنده باشه جوان. عبدالله وارث از کنیم، عبدالله را گوش کنیم، برادرای بدخشان. عبدالله را وارد کن. عبدالله را وارد گفتیستم. برادر بابایف بله. یک سخنی دیگه. کی کدامش بود سخن میگه؟ بیا. مایوم پلای فروم. خب زنده و سلامت باشین. در که جای باشه نباشین پناهتون به خدا. اگر یگان گپی نیتو زاگی باشم یگان گپی بلند زاگی باشم ای همتون حضور میپرسم. نه خودت بهترین گپا را گفتی. اخلاق خوب خداوند زنده و سلامت باشین. مرد رنگ خودت میشه. بیا مبارز زکا ابراد پناه به خدا. ما همون گپ است. ما علاقه دست ما نمی مسکو در لبای بریم خود پرزیدنت خود پروکراتور خود چیزی نباشد خود چکاری نباشد ما این همی جدام. این ما است ما میمونم حقیقت یک تای براد. برادر عبدالله بعد رمضان حسینیان. سلام علیکم مردم تاجیکستان، سلام علیکم راوی برنامه و اسنالای برادرای دیگری اونو. خداوند همتون موفق سربلند باشین. چی گفتنی بدم؟ ما اصلا با یک مردمی منطقه کار دارم، مردمی منطقه کلوب. هر کس منطقه خودش خطی کار میگیره. ما کلوب در کار دارم برادرو. حاضر رژیم پومیرا پادپرس موندگی های رژیم پومیرا پادپرس موندگی های مردم غم دادسته اوزار دادستان مردم. ما نمیخوایم که مثال مردمی پومی فکر کنه که این جوانای کلوب اومدن این کارا کردستن اون کارا. شما فکر کنه که کی اومده همه مردمی پومی را اوزار دادسته؟ کیه؟ یک کلان، یک مافیا یورو همشا گم کردن در کار. مردمی منطقه کلوب هم رنگی همه مردمی پومی را. ما همه مردم ای اولاد اوزار دیدسته. ای برات و یارا کو حاضر من نمیدونم چه خیلی کلوب ده و دوشنبه ده و دیگره و دوشنبه ده همه حکومت کار میکنه. نه که بدخشان ده کو و یارا رد مرکه کردگیان. نه مرگ ده میبیاین نه خوش و خرسندی ده و یارا رحمتیان و یا خیلی جدا کردگیان که دو گروپه. این همه خیلی ما کردگیم و یا ما در کار نیستن. این نبودن اینا میخواهند که ما همدیگر مونا بد ببینیم. اینا وظیفه اینا جدایی انداختن بین جوانای منطقه کلوب پامیر اسنالای للین آباد این همی طرفای در او جشن رو آدما را میکشن میگه کلوبی کشتش در کلوبش بکشن میگه که دوشنبگی کشت یا که قرغانی کشت یا که طویل درگی هم این مردم هم خیلی کدگی جنگ داختستن. ای مردم تاجیکستان التماس بخیزین. اگر نمی امروز بخیزین فردای فرزندای شما خوب میشه. امروزش خستن شما خوبی فردای فرزندای شما. این رژیم هیچ وقت نمیخواه که وضعیت تغییر بده. هیچ وقت نمیخواه که وضعیت تاجیکستان خوب بشه. هیچ وقت این برای خوبی تاجیکستان یا کار نمیکنه. اینو 30 سال شما 30 سال شاهدین. یک عمری جوان پیر میشه. 3 نسل نیمو 3 اتاب نسل پیر شدگیه. کجا میگیرن دیگه؟ نیست یگان آدمی باسوادی نیست که ببره در تلویزیون گپ بزنه یک درسای سیاسی یک چیزای سیاسی رو مردم بفهمونه. نیست خیلی چیزا. ما میبینیم که فقط سری میشه اساسگذاری صلح و وحدت بگاهی نمیشه. امی گپ تکرار. 30 سال شد مردم در مغز سری مردم در اومدگیان. پول مردم رنگ یک نمی زومبی کدگیان. مردم پول فلش کارتش پر شدگی ای دسته ایورا اینو لوبوی کورا کدستان. لوبوی کورا کدستان که یو دسر قدرت بمونه. باز ظلم کنن باز زینا کنن با بدزدن. این همی قدر کورا ای مردم.
мардуми клуб брат, иҷозат man натен як чиз бараванд мегум, мардуми клуб ба одаме помира ки man бусанд. просто man ба ёда кор надорам, man худам кор надорам ба ёда, не ки одами кор мекунад 25 сол пенсияш 350 рубл. у одаме ки бекор мегардаду мехӯраду чикоро мекунад вай пенсияш 800 1500 кам нест. ин куҷода туғри мебиёяд? ман мардуми дигар минтақаода мегум иҷозат натен ки духи мардуми помира бишкананд, иҷозат натен ки як кас биёяд тоқитраи сарат бигира. ин мардуми помир тоҷи сари тоҷикоанд, фаҳмидестен? иҷозат натен амида. ای مردم شما را آمدن مسجدتون محکم کردن، شما آمدن فرزندای شما میبرند در پیش او رقص میکنن، شما را به چی درجات تو میره در مکتب سوم میتی، هر روز مکتب سوم گوداکو سوم. این اویله که حلال نیست. آخی گفتی همی برادر نه پنسیه حلاله هیچی نداریم. توکای همی ظلم شما میگیرین، همی دتای همی ظلم میشنین. امروز این همی مردمی بدخشان نشان دادستن که ای بخیزین، این ما خستیم ایدونی ما شما بخیزین، تو در کلا بخیزه اوش، در قرغم بخیزه اوش بخیزه، همه جمع شین شنبه تمام رژیم برام خوب بخیزین. امروز که خستی ایجاد فردا میشوه یک چیزی خوبی است، یک چیزی خوب در پیش است. همی قدر گپ گفتنی بدم اکر. سلامت باشی برادر عزیز عبدالله جان، بهترین سخنها. خب یک بنابرای یک نفر حاضر از اینجا از وای از واتساپ، چون بنابرای کنه واتساپ هم. خب واتساپ بفرما. سلام علیکم. و علیکم سلام و رحمت الله. خواهر جان اگه من ما رو دیدم عثمان بود دلی که بکنم من خودم شو جواب اجازت من با اون کسمان مردم ولی گفتن یک جواب چرا میشود. بله اگه جای خوبتر بسته که صداتون قطع وصل نشود، یک کم ترک کندر شد با ساز شد. بفرمایید. از میشنید من؟ صداتون خوبه، من میشنوم. بفرما بلندتر گپ زن. من خودم ای بدخشان هستم. زنده باشید. جواب من اصلا با این مردک است. عثمان بود که بود در جای پرزیدنت خدا گرفته است. ما با پرزیدنت بدخشانی و پرزیدنت نداریم. بله. اول پرزیدنت ما همون لیدرها باخیر محمد باخیر ما بیارا از اما حرمتتر میکنیم جو همون پرزیدنت. زنده باشید. دیکتاتور در کار نیست. حاضر بچه های یاش 92 98 97 اما نویه روشان شهید شده تو شهر خوراک. ما وطن خود را حمایت میکنیم. ما خود مختارات بدخشان خود را به یگان کس نمیدیم. زنده باشید. ما خود را پامیری میگم. چی باید ما را جدا میکنن؟ جدا میکنن. اینا چی با آرمیت نویه روشان روی کرده من دیکتاتورسکی رژیم روی کنن با ما بس ما با هیچ سلاح در پارستانی یگان چیز برای مستنگار بدخشان بسیم برای ما با سلاح دیکتاتورسکی در کار نیستن. ما خدا یکتا و یگانه داریم. فقط دعا میکنیم ما برای جنگ با ما تنگود بسیم. چیزی که کردن گیره خود پسکای کنه، چی کاری که میخواد به بدخشان ها کنه، لیکن ما را شست دادن نمیتواند. پبید اما وقت ما از میموند. انشالله آمین. خداوند اینا این خوارچه گپ زده است. خوارچه گپ زده است. این خواره اینا پرستابت کن. تمام تاجیکستان در این چی پرداشتن گپ میزنن که ما خیلی اوخ اینا وایرانده. اینا وقت ساعت کنی برادری شما. اگر پرزیدنت همه امان شهروند خودم میخورد امان ارمی خود را به نویای بدخشان روی نمیکرد. حاضر باشه در امای کفای رادیو آزادی و بردروغ اخبار میدن که بود ایما گرانت بود. اگر در بدخشان زیاد نه 5 گرانت همی بودن ارمی تاجیکستان و بشه ما به در کار نیستن. 25 گرانت باشد تمام. نه افتمات 25 گرانت در دست بدخشان های ما باشد تمام. اینا برای همین مقصد اساسی ما چی با خود رو پامیری میگویم. پامیری بوده بستیم و میمونیم. زنده باشه. زنده بود پامیر. سربلند بود مردم پامیر و کوههای پامیر. انشالله که ما امید داریم. بین کوها کدام شده لیکن ناموس ما همون بلند است. همون رنگ کوههای ما
ناموس ما رو خود زیست تاجیکستان ارمی خود رو روان کند. ناموس ما رو یگان کس پامال کردن نمیتونه. ناموس ما این چیز قیمت ترین هر یک ما است. این رو یگان کس چه شکست داده ما رو نمیتونه. این رو باید دیکتاتورسکی رژیم داند. زنده باشی خواهر جان. باور که اشک آدمیه با چنین سخنهای شعرزنان. اینا شعرزنن. اینا انشالله شعر بچه تولد بکنن در کجای باشن. هر کجای باشی خواهر جان، اپا جان یا که مادر جان، هر کسی باشی برای ما خواهریم، خرد باشی، کلانتر باشی، اپای مادری. خدا شما را حفظ کند. سلامت باشید. دعا کنید برای مردم خواهر جان. سلامت باشید. خب برادران عزیز، خب تلفن چای خواهر جان خاموش کند وزیر. این یک برادر دیگر نوبت گرفته است، چند بار زنگ زد. امین نوبت تیم که کم کم ناریزایی کیس است. بعد انشالله که بود رمضان، خیر رمضان برادر خودمون ناراحت نمیشود. خب بفرما واتساپ. سلام علیکم برادر عبدالستار. علیکم السلام دادر جان. صورت نشون تیا بعد گپ زند میودم. صورت برای چی نشون نمیتیم؟ تاجیکستانی ها همدردی خود را بیان کنم. من میدونم امروز روزهای وزبین برای ما، برای برادران پامیری هست و برای همه تاجیکان هست. خواستم گویم که شماها همین وقت و ساعت نیست که خب کنید. از همان جناب محیدی کبیری خواهش میکنید و از دیگر همان برادران مخالف که خب نکنند، سخن کنند، مردم خیزن این ظالم ها را گیرند دور کنند. و خدا قسم من 2 سال میشد همین آمدگی از زندگی وزبین همه رسیه رستن نمیتونن زندگی وزبین. ما چیه دیگر انتظار شویم؟ ما باید اینها رو گیریم دفع کنیم. همین هر روز یک نلو یک پرابلم همه به سر مردم آورده شده. ما امروز میبینیم که در گرانیچه قرقیزستان با ما حمله کرده شده. این ابله باشد کوشش دارد که مردم خودش را سرکوب کند. التماس خب نکنید، آب به دهان نگیرید. شما خسته یک سخن کرده مانید، گپ زنید. این که نمیشود. تو کی ما همین نگاه میکنیم همین بدبخته؟ ما از شما خواهش میکنم احترامانه که همین خب نکنید، به جناب محیدی کبیری رسونید و به دیگر برادرها رسونید که خب نکنن. این وقت ساعتی نیست که ما خب کنیم. ما باید سخن کنیم. این وقت ساعتی نیست که دیگر ما نگاه کنیم. ولی در حق ما همین کار همین حکومت روا دیده است. ما چی دیگر از این انتظار شویم؟ ما چرا باید نگاه کنیم؟ برادران خواهش میکنم خب نکنید. التماس همین کار یک چاره‌اش رو بینید و گوید همین محیدی کبیری جناب که خیل نکند، خیزد صحبت کند، گوید مردم رو دعوت کند که ما خیزیم بر ضد این ظالم. سلامت باشید دادر جان. دیگر نمیشود. به خدا قسم من شما من همین یک جوان همین تاجیک هستم، همین شهروندی را سر گرفتگی هستم. من این روز بگم من مجبور دارم که من باید خدمت روم. من باید همین من یک محبت من 40 ساله میشنه که من مجبور دارم که من باید به خدمت حربی روم از همین طرف روسیه. خدا شما را نگاه بداره دادر جان. تا کی ما همین به خدا از زندگی وزبین من شهروندی هم روسیه را من پدری من از سال 2005 همین شهروندی روسیه بود. من نخواستم گرفتن همین من نخواستم. من تا اخیران همین سال همین وقتی که پاندمی بود ما در تاجیکستان به خدا باید بریده نون زور شدیم. این حکومت یگان یاردم نمیکند. از مجبوری اومدم همین سال گرفتم. همین ساعت حکومت دیگر شود به خدا قسم من یکمین آدمی که من همین شهروندی روسیه اتکاز میکنم. من در کار نیستم شهروندی. من وطن خودم برای من بهترین جا. اگر من زندگی گویم که فکر بایونم که نکنم همون زندگی فقیری برای من بس و همون وطن خود باشد آباد باشد نه و یگان جا در کار نیست. ما وقت ساعت شده است باید شما خیزده صحبت کنید، باید دعوت کنید که مردم خیزن. ما تا کی انتظار میشه؟ این ظالم همه همان اصول و همه همان سلاح و همه همان قوای خودش رو بر ضد ما استفاده برده شده. ما باید چرا انتظار شویم؟ دیده شده همین خودتون همین گفتید که 10 یا که چند نفر ما برادران پامیری رو شهید کردن. این لعنتی ها اینها دیگر نمیفهمن. ما از شما احترامانه خواهش میکنیم که همین کار خب نکنید. وقت ساعتش است که شما سخن کنید. این به خدا قسم دیگر چقدر ما باید انتظار شویم؟ روز ما شما یک گپ میزنم در این دنیا روز ما یک گپ میزنم برادر. بیستگی از همین پرابلم و همین روسیه و همین راه دور از همین دوری از وطن و از پدر و از مادر و
سلامت باشید دادر برادر ما عزیز. تو در یک گپ میزنم کار تو را ما فهمیدیم. ما تو میگی تو کبیری ما نه کبیری در کار است، نه کبیری در کار است، نه دیگریش در کار است، نه دیگریش در کار است. برادران پامیر بیان میکنیم خداوند قوتی از خداوند غیرت آنها را زیاد گردانند که این حکومت ظالم را در سرشان چپه کند. میلش در پناه خدا سلامت باشند. زنده باشید. خب برادر این برادر حاضر گپ زد کو کبیری است و دیگریش ما نه کبیری در کار است، نه دیگری خرابی است، نه فربی است. ما یک چی خواهش داریم که ما لیش نه یک خواهش منین خود ما میگم که اگر تاجیکستان برادر بدخشانی خودش میفهمد ما پدیشکا کنم برای پیش سامانی یگان دست وی خودش نشون تن داشت نکنند. این روز می بیاید، این روز می بیاید، همین روز بعد سوال بود بسیار چیزا بود درش می شود. این روزش می بیاید، همه روی آب می براید. ما همین خاصیت دارم. ما نه کبیری در کار نه دیگریش در کار نه دیگریش. ما تمامی همین کار بدخشان همین تاجیکستان ما خواهش دارم. لیش نه ما همین خواهش دارم. کامی برادر خوش حساب میکند ما برای همین سامانی در یگان چی کنند چند برادر 22 ساله و چی گناه دارد که هم خیلی میپرونه و میمرد و هم فرزند دارد و مادر دارد پدر دارد و زنده باشید. برادر رمضان کیبل حسینیان. بله خوب. سلام علیکم برادر. علیکم سلام. خوب هستین؟ اینجا من در اومدم برادر که محلگرای زیاد رفتید سایم برادر که صحبت میکنن از همه طرف یکمی مینوسی ما همه که ما محلگرای ما ایش در کار نیست اوش در کار نیست. ایگا پورا نگو برادری بدخشانی مبارز هستی چی هستی حوضی هر یک فرق نداره. خرد است کلان است کسی که است گپ زنه برادر پریبیوت نکو. میبینی میکروفون کشتگی گپ میگو تو دیگر میگو دیگر در کار نیست کبیری و دیگری اپوزیسیون دیگر شون دارن که ما در کار نیست. ما این مینو تمام خط چی میکنی در درون ماشوشیش نباشه برادر بخیر برام نباشه تو یخی در کار نیست همه در کاره. کسی که نباشه امروز کمک کنه کبیری است دیگر و دیگرش است بخیزن همه یک صف شویم. شما میگی من در غرب در کار نیست کولوب در کار نیست آخر همو گپی مرا زده است کو بای میگه کو این مینو اپوزیسیون ما اپوزیسیون پرزیدنت ما در کار نیست نه کبیری نه دیگریش نه دیگریش. ما این مینو برای تاجیکستانی اما مردم میگن که برادر هستن همونا را ما گفته استن. منم مثل خودت مرا اپوزیسیون در کار نیست. منم یک مبارز هستم که از ورخ برآمدم یک نفر برآمدم بین یک رایون گپ زدم 3 سال 4 سال پدر و مادرم هر روز عذاب دادن. کسی پروا ندارد برادر. یگان کس ای پشت گپ میزنم پدرش که نمیکنم. مردم بدخشان شما از خودتان نمونین از خودتان نمونین برادرو. من محلگرایی که هسته من حاضر والله قسم اکه شما مرا میدونه کنکریت آدمم حاضر بلد میگرفتم از همه اروپا میرفتم через قرغیزستان افغانستان لوبو جو افغانا زیاد شناس دارم. لیکن برای محلگرایی من نمیدونم که در بدخشان چی رفته است. گپی کنکریت نیست. آفرین همی خودت در کدام طرف منطقه زندگی داری یگان دو تا سه تا پاسپورت استال بسوزون میتونی سوزوندن. دو تا پاسپورت استال یگان تو حکومت میتونی سوزوندن. برادر گپ در سوزوندن نیست. من در اروپا هستم. من کلی همی چی گپ شده است فهمیده استم دیده استم کنکریتی که نیست. ما مخالف و اپوزیسیون که هست چی به کریدور نداریم. در این روزا کو بدخشانی و کریدور داریم ما تیاریم. ما بعد از 2 روز ما همونجا میشم اگر کریدور کشویم. ما افغانستان ایلوبو جو میدارم. گپ کنکریتی که در برادر من نمیشه که برم مرا به قفا محکم کنم نمیشه. ایخی بیاین کنکریت نه مردک بریم بیاین لوبزنی را یک طرف بمونیم. وقتی بورخ بامبیت کردن نمیخه گپ بود بورخ بامبیت کردن نمیخه افیر کردیم گپ زدیم تمام دیگه جورم نمیخه میکنن گپ میزنیم. میشنوی برادر مبارک. سلامت باش رمضان جان. برای محلگرای قومیتی را ما برادر ایشون محلگرایی را از بین بردارین. نام منطقه را نگیرین. گپ زنین لیلی نوبود نه سوق ده کدام بی عقلای مکتب نخوندگی و لیلی نوبود میگن نگه گپ را سوق ده. ما همه برادریم چی سوق ده چی بدخشان چی کلوب. وقتی شما جدا جدا میکنین منطقه که نام میبرین تا کی خی میکنین شما نمیشه وای برادرشون برای همین فهمونه مردم بیاین کنکریتی که دوره یک نفر رمضان جان از یک لحظه یک نفر کو بینیم به نوبت اینجا قبول کنیم باز بهترین گپ. بله بفرمو واتساپ. سلام علیکم. خوشحالم که هم مردم و سوخ سلامت هستین. زنده باشید. بفرمایید دادر جان.
بابایشان سوال اول در شما میتوانم با محیدین کبیری خودی حاضر هم صحبت شوم؟ نه محیدین کبیری نیست. من در یک کشور دیگه و در یک کشور دیگه نیست. من ان شاء الله فردا میتونید. فردا من شما پیوست میکنم. میشه بعد با کی؟ فردا با محیدین کبیری برنامه میگذارد ان شاء الله. با فکرم شما پیوست میشین. من شما را اعلان نه 26 27 نفر بدخشان را نابود میکنم. آخر کبیری نمیتونه سر راه هم تانک‌ها را اینجا بگیرد. شرافالدین گدایف نمیشه هم صحبت شویم. شرافالدین گدایف همینجا بود. از من زنگش میزنم اگر بود رویا بعد گپ میزنیم. تمام. سوال دیگه تا بگو. یک گپی که نو برادر گفت ما در کریدور در کورای. چرا شما مخالفین ما در کریدور تشکیل کردن نمیتونید که ما را داخل شویم ما داخل پامیر شویم؟ یک جای تو ما در روسیه برادر هستن در اروپا ما با تاریخ سمالیات داشتیم دیگر کشورها او آدمی گوش کن میگه اگر باید ما داخل شویم ما اونجا باید دربار این برادران گوشیم. چرا شما ما در کریدور تشکیل کردن نمیتونید؟ او آدمی میرفتگی میگه اگر دل سوده از چشم کور آب میره. او آدمی میرفت کلدار خودش میآورد. سوال دیگر تبتی سوال دیگر تمام. ما سوال خدا نگهبانت. اگه شما هم گپ زنم برام یک پسلینی وای ماما کار دارم. خدا نگهبانت. زنده باشی سربلند باشی. ما گپ زنم برام خوب. میگه که کریدور خودش میوه برادر جان وقتی که چندی برادرها تظاهرات بروندن یا که چهره آشکار دایفیر برونده هر روز همه را محکم میکنه. خطا شویده که زنگ میزنیم شما رو کمک میپرسیم. روز برای کریدور من میخیزم میرم قطعی مناسب ما تیاریم خیزیم بریم برادر. ما را دمی میرو میبردارن یا که میکشن. نمیشه این خیلی ما همه کنکریت نباید یک گروه شده رفتن داریم. نمیشه اکا این جدا همه ما را رنگ عقی پدرو نمیشه برادر. کنکریت نه ما که خود ما را مخالف میگیریم لاف میزنیم. چی فایده به ملت رسوندیم امروز میکشن در اطراف. من دلم میسوزه به مردم بدخشان. وورخ که جرش برآوردم دیگه جور جرش برآوردم. نباید به بدخشان پسلین توچ که موندگی. ایران با ما همه افیر کنیم هوری کنیم نمیشه برادر. پجاست من به خدا الله شویده تیار هستم موضوع میرم. اگر راه باشه میریم پجاست. نمیشه که من برم مرا قپا محکم کنم با پدر و مادری من گریه کنه همه خنده کنه که خوبش کردم. نمیشه برادر. زنده باش. سربلند باش. خب با یکم خلاصه را کم میایم که جان. خب رمضان خب به یک باری برادر عزت چرا بشین. بله واتساپ بفرما. واتساپ بفرما. کی وارد برادر الماس؟ برادر الماس بفرما. سلام علیکم بابا ایشان. یا که اینترنتی ما ضعیفه یا که شما همه ما یک سهرون میشنده مردم همه روزی خندرجو شای. امروز باید یک پرتل باشه که مردم در حسابات قدمی که سفر داره به تاجیکستان باید ما امروز مردم جمع بکنیم پس آزاد کردن این ملت بشویم. اینو هر روز یه روز غرمش هم میزنن، یه روز کلابش هم میزنن، یه روز بدخشان هم میزنن، یه روز وحدت هم میزنن، یه روز دوشنبه را ما ولی هم دمی همو گپای کمپیریمون نمونده. بیا که بحثش کنیم به خدا بیا حساب کتاب کنیم مردم بیا بخزیم جمع شیم چهره از افغانستان قرقیزستان بیا بخزیم بریم به خدا تا که امر مودای جا میگذره در غریبی. ای بچه ما را خداوند برای استرویکه خلق نکرده کوخی. های ما هم میفورم بریم حتی پامون لکسوس باشه و رنج راور باشه. ما فرزند همین ملتیم کوخی. یکو قراغونه نیستیم دیگه جونا اومده مودای دولت. در همین دولت پدران متولد چیدن خدمت کردن. ما هم میخوایم یک چی خدمت بکنیم به این ملت. به خدا روز شیرگی که مردم بیا سرجم شیم در فکر برادر رمضان من 100% روزیم اینا بیا به خدا سرجم شیم. اینا من یکم آدم یکی میبرم من آمادم هر روز برای سفر. رو تلاش چه نکنه که بعد با بگریزی.
یگان جو بخدو نمیگریزم با میرم ای تاجیکستان هم زنگ تو میزنم میگم که اینا من در درون اومدگی رسیدگیم زنده باشی میوه برادر. جمع شیم بخدو. حاضر کوی برادر جواب ته گپ تا فهمیدیم. حاضر با آرام کو یک لحظه آرام تیگر آرام حاضر یک لحظه. داخل زنگ میزنن با نامر تمیمونی لا بای بفرمایید. سلام علیکم. علیکم سلام. بابای شما سلام علیکم. و علیکم السلام. بخشش کمتر مریضی دارم نه که همین قضیه بدخشان دیدم. ما مردم کنسرگی طلب دارم که با حمایت از مردم بدخشان بخیزن. شما در کجای یا برگاب نمیزنید. شما خیلی اون دنی ورخیز خودتون میبروره. برای مردم کنسرگی پیش حکومت برای طلب کنید. برادرای ما سیانمی برادرای بدخشان. زنده باشی. نشید ما در حمل میدونم حمام و یوگا میدونم شما مرد جوشی نه نگونم مثل شما بروی گاب دنی بروی حمایه کنی باینی مایدون دا ما هم خواهی که دام نوز بورجی را تیمارا دام بوشا ببرویم در نام جانم در نام جانم برات هر کجای باشی سربلند باشی موفق باشی زنده باشی دادر جان. خب سلام علیکم و رحمت با جای اردام میکنیم. علیکم السلام. خدا نگهبانت سربلند باشی. خب برادر عزیز این حاضر ما هم خیلی وقت شد در اینجا شیشتیم. انشالله که مارافون ما دوام دارد. بعد یک چند دقیقه برادر عزیز ما محمد رجب بیشاهیم یکی از برادران بزرگ خدمتگار ما صحبت برنامه را دوام میتد که همون عثمانه که گفته مرا واردش نمیکنی بود دعوا داره بچه عثمان. آها فهمو. خب برادر عزیز من این محمد رجب شاهیم حفظه الله آمدن. سلام درود دوستان برادران همدیران هموطنان عزیز. اینک برنامه مارافونی آنلاینی دفاع از بدخشان رو دوام میدهیم در برنامه پیمان ملی تاجیکستان و در کانال پیمان ملی تاجیکستان. این ساعت و این لحظه و این روزها همه ما شما شاهد هستیم که
این رژیم خونخوار، این رژیم نابکار به بدخشان، بالای بدخشان هجوم کرد و امروز خبری که امروز به ما رسید که رادیوی آزادی هم چاپ کرد و نوشت که 9 کشته و 24 زخمی در این عملیاتی که در شهر روشن، یکی از شهرهای ولایت اتونومی بدخشان کوهی صورت گرفت و گفتنی هستیم که از همه ملت دعوت به عمل می آوریم که در این لحظه ها، در این روزها مردم بدخشان را، مردم سربلندی، مردم غیوری بدخشان را تنها نگذارند، به هر راهی که امکان دارد به آنها کمک کنند، دستگیری کنند و آنها را پشتیبانی کنند در داخل و خارج. و این چنین گفتنی هستیم که آنهایی که در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان، در صف وزارت کارهای داخلی و در صف کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان دعوت کردنی هستیم که به ضد این ملت سلاح نبردارید. این ملت هم پدر و مادر و زن و فرزند شما هست و ما میدونیم و حالا هم باوری داریم که در این صف، در این نهادها، در این یعنی سترکتورها نفرای با ایمان، با وجدان، نفرایی که یک لحظه خون تاجیکی، یک ذره خون تاجیکی یا که خون مسلمانی دارند باقی هستند و این ملت را از دست این رژیم نجات بدهند. و دیگر به آنها وابسته است که چه خیل در کجا چگونه این ملت را کمک میکنند، در کدام حالت. البته این را فرزندان ملت تاجیک در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان و صف وزارت کارهای داخلی تاجیکستان و کمیته امنیت ملی میدونند که چیکار کنند و در کدام حالت کمک کنند ملت را این یعنی خیانت، این جنایت نبخشیدنی رژیم را پیش راهش را بگیرند. ما و شما شاهد هستیم، میدونیم که قدرتمندترین دیکتاتورهای جهان وقتی در آخرین لحظه ها، در آخرین حالت ها میخواستند که به ملت تیر کشایند و تیر کشودند، ولیکن در بین فرزندان شجاع، فرزندان بناموس، فرزندان آبرومند دیارشان، دولتشان، ملتشان نفرهای پیدا شدند که دولتشان را، ملتشان را از دست رژیم ها نجات بدهند. یک مثال عادی را برای شما دوستان و برادرانی که این لحظه ها ما را در این پخش آنلاینی کانال پیمان ملی جمهوری تاجیکستان تماشا میکنید میارم که سال 2011 بود، 25 ژانویه سال 2011 در مصر روزی دقیقاً در یاد دارم که روزی ملیسا یعنی روزی پلیس بود. مردم همه به میدان ها ریختند و این رژیم رو به فرار نهاد، گریخت، خواست که از مصر، از جمهوری مصر عرب بیرون شود، ولیکن مردم فرودگاه ها رو بند کرده بودند، فرودگاه ها رو منع کرده بودند و نگذاشتند که او بیرون رود، بیرون فرار کند. او را یک از شهرهای دورترین مصر که شرم الشیخ نام دارد و در این منطقه در جزیره سینا هست، در آنجا رفتند و آن را گرفتند و آوردند تا پایتخت مصر، شهر قاهره. یعنی آن رئیس جمهور مبارکی که حسنی مبارک نام داشت، یکی از قدرتمندترین رئیس جمهوری کشورهای عربی بود که از ارتش هم، پلیس و استخباراتش هم یکی از قوی ترین ها به شمار می رفت در بین کشورهای عربی و افریقایی. ولیکن در مقابل مردم، در مقابل اراده مردم، در مقابل خیزش مردم، یک ساعت و یک لحظه و حتی در یاد ندارم، یعنی یک هفته یا کمتر یا زیادتر رو به فرار نهاد. یعنی این رژیم قدرتمندترینی که به گنرال ها تحقیرآمیز، استهزاءآمیز خطاب میکرد، به گنرال ها، از گنرال هایی که پایان هستند اونانی، با اونهایی که
یعنی رتبه گنرالی دارند و آنها استهزا میکرد. در یک 10 روز 12 روز 15 روز سرنگون کرده شد. اگر ما رئیس جمهوری تاجیکستان، ارتشی تاجیکستان، پلیس تاجیکستان، امنیت تاجیکستان را با ارتش ها و امنیت ها و وزارت داخله های کشورهای عرب مقایسه کنیم، اگر اصلا قیاس شونده نیست. شاید که یک ولایت مصر یا یک ولایت بعضی از کشورهای عربی از تاجیکستان ما بزرگتر و وسیع‌تر باشد. و حالا که مردم با بیدار شدن، مردم در گوشه و کنار دنیا آواز بلند میکنن با دفاع از مردم بدخشان، مردم سربلند بدخشان، مردم شجاعتمند بدخشان آواز بلند کردن و باید هم آواز بلند کنند. این یک روزی است که به سر هر مناطق کشور، به سر هر همدیار و هموطنای ما آمدنی هست. این رژیم ببینید نفرهایی که این رژیم رو سر قدرت آوردن اونها رو نبخشید، چه رسد به آنهایی که به حرفی، به کلمه، به جمله آواز بلند میکند و در مقابل این رژیم حق و حقوقش را طلب میکند. البته این رژیم آنها را نمیبخشد. ما نباید که فریفته صلح و مذاکرات ها شویم. ما مخالفین دولت تاجیک، مخالفین این رژیم یک بار صلح کردیم. البته تا کجا درست بود، تا کجا صحیح بود در آن روزگار در سال 1997 چقدر درست بود، چقدر نادرست. البته این را اینستیتوت های بین الملل، سیاستمداران، تاریخ نگاران بها میدهند و بها داده ایستادند که چقدر کاری ما درست بود برای بازگرداندن مهاجران و ملت را یک بار کمی هم باشد از این وضعیت حساس جنگ بیرون کشند. ما تمام صبر و شکیبایی را کردیم، تمام از خودگذری ها را کردیم که در این دولت، در این ملت، این دولت و ملت آرام باشند، آسوده باشند، خونی همدیاران و هموطنان ما نریزد. و متاسفانه تمام راه‌های مبارزه‌های دیپلماتی، مبارزه‌های رسانوی، مبارزه‌های سیاسی را طی کردیم و طی کرده ایستادیم و در آینده هم طی می‌کنیم، ولی که متاسفانه هیچ نتیجهش را خیلی کم می‌بینیم. البته برای کوتاه مدت نتیجه را ندیدیم و امیدوار هستیم که برای دراز مدت نتیجهش را می‌بینیم. و حالا مردمی اگر یگون کس از در خط باشد بفرماید، میکروفون رو باز کند. چند سوال و جوابی چند از همدیاران هموطنان داشته باشیم. بفرمایید برادر. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. چی گفتنیم ما؟ قطعه اوگه شما براییم صحبت کنیم همین نسبت مردم خودمون. بله بابایشان خیلی زیاد شیشتن، زیاد در خدمت دوستان برادران در خدمت دولت ملت ما بودن. یک کمی استراحت میکنن، انشاءالله شاید پگاه، شاید امروز دیرتر برگردن. اگر یکان سوالی داشته باشید، یکان پیشنهادی باشد بفرمایید، مرحمت کنید. همچون مقصد که یک شهروند تاجیکستان، همچون یک مقصد که میدونیم دیدیم در داخل بودیم، همین مقصد که 30 اسوری امام مالی را سیاست شد که مقصد نسبت مردم چیکار کشته، مردم خیلی میفهمونیم که ما بیدار میشیم، خیلی میگیم بخیزیم، میگیم میخیزیم مقصد وقتی یه وقت میخیزی برادران مردم تاجیک، یه وقت میخیزیم که مقصد رفتیم روسیه را کار کردیم آمدیم یک خونه لویی در مقصد یک در 30 سال کردیم، یک در 10 سال کردیم، از کریش تپشونداری نیستیم. امروز پگم میزنتون با بسپلودنیک و لینگ فرزند هم میبینید که لینگ خیلی علای نشانه تایی بزرگه نه که این مقصد این ظالم میکنه گفته استیم که همچون مقصد در قشنهای سهرازی بودیم، همه همیره میدونیم که این وطن فروش
با ملت مفتیستیم که با مردم توجیک فهمونیستیم که این مردم بیداشیم و خدا قسم این رژیم این ممالی مقصد که برای دشمن نگرفته به اصطلاح این برای مردم توجیک خدمت گرفته گفتگیه که با خون گرفتن با خون میتونه که یک روز میشود که خون فرزند ما در مبین خوند نخلی یک خیلی که الله نشانه تاوزه الله این ظالم سر نیست نابود کنه میزنه بعد که دیگه بردود موکی میرسه بعد که میخیزیم که دیگه او ریختگی دیگه جمعه نمیشه اوی که ریخت خونی که فرزندی که ریخت دیگه او خون فرزند ما جمعه نمیتونه بسیار مقصد که امیر وقتی ما دیدیم من بعد چشمان دیدیم مقصد جنگ علی بیدک شم جنگ ملا عبدالله شم جنگ مقصد که و جیالیم شم که همه پالیتیکوی ممالی هم نمیه ای مردم ایدست که هر مخمون هیچی نمیه نمیتونن برادرها با خدا قسم با او ذاتی پاکیه که او فایدمون اگر ما بخیزیم امیو را که بی با نمی دستمون میگیره میشه حکمت با نمی دستمون میگیره ما خیلی چی بگم آخه چی گفت در این برنامه خیسته گفته استمشون که این مقصد ارمی اخمون نمیتونه داشت چی عملیاتی که زمانیان در دقیقه اکای محمدیون بخشیش چی عملیاتی در جنگ علی بیدک زمان توجیک خدمون تاکی نیست نمیتونه چی که سالتو در جنگ علی بیدک زن او را علی بیدک شو نزن او را نیومنیکوی راسیه زد که مقصد که تمت کن علی بیدک شو ملا عبدالله شو نیومنیک برو نیومنیکوی راسیه بود ای پس پوزادرشون گرانت همت خطی ایجا اومدن بافتن که چیزا در جنگ علی بیدک کی هم ملا او جیالی میشونم چی هم یه عملیاتی گذاروندن چی میگم مردم اکثر خمون هرمی خمون ندارن فقط در فکری مقصد در فکری وطن نیستن در فکری شکام شونن در فکری چی بگه مردم میگم میخیزیم راه شونن گفته ایستیم می برادر مقصد بیین امی حکمت مقصد اوزی ما بدیم ما میدونم امی سیستم امی حکمت فقط امی سالتو را کماندیدو را همه بسیار کشتارتو را فقط از اینشون تروریست جو کردیم از اینشون تروریست اکستریمیست یا جو مقصد که همین جنگ سر میگه که مثال که در غرم اینه مثال که در وحدت چی نمیگن که مقصد توجیکو را زیستن همی برادر را میگن که افغانو درو میگن 30 سال همی افغانو را فقط سیاد میسن 30 سال تروریست ها در زمین سالت ها و در زمین همی کماندی که میگه که افغانو درو میگن مثال قدم مقابلی مثال که ما مقابل افغانو زیستن من فهمیدم اگر کوتاه‌تر کنید برای که دیگه نفرام در خط علاقه هستند یعنی قاعده قانون دیکتاتورو همین است که وقتی مردم هر زمانی که سر بردارند با یک کلمه با جمله با حرفی اگر از آزادی و حقوقشون گویند یعنی بلافاصله آنها رو تروریست و اکستریمیست و بندیتیسم و دیگر چیزا برچسب میزنند ولی ان شاءالله تجربه نشون داد که این برچسب زنی ها این تهمت ها این دروغ ها به دردشان نمیخورد و البته الحمدلله که ملت بیدار شده است دیگر هیچ جای گریز نیست و ملت تاجیک رو ببینید ملت تاجیک رو نباید که از سلاح ترسون ببینید همه ملت شاهد است که خود این دولت خود این رژیم خوب میدوند که ما ملت تاجیک در آخرین لحظه در آخرین صبر مثلا وارد مبارزه های مسلح میشیم وقتی اگر شدیم ما میدونیم که چگونه بجنگیم چگونه در میدان جنگ در میدان حرب و ضرب در میدان مبارزه چه خیلی مبارزه نظامی بریم ما شاهد هستیم ملت شاهد است همه میدونن در داخل و خارج که 7000 تا 10000 نیروهای نظامی اتحاد نیروهای اپوزیسیونی تاجیک یعنی در مقابل 2-3 کشورهای ابرقدرت که ارمیای اسنگی ارمیای
توجیکستان آرمیای دیگر مثلا کشورهای همسایه بودن، ولی ببینید مجبور شدن بیان با رئیس اتحاد نیروهای اپوزیسیونی تاجیک پیشنهاد صلح کنند. البته این صلح یک شکست آنها بود، زورشون آورده بودن در میدانهای حرب و ضرب، در میدانهای مبارزه مجبور شدن صلح را پیشنهاد کنند. و این تصمیمی که وقتی ملت این تصمیم گرفت، انشاءالله من باور دارم که دیگر به زودی سلاح را در زمین نمیگذارد و انشاءالله که میدوند که چه حق و حقوقش را از دست این رژیم بگیرد. و ما باید بدونیم که این رژیم وقتی 30 سال می شود در یعنی ریشه هایش را دوانده است، به قربانی، به شهادت، به خون نرفتن و نخواهند رفت. این چیزا باید ملت تاجیک تیاریش رو بیند و باید حسابش رو برابر کند با این رژیم و برای خودش هم حساب بگیرد که یعنی این برکنار کردن این رژیم، سقوط دادن این رژیم به خون، به قربانی نمی شود، چی در داخل چی در خارج. آخران بابا برام برام مقصد بخشش سلامت باشید. امیدوار هستم که انشاءالله با امید پیروزی ملت تاجیک، با امید پیروزی تمام دوستان و برادران و هموطنان همدیاران در بدخشان و با امید پیروزی تمام زندانیان سیاسی، زندانیان بیگناه، انشاءالله همه ما و شما امیدوار هستم که برمیگردیم به سری بلند، برمیگردیم. ملت برای ما شرایط مهیا میکند، شانس مهیا میکند که ما به این وطن، به وطن اجدادی ما، به وطن بابوگی ما برمیگردیم و در آنجا کار و بار و فعالیت و تمام انشاءالله آزادی و عدالت را تأمین میکنیم. خداحافظ برادر. اگر کسی دیگر در خط باشند بفرمایند. آخران سخن بگم کم آمدیم بابا برام. فرمایید. همین مردم تاجیکستان، مردم عزیز، مقصد که این حال مونه حال سوریه بدتر، سوریه عراق بدتر میکنه، شام فراموش نکنیم. همه چیزی که لازم ایموده، امام علی بخواه با عراق بچه. مقصد که شما فکر نکنید که ما عراق نداریم. ما گفته هستیم در برنامه با تکرار میکنیم که عراق ما در داخل چستا هست. همین ارمیه در کیای تاجیک های سالدت نمیتونه در خدمت رفته، سالدت برادر تایی اما واروجون کم در دست شای автомат، تیر، سنایپر، گراند همیو، تانکا، بتر، مولو این همو تکنیکای جنگی هست. اما را با گوش شما برسونه که مثلا حمایه ای نکنه بتنه همون چیزا را، مقصد که همون چیزی که در کار هست در چستا. مثلا اون شب کام بفهمم که انشاء که میفهمم برادرها. اونایی که یک ذره دلشون با این دولت و ملت و با این ملت میسوزد، با مردم مظلوم تاجیک میسوزد، انشاءالله الکی تیاری برفتن دارن در داخل، در تمام گوشه و کنار دنیا. برادرها در داخل تیارن. ما اتریت نمیگه که نشه بچه کلوب فقط درندن کار بودستن. زنده باشه. من باور دارم با شجاعت و همت مردم ملت خطلان مثل گنرال زاروشا در کجا زندگی میکنه، اسدالله رحمانش در کجا در دنغره، گنرال زارو خطی کی خط کنه بدونه گنرال زارو رو میشناسه که نچرنیک ترمان در دنغره در قشلاق پشینگن همه را از این ککگیم نه که هم چیزی اساسی ما داریم چسبا هست برادرها فراموش نکنیم. اتفاق شد متحد شد بین رژیم که فردا ای سوریه را بدتر میکنن. تمام انشاءالله. حتما شما رقم‌هایتون رو گذارید، پیام بفرستید برای ما انشاءالله که ما از شما کمک طلب میکنیم، شما از ما کمک بگیرید و در این لحظه‌ای که اینترنت رو در ولایت بدخشان در اکثر شهرها و ناحیه‌های ولایت اتونوم بدخشان کوهی قطع کردن و انشاءالله که تمام خبرها با ما میرسد و ما این شانسی که در اختیار داریم در این آزادی و عدالتی که در کشورهای دموکراتیک اروپا قرار داریم و انشاءالله میخواهیم که کمترین شانس، کمترین
خدمت رو برای ملت بدهیم، برای مظلومان ملت بدهیم، برای زندانیای ملت بدهیم که از این شانس استفاده کنند. متاسفانه اینترنت رو قطع کردن در ولایت بدخشان و حالا با شما خداحافظی کردیم دوستان. اگر یگان کسی دیگه در خط نباشد، اینجا بیانیه پیمان ملی تاجیکستان درباره بازداشت الفت خانی محمدشاییوه رو کوتاه کس میخوانیم. ان شاء الله اگر کسی در خط باشد باز زنگ تلفنی یا کی صحبت رو ان شاء الله قبول میکنیم. پیمان ملی تاجیکستان بازداشت حاضر. پیمان ملی تاجیکستان حاضر. پیمان ملی تاجیکستان بازداشت فعال جامعه شهروندی کشور الفت خانی محمدشاییوه را شدیداً محکوم نموده این عملی مقامات را ادامه فشار و سرکوبی جامعه شهروندی به خصوص زادگان بدخشان می‌داند. بنابراین پیمان ملی تاجیکستان از کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان طلب می‌نماید که هر چه زودتر الفت خانیم را رها نماید و با تعقیب و فشار فعالان جامعه به خصوص زادگان بدخشان خاتمه دهد. پیمان ملی تاجیکستان 18 ماه می سال 2022. و اینجا اگر بیانیه پیمان ملی تاجیکستان عاید ناآرامی‌های اخیر بدخشان، اگر برادرای تکنیک هیچ کس در خط علاقه نباشد، اگر این بیانیه هم باور دارم که دیگه دوستا و برادرها خواندن، استادایی که از من پیشتر بودن در این ماراتون آنلاینی پیمان ملی تاجیکستان بودن خواندن و یک بار دیگه ما در این برنامه یک بار گوشرس میکنیم و میخوانیم ان شاء الله تا مردم بدونند که مخالفین دولت، مخالفین رژیم رحمان، مخالفین تاجیک چی فکر و اندیشه و چی بیانیه دادن و چی فکر و اندیشه دارن. پیمان ملی تاجیکستان استفاده از سلاح و سرکوبی تظاهرگران در شهر خاروق که بر اساس گزارش‌ها حداقل منجر به قتل 2 نفر و زخمی شدن چندین نفر دیگر شد شدیداً محکوم نموده حمایت کامل خود را از مردم بدخشان اظهار می‌دارد. پیمان ملی از مردم همه منطقه‌های کشور درخواست می‌نماید که از مبارزه‌های مردم قهرمان بدخشان حمایت نمایند. از نگاه پیمان ملی تاجیکستان اظهارات اخیر دادستانی ولایت بدخشان و اعلان مجازات علیه شرکت کنندگان تظاهرات نه تنها دروغ و اتهام بی اساس مقامات تاجیک علیه مردم بدخشان را برملا می‌کند، بلکه دادستان ولایت با این اظهاراتش به مقامات قدرتی اجازه استفاده از سلاح ضد تظاهراتگران را می‌دهد که این جنایت علیه بشریت مخصوصاً علیه هموطنان خود میباشد. پیمان ملی تاجیکستان از تمام نیروهای قدرتی تاجیکستان و نظامیان دعوت می‌نماید که به درک حس وطن دوستی از اوامر و فرمانهای رهبران خود سرپیچی کنند و علیه هموطنان خود در بدخشان تیر نکشایند و دست خود را به خون آنها آلوده نکنند و در جنایت‌های خانواده رحمان شریک نشوند. پیمان ملی از تمام کشورهای دوست و سازمان‌های بین المللی طلب می‌کند که برای جلوگیری از کشتار و سرکوب مردم بدخشان تلاش نموده برای رسیدن به خواسته‌های قانونی آنها مساعدت نماید. پیمان ملی تاجیکستان 17 می سال 2022. و این اظهارات دیروزه پیمان ملی تاجیکستان و امروز که ما و شما میدونیم کشته ها و زخمی ها زیاد شدن و ما و تمام عائله ها، پیوندان و تمام مظلومانی که در این حمله رژیم بالای مردم بدخشان قرار گرفتن اظهار تسلیت عرض میکنیم در این منبر، در این ماراتون، در این کانال پیمان ملی تاجیکستان و پروردگار شهدا را در جنت الفردوس جای بدهد و بازماندگانشان را صبر جمیل بدهد
و آنهایی که جراحت برداشتند در این زد و خوردها، در این حمله رژیم بالای مردم بدخشان، بالای مردم زحمت کشیده، بالای مردم مظلوم، بالای مردم شجاع، بالای مردم ناترس بدخشان حمله کردند و پروردگار این اونهایی که جراحت برداشتند شفای کامل، شفای شامل و شفای عاجل عطا بگرداند. و حالا از دوستان برادرانی که در خط هستند بفرمایند اگر سوالی باشد، جوابی باشد، یگان ملاحظه‌ای باشد، یگان نکته‌ای باشد، انشاءالله ما در خدمت هستیم. و انشاءالله دقایق چندی برنامه برادر عزیز ما، برادر دانشمند و فرزانه ما محمد اقبال صدرالدین شروع می شود و حالا در خدمت هستیم. اگر چه نکته‌ای باشد، چه از هموطنان داخل، هموطنانی که در خارج وجود دارند، هرچی گفتنی دارند و هرچی معلومات‌هایی که درباره بدخشان، درباره این حمله نوجوان مردانه، حمله مسلحانه که رژیم بالای مردم بدخشان به عمل آورده است، اگر هر معلوماتی دارند، معلوماتی به دستشان رسیده باشد، امیدوار هستیم که دسترسی ما کنند، پیشنهادی ما کنند و ما این آواز آنها را، صدای آنها را به گوش جهانیان برسانیم و برای تاریخ، برای ارشیو، برای در دادگاه‌های دنیا و عقبا بالای این جنایتکارا شکایت کردن را برای شکایت کردن بر ما بفرستند و انشاءالله حق و حقوق آنها ضایع نمی شود، این خون آنها بر هدر نمی شود و این خون آنها برای آبادی آزادی ملت تاجیک، برای آبادی آزادی و برای خلاص شدن مردم ملت زحمت کشیده تاجیکستانی از دست این رژیم باشد، هست و انشاءالله میماند. و انشاءالله که در روزهای نزدیک رهبری پیمان ملی تاجیکستان هم یا امروز یا فردا حتما انشاءالله که در برنامه ها اشتراک کرده فکر و اندیشه و نظری خودشان را ابراز می دارند و مصلحت و مشورت ها خواهند داد و از مصلحت و مشورت همدیاران و هموطنان و هم ملتان را خواهند گرفت و انشاءالله که امیدوار هستیم که برای تصمیم گرفتن در سطح جلسه های وسیع مخالفین دولت تاجیک مساعدت کند. این فکر و اندیشه های شما و این مصلحت و مشورت های شما و این معلومات های سر وقتی شما از زمان و مکان برخوردها، زد و خوردها، حمله رژیم در این ولایت بدخشان انشاءالله باوری داریم که ما را کمک میکنید. البته ما دعوای حقیقت بودن، حق بودن را، دعوای مطلق، دعوای در عموم در کل حقیقت را نداریم ولیکن امیدوار هستیم که انشاءالله این حرکت و کوشش های ما را ملت قبول کند، خداوند قبول کند و انشاءالله که برای آزادی آبادی دولت و ملت تاجیک، برای آبادی آزادی مردم بدخشان، برای آزادی این زندانیای سیاسی، چه در زندانیای سیاسی چه زندانیای اقتصادی، دینی، عقیدوی باشند، انشاءالله که الله این مبارزه های مسالیت آمیز تا این لحظه البته مبارزه های رسانه‌ای ما را، مبارزه های دیپلماتی ما را خداوند قبول کند و امیدوار هستم که انشاءالله که در دراز مدت به نفع ما، به فایده ما باشد و حالا که ملت تصمیم میگیرد که مبارزه مسلحانه انجام بدهیم ضد این رژیم، برکنار کردن این رژیم از سر مردم، البته این اختیار مردم کامل، اختیاری کاملی مردم است. مردم حق و حقوق را دارند که از خودشان، از فکر و اندیشهشان، از حقوقهایشان، از زن و فرزند و پول و مال و شهر و وطنشان دفاع کنند با سلاح. این حق و حقوق قانونی هر یک ملت مظلوم، هر یک انسانی مظلوم است، بخصوص مردم سربلند بدخشان، مردم
شجاع بدخشان. اگر حالا میبینم در خط علاقه کسی نیست، با اجازت شما اگر اجازت بدهید چند شعرهای انقلابی، چند شعرهای انگیزه برانگیز، چند شعرهای با جوش و خروش برادر هموطن ما پیرو اقبال رو میخونم. خوشان ملت اگر بیدار باشد، مثال جبهه احرار باشد. غلام ظالمان هرگز نگردد، زنا گر صاحب افکار باشد. به جمع ظالمان پیروز گردد، اگر یک دیده بیدار باشد. بود خاموش اگر یک عمر تنها، پذیر سایه آزار باشد. ز این گونه خموشان در دو عالم، خدا از جمعشان بیزار باشد. خوش آن ملت اگر بیدار باشد، قرین جبهه احرار باشد. قرین جبهه احرار باشد. این شعر از برادر هموطن هم ملت ما، شاعر ملت، شاعر امت ما، پیرو اقبال نام دارند. شعر دیگرشان به نام ای هموطن. ای هموطن چه روز که آزرده بینمت، تا کی در این دیار غم افسرده بینمت. امروز چو گل شکفته در دامن دیار، فردا خزان و خسته و پژمرده بینمت. در ظاهر و ضمیر تو غمها نهفته است، روزی رسد که شاد و دل آسوده بینمت. مادر تو را در آستانه غربت نزاده است. ملت تاجیک برای مهاجرین مهنتی، برای مهاجرین سیاسی عجیب نقطه زیبایی گفته است. مادر تو را در آستانه غربت نزاده است، کینگه که در دیار غریب مرده بینمت. پیرو چنان فسرده در راه زندگی، رنجیده و فتاده و پیموده بینمت. اینم شعری گفتیم این برادر هموطن ما پیرو اقبال بود. و حالا اگر کسی در خط علاقه داشته باشد، از خط علاقه این لحظه ها با ما باشد، اگر از برادرای تکنیک خواهش میکنیم که واردشان کنند. و اگر کسی نباشد اینجا باز یک چند اشعار یا یک دقیقه البته این در پیروی محمد اقبال لاهوری، شعر دیگری از این برادر پیرو اقبال شاید در دیگر برنامه هم خواندن، حالا من در اینجا میخوانم. ای ملت آزرده ز اقصای جهان خیز، از وسعت هنگامه این بیخبران خیز. در دامن دریا چو گوهر خفته نهان خیز، خورشید حقیقت ز سری کوه عیان خیز. از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. ای ساکن چند روزه در این ملک گلستان، ای کشور صاحب قلم و دفتر و دیوان. ای ملت احراری و اسماعیل سامان، چون تیر برون آز آغوش کمان خیز. از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. پیکار عزیزان تو را دست ستم زد، تاریخ تو را گشته و برگشته به هم زد. همسایت از چار طرف پیش قدم زد. ای ملت خوابیده در این کون و مکان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز.
از نغمه جانکاه پر از درد یتیمان، بر خاطر هر قطره خونبار شهیدان، از وارخ و کولاب و زرافشان و بدخشان، از ترمیز و از بلخ، ز شیراز و خراسان، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز، مغرور ز مسچاه و ز حایط و ز یغناب، از وحدت و کنگرت و از زان نارک و کولاب، چون مسلکی امواج گره خورده سرخاب، طوفان بلا بر سر عاقی پدران خیز، طوفان بلا بر سر عاقی پدران خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز، از خواب گران خیز. درمان جهان را سبب از خامه سیناست، علم و سخن و فلسفه در مثنوی ماست، ما را خرد و معرفت از دیده بیناست، زین الفت دیرینه این بیخیردان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. گر نیست تو را اسلحه مردی مدرب، یا که سخنی نیست تو را در ثمر از لب، از مسجد و از منبر و از خانه و مکتب، با جامه و عمامه و با تیر و کمان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز، از رشت به خجند و سمرقند دلارا، سرتاسر خاصار و حصار خاک بخارا، بگرفته شعارت به زبان نام خدا را، زنجیر زلالت شکن از ظلم و زیان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. گنجینه کامیاب و گرانی تو را بودند، از دشمنی دیرینه تو دوست ستودند، از دشمنی دیرینه تو دوست ستودند، طالب تو را جا به دلش دشنه نمودند، بین باز کمر بسته دیگر سر نفرودند، چون بازوی رزمنده زنجیر شکنان خیز، چون بازوی رزمنده زنجیر شکنان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز. همدردی تو پیرو قلم و دفتر شعر است، همدردی تو پیرو قلم و دفتر شعر است، الهام تو از ملت و از ظلم سپهر است، مقصود از این شعر که افزودن مهر است، با خامه و با دفتر و شمشیر زبان خیز، از غفلت و از ذلت و از ظلم و زیان خیز، از خواب گران خیز، از خواب گران خیز. زنده و سلامت باشد این شاعر مملکت، شاعر ملت، شاعر امت، پیرو اقبال. امیدوار هستم که دیگر از شاعران از پیرو اقبال الهام میگیرند، مینویسند برای آبادی آزادی دولت و ملت، برای پشتیبانی ملت مردم بدخشان، مردم مظلوم بدخشان، مردمی که در زیر تنگ و توپ قرار دارند آواز بلند میکنند. و این لحظه ها که وقتی ما به پایان میرسد با تک تک شما هم دیاران و هموطنان خداحافظی میکنم و انشاءالله چند لحظه، شاید این لحظه ها برنامه برادر ما، برادر عزیز و گرامی، برادر دانشمند و فرزانه ما محمد اقبال صدرالدین شروع می شود و انشاءالله امیدوار هستم که ما را و او را و تمام مبارزان و آزادیخواهان را دستگیری کردید و دستگیری میکنید و شما را به پناه خداوند متعال میبخشم. زنده و سلامت باشید. با شما بود محمد رجب شاهیم.